به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه شما عزیزان. فرامرزی هستم با یونت 4A از کتاب امریکن انگلیش فایل سطح 4. در این درس که ایکو گیلت هست، ایکو تلفظش رو دقت داشته باشید، ECO ایکو گیلت هست. ایکو اینجا یک پیشوند هست، پریفکس هست. گیلت رو هم که میدونید جرم و گناه و احساس گناه و مقصر بودن هست. با کلمه اکو اشتباه نگیرید. قبل از اینکه درس شروع بشه حتما بگم خدمتون اکو ECHO هست که به معنای پژواک و برگشت صوت هست. حتما خودتون بهتر میدونید. اون رو اکو تلفظ میکنیم و این کلمه رو ایکو تلفظ میکنیم. ایکو پیشوندی هست در ارتباط با محیط زیست، environment. خب اگر ایکو رو بیاریم با یک هایفنی در اینجا قرار بدیم و بعدش حالا کلمات دیگه رو بیاریم و یا اینکه اصلا بعد از این پیشوند کلمه دیگه رو بهش بچسبونیم، هر چیزی که به همراه این کلمات میاد به معنای هر چیزی در ارتباط با محیط زیست هست. مثلا ایکولوژی که لوجی داره در انتها، لوجی رو هم که میدونید حتما شناسی هست، ساینسش هست یا study of something هست. ایکولوژی بوم شناسی میشه، یعنی محیط شناسی و بوم شناسی میشه. اما ایکو گیلت که در اینجا داریم به معنای این هست که شما چقدر احساس تقصیر میکنید وقتی کاری میکنید که برای محیط زیست خوب نباشه. به عنوان مثال وقتی که شیر رو زیاد باز میذارید، وقتی که محصولی رو بخواید بعد از اینکه محصول رو برداشت کردید اونجا باقی مونده محصولات رو بخواید آتیش بزنید و دی اکسید کربن رو زیاد بکنید و دود تولید بکنید و یا حالتهای دیگه، حرارت تولید کردن نابجا و غیره که برای گلوبال وارمینگ مضر هست، اینها ایکو گیلت هست، اون احساسه هست. خب گرامر هم که بر دو وجه جدید البته برای این سطح، آینده کامل و آینده استمراری، یعنی future perfect و future continuous تمرکز داره. خب میریم با هم درس رو شروع میکنیم. از آلن ام ادیسون، US environmentalist کسی هست که طرفدار و حفظ منابع طبیعی هست، کمک میکنه یا والنتیر میشه توی این زمینه ها. Modern technology owes ecology and ecology. خیلی زیبا هست. Modern technology فناوری جدید، owes یعنی بدهکار هست، ecology یعنی به محیط زیست و یا محیطمون یا بومی که هابیتاتی که داریم درش زندگی میکنیم. an apology بدهکار هست، یک عذرخواهی بدهکار است. خب modern technology owes ecology and apology. بریم قسمت 1 reading and speaking. Look at the title of the lesson. What do you think it means? خب معنای ایکو گیلت رو گفتیم، توضیح هم دادیم، پاسخش رو هم میذاریم چک میکنیم. Eco guilt is what people feel when they do something that they know they shouldn't do because it is bad for the environment. خب ایکو گیلت رو همینجا یاد بگیرید. بگید what does eco guilt mean or define eco guilt. خب ایکو گیلت رو برای خودتون اینجا جوابش هم هست. پاس کنید، چند بار توضیح بدید اگر میتونید اطلاعات بیشتری بدید. خب بریم ادامه درس. Read the introduction to the article and check. Then take the questionnaire and add up your score. خب یک کوئسشنری در پایین داریم، یه اینتروداکشنش هم اولش آورده. کوئسشنر رو باید برید اول اینتروداکشنش رو بخونیم و بعد میریم کوئسشنر رو شما خودتون برای خودتون پاسخ میدید و سکور میدید به خودتون. add up your score میکنید، یعنی سکورایی که میگیرید امتیازاتون رو خودتون جمع بکنید. Part C, now compare your answers with a partner. Explain why you do or don't do these things. See what your score means. Do you agree with it? و بعد از اینکه کار تمام کردید ببینید که چرا این کارا رو انجام میدید، چرا این کارا رو انجام نمیدید. میتونید بحث هم بکنید در مورد هر سوال و بعد اسکورتون رو ببینید که به چه معنایی میشه، شما رو در چه قالبی قرار میده این اسکور و یا اینکه با این موافق هستید یا نه. خب میریم به سراغ متن. عنوان متنم How eco guilty are you؟ چقدر شما احساس مقصر بودن در برابر محیط زیست میکنید. متن رو میخونیم که اینتروداکشنش هست در ابتدا. I committed a crime last Tuesday which just happened to be Earth Day. A day that invites people to think about their eco sins. خب یه سری کلمات جدید وجود داره، بریم این کلمات رو چک بکنیم. I committed a crime. crime که میدونید جرم هست، خلاف هست. commit رو ببینیم. commit تلفظ commit verb هست، past tense و past participleش هم committed هست، present participleش committing. committed و committing double T میشن. خب
معنی اولش to commit a crime رو آورده. crime که گفتیم جرم هست. to do something wrong or illegal. women commit fewer crimes than men. زنان نسبت به مردان کمتر مرتکب جنایت میشن. پس commit معمولا به معنای مرتکب شدن هست. مرتکب رو هم که معمولا با اعمال منفی میاریم. خب یه معنای دیگه هم آورده to commit suicide. مرتکب خودکشی شدن. to kill yourself deliberately. وقتی خودتون رو از قصد بکشید، آگاهانه بکشید، you committed suicide. شما خودکشی کردید یا مرتکب خودکشی شدید. to commit adultery. If a married person commits adultery, they have sex with someone who is not their husband or wife. commit adultery هم به این معنا هست که اگر کسی متأهل باشه و با شخص دیگه یا جنس مخالف ارتباط داشته باشه و اون شخص هم husband و یا وایفش نباشه، committed adultery هست. میتونیم بگیم مرتکب ارتباط نامشروع شده. خب برمیگردیم commit رو کار کردیم به معنای مرتکب شدن. I committed a crime last Tuesday. توزدی گذشته، سه‌شنبه گذشته من جرمی رو یا خلافی رو مرتکب شدم که it just happened to be Earth Day که همون روز Earth Day هم بود. Earth Day رو یه علامت استریسک گذاشته. استریسک A-S-T-E-R-I-S-K. استریسک این علامت ستاره رو نمیگیم ستار، میگیم استریسک که یه ساینی هست برای importance این کلمه گذاشته و بعدم در پایین فوتنوت میاره اون رو توضیح میده در پانویس. خب بریم کلمه‌اش رو ببینیم. Earth Day, an annual day, April 22nd, on which events are held worldwide to increase awareness and appreciation of the environment. Earth Day روز زمین هست. Annual Day هست، یک روز سالانه هست، یعنی در سال یک بار تکرار میشه. Annual و روزش هم April 22nd هست، 22 آوریل. On which که در اون مراسمی برگزار میشه are held در سراسر جهان to increase awareness که آگاهی مردم رو بالا ببره و appreciation of the environment آگاهی و توجه بیشتر مردم رو نسبت به محیط زیست بالا ببره. Earth Day. برمیگردیم به متن. A day that invites people to think about their eco-sins. روزی هستش که در این روز مردم دعوت میشن در مورد eco-sinsشون فکر بکنن. sin رو ما هم ببینیم. sin تلفظ sin یه کشیده نیست، یه کوتاه. sin nounش هست، verb هم داره. خب an action that is against religious rules and is considered to be an offense against God. اگر عملی علیه قوانین مذهبی باشه و جزء بی‌حرمتی و حرکت‌های ضد خداوند بشه و محسوب بشه is considered. offense هم یعنی تخلف باشه against God، اون رو میگیم sin. مثلا the sin of pride، گناه غرور به عنوان مثال. She needed to confess her sins and ask for forgiveness. خب اون نیاز بود یا نیاز داشت که confess بکنه sins رو، یعنی گناهانش رو جمع بسته شده. confess به معنی اعتراف کردن هست و and ask for forgiveness و درخواست بخشش بکنه. خب the 7 deadly sins رو هم که میدونید در دین مسیح هست که اون 7 گناه کبیره هست و sin به عنوان verb هم داریم. for example you sinned against God. double n میشه، یادتون باشه n double n میشه و ed میگیره. you sinned against God گذشته فعل sin هست. شما ضد خدا گناه کردی یا در علیه خدا گناه کردی و یا علیه دینت و خلاف دینت اومدی گناه کردی. خب برمیگردیم. eco-sins گناهانی که در ارتباط با محیط زیست هستند، مرتکب همچین کاری شده بودید. I turned on the shower. turn on برای باز کردن آب که میتونه faucet F-A-U-C-E-T باشه و یا تپ باشه در بریتیش و shower هم میتونه باشه. هر کدوم از اینها معمولا یه شیر آبی هستن. براشون فعلهای turn on و turn off رو استفاده میکنیم. I turned on the shower. I turned on the faucet for example که در امریکن میگیم. I turned off the shower، شیر دوش رو بستم. خب من شیر دوش رو باز کردم intending به این قصد که to get in right away که بلافاصله برم زیر دوش even though حتی اگرچه the water takes a while to warm up. اگرچه آب یه ذره زمان میبره to warm up بشه، گرم بشه. جمله خیلی خوبی هست. even though the water takes a while to warm up. آب کمی طول میکشه که گرم بشه. But then I decided to brush my teeth. و اما بعدش من تصمیم گرفتم که brush my teeth بیام دندونمو مسواک کنم. And suddenly the water had been running for over 2 minutes. و ناگهان متوجه میشه که آب had been running past perfect continuous.
چرا past perfect continuous؟ به خاطر اینکه قبل از اینکه متوجه بشه این اتفاق افتاده و استمرار هم داشته. برای مدت بیش از 2 دقیقه آب داشته میرفته. The water had been running. داشته میرفته یا جریان داشته. By the time I got in، زمانی که من رفتم زیر دوش، I was drowning in eco guilt. وقتی که رفتم زیر دوش من دیگه داشتم توی ایکو گیلت خودم، یعنی گناه مربوط به محیط زیست خودم، داشتم drown می شدم. drown رو ببینیم. drown تلفظ drown to die from being underwater for too long or to kill someone in this way. drown یعنی غرق شدن. برای انسان فعل drown رو به کار میبریم. اگر کسی رو هم به این شکل بکشنش drownش میکنن، غرقش میکنن. Many people drowned when the boat overturned. خیلی از مردم وقتی که boat یعنی اون قایق overturn کرد، یعنی چپه شد، واژگون شد، خیلی اونجا غرق شدن. drown غرق شدن. خب تا این زمان من داشتم I was drowning in eco guilt. دیگه غرق گناه هم شده بودم، گناهی که مربوط به محیط زیستم میشد. I had wasted water. من آب رو هدر داده بودم. past perfect. آب رو هدر داده بودم. خب این قسمت introduction رو خوندیم. میریم قسمت پایین. questioner. Should you feel eco guilty too? Take the test. خب آیا شما هم باید احساس کنید که eco guilty هستید؟ eco guilt دارید؟ Take the test. این آزمون رو بدید. خب shopping bags، خب کیسه های مربوط به خرید هست. shopping bags. I have a reusable shopping bag made of recyclable materials that I always use when I'm shopping. من یک کیف یا کیسه خرید reusable دارم. reusable یعنی قابل استفاده مجدد. can be used again. made of recyclable materials که از مواد recyclable یعنی موادی که دوباره قابل سایکل هست، چرخه هست و دوباره قابل استفاده هست استفاده میکنم. that I always use when I'm shopping که هر وقت که شاپینگ میکنم استفاده میکنم. خب با علامت ریسایکل هم بهشون پوینت میده اینجا. plus 4 eco points. خب 4 امتیاز مثبت بهش میده. eco points و اصطلاحش هست. میریم تست بعدی. I own several reusable shopping bags but I often forget to bring them with me. من چندین کیسه reusable یعنی قابل استفاده مخصوص خرید دارم اما اغلب فراموش میکنم اونا رو با خودم بیارم. خب اینجا میبینید که با علامت منفی مشکی بهش میده. -0 eco points هست. منفی 3 eco points بهش میده. I always ask for plastic bags because they're convenient. They can be recycled, can't they? من همیشه درخواست پلاستیک بگز میکنم به خاطر اینکه اونها استفادهشون راحته و در دسترس هستن. They can be recycled, can't they? اونا قابل با استفاده مجدد هستن، بازیافت میشن. Can't they؟ اینطور نیست؟ خب اینجا هم که میبینید که -4 eco points میگیره. washing towels عنوان بعدی هست. حولهایی که مربوط به شستشو هست و سر صورت رو خشک میکنی و غیره. I wash my towels immediately after I use them. به محض اینکه حوله هامو استفاده میکنم بعدش میام اینا رو میشورم. خب میبینید که -5 بهش داده. I use a towel for several days before I put it in the washing machine. قبل از اینکه بخوام حولمو توی واشینگ ماشین یا ماشین لباسشویی بندازم چندین روز اون رو استفاده میکنم. خب یه پلاس بهش داده. +1. That reminds me I need to wash my towels. خب این آقا یا خانم میگه that reminds me. حالا با این سواله که خونده میگه که او و این بیادم میندازه که حالا باید حولمو بشورم، یعنی مدت زیادی که داره از حولش استفاده میکنه. اینجا +3 میگیره. Running water. I never leave the water running when I brush my teeth. nor before getting into the shower. من هیچ وقت زمانی که دارم دندونامو میشورم نمیذارم آب همینطور برای خودش بره یا جریان داشته باشه و یا اینکه قبل از اینکه وارد دوش بشم هم نمیذارم آب بره. اوکی؟ 2 points اینجا میگیره. I'm allergic to cold water so I have to let the shower run for a while before I get in. من به آب سرد حساسیت دارم. To be allergic to something قبلا کار کردیم. بنابراین باید بذارم که آب دوش یا دوش to let the shower run بذارم که آبش بره for a while برای مدتی before I get in قبل از اینکه برم زیر دوش. و تست بعدی I hate showers. من از دوش متنفرم. I need a hot bath every day to relax. من هر روز احتیاج دارم که برم توی وان آب داغ و ریلکس بکنم که اینجا هم -3 میگیره. Buying fruit and vegetables. I never buy fruit and vegetables at supermarkets. I buy organic fruit and vegetables in markets or at farm stands.
من برای خرید فروت و وجتبلز به سوپرمارکت ها نمیرم و ارگانیک فروت و وجتبلز رو در بازارها که بازارهای بیرون هست و یا در فارم استندز که همون جایی که در خود مزارع هست و اونجا روی قفس ها میچینن و میفروشن میرم اونجا میخرم. I buy some fruit and vegetables in a market but the supermarket is more convenient. من بعضی از میوه ها و وجتبال رو در یک بازار میرم میخرم. حالا but the supermarket is more convenient. اما سوپرمارکت راحت تره و در دسترس تر هست. I shop at the cheapest places. من در ارزون ترین مکان ها میرم خرید میکنم. Who cares about eco guilt? I feel guiltier if I spend too much money on food. خب کی اصلا به ایکوگیلت اهمیت میده؟ من اگر پول زیادی رو روی غذا بخوام هزینه بکنم، یعنی اگر بخوام برم ارگانیک فروت و غیره برم بخرم، اونجا احساس گناه بیشتر میکنم. خب میریم قسمت بعد. ریسایکلینگ که بازیافت هست. I throw everything in the same can. من همه چیز رو توی یه سطل زباله میندازم. can اینجا به معنای garbage can هست. I sometimes recycle glass bottles, especially after a party, but that's probably all. من بعضی وقتا بطری‌های شیشه‌ای رو ریسایکل میکنم، بازیافت میکنم، یعنی در ظروف مخصوصش قرار میدم، در ظرف‌های زباله مخصوص، خصوصا بعد از پارتی یا مهمانی. اما احتمالا این همه چیزی که من انجام میدم در مورد ریسایکلینگ و یا environment. I recycle all my newspapers, bottles and plastic containers. من همه روزنامه‌ها و بطری‌ها و ظروف پلاستیکی خودم رو ریسایکل میکنم و کار بازیافتش انجام میدم. Getting around. I walk, use public transportation or ride a bike because cars pollute the planet. من پیاده میرم یا از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده میکنم، public transportation یا public transport in British English، or ride a bike یا اینکه دوچرخه سواری میکنم، به خاطر اینکه ماشین ها pollute the planet. pollute یعنی آلوده کردن، فعل آلوده سازی هست، اسمش هم pollution هست. For example, air pollution. I walk, use public transportation or ride a bike because I can't afford to buy a car. من پیاده میرم یا از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده میکنم و یا با دوچرخه میرم به خاطر اینکه I can't afford. afford یعنی از عهده چیزی بر اومدن. I can't afford یعنی از عهده چیزی بر نمیام. چه چیزی؟ To buy a car. چون از عهده خرید یک ماشین بر نمیام این کار رو انجام میدم. و در پایینم میگه vroom vroom here I come. vroom vroom یعنی صدای حرکت ماشین و موتور رو داره در میاره. صدای گاز ماشین هست. من اومدم یا دارم میام. صدای ماشین خب داره نشون میده که این حرکت یه حرکت ضد اکوسیستم و یا اکو انوایرمنت هست. خب میریم قسمت پایین. So how guilty should you feel? خب شما باید احساس کنید که چقدر مقصر هستید. Below zero you should feel very guilty. اگر مجموعتون توتالتون below zero هست you should feel very guilty. خیلی باید احساس گناه کنید. 0 to 12 points you should feel a little guilty. But above 10 you are too good to be true. Too good to be true یعنی خیلی دیگه باور نکردنی هستید. You are unbelievable. You are great. خب میریم ادامه درس. Part 2 Grammar, Future Perfect and Future Continuous. در قسمت دوم ما که Grammar هست، Future Perfect و Future Continuous که دو بخش جدید هست در این سطح برای ما رو کار خواهیم کرد و آشنا میشیم. Future Perfect آینده کامل هست و Future Continuous از اسمش مشخصه آینده استمراری هست. قسمت A. Read some predictions that have been made about the next 20 years. Which ones do you think? 1. Are already happening. 2. Are likely to happen. 3. Probably won't happen. خب کدوم که از اینها که prediction هایی در مورد آینده هست؟ prediction رو قبلا گفتیم. pre به معنای پیش هست، یک پیشوند به معنای پیش، خودش مثل کلمه prefix یک پیشونده. dict یعنی گفتن، predict یعنی پیشگویی کردن. predictions در مورد 20 سال آینده. خب کدومی که از اونها فکر میکنید در حال حاضر داره اتفاق میفته، کدومی که از اونها احتمال داره که اتفاق بیفته و کدومی که از اونها probably won't happen احتمالاً اتفاق نخواهد افتاد. خب میریم قسمت پایین. How we will be living in 20 years or will we؟ خب 20 سال دیگه ما چطوری زندگی میکنیم؟ or will we و یا اینکه آیا به این شکل زندگی خواهیم کرد؟ At home. Most people will have installed solar panels or wind turbines on their houses or apartment buildings to generate their electricity. People will be recycling almost 100% of their waste and those who don't will have to pay a fine. خب در خونه
اغلب مردم will have installed. future perfect هست ساختارش. البته در بحث گرامر حتما توضیح خواهیم داد، اما اینجا یه اشاره میکنیم will have installed. اغلب مردم نصب کردن توی آینده، یعنی کاری تمام میشه توی آینده، توی اون 20 سالی که میرسیم، ظرف 20 سالی که به اونجا برسیم این کار رو انجام دادن. چه چیزی رو انستال کردن؟ solar panels. solar که یک کلمه هست به معنای خورشیدی، SOLAR برای دوستانی که فایل صوتی گوش میکنن. panels هم که میدونید چی هست. solar panels اون پنل های خورشیدی هست که نور آفتاب رو جذب میکنه برای حرارت دادن به آب و یا ایجاد الکتریسیته. or wind turbines. turbine در تصویر پایین هم میبینید، اونها پرهایی که اونجا هستن از wind استفاده میکنن، برای تولید الکتریسیته استفاده میشه. on their houses or apartment buildings. بر روی ساختمون هاشون و یا آپارتمان هاشون برای تولید الکتریسیته. people will be recycling almost 100%. مردم دیگه تا 20 سال دیگه تقریبا 100% ویستشون رو، یعنی زباله هاشون رو دارن ریسایکل میکنن. will be recycling چی هست؟ ساختار future continuous هست. will be recycling. and those who don't will have to pay a fine. fine به معنای جریمه هست به عنوان اسم، و اونایی که این کار رو انجام نمیدن those who don't recycle منظورش هست will have to pay در آینده هست، باید جریمه پرداخت بکنن. بریم قسمت بعد. transportation cars that use a lot of gas. For example, SUVs will have been banned and many people will be driving electric cars. خودروهایی که سوخت زیادی مصرف میکنن. گاز به معنای سوخت هست، بنزین هست. به عنوان مثال for example EG رو به این شکل می نویسیم، متنهایی که خیلی رسمی نیستن. for example E.G. و یک کاما میذاریم که حالت کوتاه شده exemplogratia هست، از لاتین اومده. SUVs هم که میدونید ماشین های شاسی بلند بزرگ هستن که مصرف سوختشون بالا هست. Sports Utility Vehicles به اونها گفته میشه. will have been banned. ban که گفتیم در درس‌های قبلی یعنی ممنوع شدن، استفادهشون ممنوع میشه، یعنی تا اون موقع دیگه ممنوع شدن. and many people و بسیاری از مردم will be driving دیگه دارن electric cars استفاده میکنن یا میرونن. low cost airlines will have disappeared. ساختار future perfect will have disappeared یعنی تا اون موقع دیگه همه اینها از بین رفته. low cost airlines خطوط هوایی هستن یا پروازهایی هستن که کم هزینه هستن و به عنوان مثال low cost project که طرح کم هزینه. will have disappeared یعنی تا اون موقع دیگه همه اینا جمع شده، دیگه ناپدید میشن، دیگه نیستن. and flights will be much more expensive و پروازها هم خیلی خیلی گران میشن. the environment محیط زیست environment. paper books will have no longer be produced to save trees from being cut down and all books will be electronic. paper books کتاب‌هایی هستن که بر پایه کاغذ هستن، مثل کتابایی که الان داریم. will no longer be produced دیگه تولید نخواهند شد. to save میخوایم دلیلش رو بگیم. the reason to save trees from being cut down که جلوی cut down یا قطع درختان گرفته بشه. and all books will be electronic و همه کتاب‌ها هم که الکترونیک میشن، مثل همین کندل که در درس قبلی کار کردیم. fresh water will be running out in many parts of the world and we will be getting much of our water from the ocean through desalination plants. fresh water آب نوشیدنی هست، آب drinking water هست، آب تازه و سالم. will be running out دیگه در حال تمام شدن خواهد بود، یعنی دیگه منابع طبیعی نداریم که آب سالم به ما بده. in many parts of the world در بسیاری از نقاط جهان و we will be getting much of our water اکثر آبمون رو، یعنی آب نوشیدنیمون رو از اونجا در حال گرفتن خواهیم بود. کجا؟ the ocean از اقیانوس. through desalination plants. desalination plants رو با هم ببینیم. desalination noun هست تکنیکال، یعنی کلمش فنیه. the process of removing salt from sea water so that people can use it. آب دریا که میدونید سالت داره، نمک داره. این پروسسی که انجام میشه و در اون پروسس ما سالت رو ریموو میکنیم از آب دریا desalination گفته میشه و وربش هم desalinate هست. desalinate the sea water. و اما کلمه desalination plants که گفته یعنی خود اون plants به معنای اینجا به معنای کارخونه ها هست، معنای گیاهان نیست. معنای کارخونه ها یا مثل نیروگاه ها و جای بزرگ هست که ماشینالات بزرگی دارن اونجا و این کار رو انجام میدن. و پس ما آب نوشیدنیمون رو از
desalination plants باید دیگه دریافت بکنیم یا در حال دریافت این آب از اونجاها خواهیم بود. The weather آب و هوا به چه شکل خواهد شد؟ Temperatures worldwide will have risen even further. گرما و یا حرارت جهان در سراسر جهان حتی بیشتر هم خواهد شد و یا رشد بیشتری پیدا خواهد کرد. Will have risen بالاتر رفته تا اون موقع. Many ski resorts will have closed because of a lack of winter snow. بسیاری از ski resorts یعنی جایی که تفرجگاه و تفریحگاه های اسکی هست به خاطر lack of winter snow به خاطر فقدان برف زمستانی will have closed یعنی بسته شدن دیگه تا اون موقع. و and some beaches and vacation resorts بعضی از بیچ ها که پلاژ های لب دریا هستن و vacation resorts که تفرجگاه های تعطیلاتی هستن will have disappeared completely به صورت کامل will have disappeared یعنی همه اونا دیگه جمع شدن و دیگه اصلا ناپدید شدن تا اون موقع. We will be having even more extreme weather حتی دیگه تا اون موقع دیگه آب و هوای بدتر و شدیدتر و خشنتری هم خواهیم داشت. We will be having future continuous هست. And heat waves, hurricanes, floods, etc. will be frequent occurrences. و موجهای گرما یعنی حرارت‌های شدیدی که وارد شهرمون میشه یا محیط‌های زندگیمون میشه. هاریکینز که طوفان‌هایی که قبلا هم فکر می‌کنم گفتم طوفان یا تندبادهای دریایی هست بیش از 60-70 مایل سرعت دارن. floods سیلاب‌ها و غیره will be frequent occurrences اتفاقات معمول و رایج ما خواهند شد. Part B. Read the predictions again. Which two would you most and least like to come true? خب کدومی که از اینها رو بیشتر و یا کمتر دوست دارید که به حقیقت بپیونده؟ خب این کار رو میتونید خودتون انجام بدید. در قسمت پایینم یه تصویری وجود داره. تصویر رو از این قسمت میبینیم که یک electric car هست. An electric car which is being charged داره شارژ میشه و در این قسمت هم تصاویری که دارید میبینید این تصاویر مربوط به wind cowls هست. wind cowls این دستگاه ها برای ventilation استفاده میشه روی ساختمون نصب میشه این تهویه هوا هستش و سعی میکنه که تهویه هوا بکنه و حرارت رو هم حفظ بکنه در خونه تنظیم کنه. در قسمت پایین هم solar panels میبینید پنل های خورشیدی هستن که جذب میکنن نور خورشید رو انرژی خورشید رو و wind turbines رو در این قسمت میبینید. wind turbine ها توربین هستن که با wind کار میکنن. حالا میتونیم water turbine داشته باشیم که در سطح استفاده میشه و در قسمت سمت راستمون هم ببینیم تصویر رو. دستگاهی که در این قسمت ملاحظه می‌فرمایید داره پودر برف رو یا پودر ذرات یخ رو داره با شدت بیرون میده. snow cannon هست. snow cannon کلمه snow رو که میدونید چه شکل نوشته میشه. cannon به معنای توپ هست. توپی که در جنگ استفاده میشه. cannon C-A-N-N-O-N to create artificial snow که تولید برف مصنوعی میکنه. خب میریم ادامه درس. Part C. Look at the highlighted verbs and the predictions. Which ones refer to an action or situation that will be finished in the future? B. An action or situation that will be in progress in the future. خب در متن درس توضیح دادیم. پاسخ رو هم چک میکنیم. An action or situation that will be finished in the future فعالیتی یا موقعیتی که در آینده تمام میشه مثل فعل های will have installed, will have been banned, will have disappeared, will have risen, will have closed, will have disappeared در آینده یا ظرف اون مدتی که گفته میشه توی 20 سال دیگه یا هر چند سالی که اعلام میشه اینها دیگه تمام میشه. و an action or situation that will be in progress مثل همیشه گفتیم در حالت استمرار خواهد بود. البته در future will be recycling, will be driving, will be running out, will be getting, will be having ساختارش هست. میریم در قسمت page 138 grammar bank 4a learn more about the future perfect and the continuous and practice them. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Okay, grammar bank 4a future perfect and future continuous آینده کامل و آینده استمراری. Future perfect ساختارش به این شکل هست will have plus past participle. will have رو داریم به علاوه past participle که قسمت سوم فعل هست. مثال ها رو میخونیم و بعد توضیح خواهیم داد. The decorators will have finished painting by Tuesday so we can move back into the apartment then.
We use the future perfect will have plus past participle to say something will be finished before a certain time in the future. از ساختار future perfect برای چه زمانی استفاده میکنیم؟ و زمانی که میخوایم بگیم که یه چیزی قبل از یک زمان مشخصی در آینده تمام خواهد شد. به عبارت دیگه وقتی بخوایم بگیم کاری در آینده در زمان مشخصی، یعنی در طول مدت زمان مشخصی مثلا ظرف 20 سال و یا تا زمان مشخصی مثلا تا سال 2030 2040 تمام میشه، آینده کامل رو استفاده میکنیم. مثالش رو هم که در قسمت بالا آورده، the decorators، کسانی که کار دکوراسیون رو انجام میدادن، will have finished painting، کار نقاشی رو تمام کردند by Tuesday، یا تمام خواهند کرد در آینده by Tuesday، یعنی تا روز سه‌شنبه. بنابراین ما میتونیم برگردیم به آپارتمانمون تو اون زمان. This tense is frequently used with the time expressions by Saturday, by March, by 2030, etc. or in 2 weeks, in 2 months, for example, etc. خب این وجه فعلی ما گاهی وقتا با بای میاد و گاهی وقتا با این میاد. بای وقتی که میاریم زمان مشخص و time expression در پایین آورده. by plus a time expression at the latest، یعنی اون زمان آخری رو که مد نظرمون هست. For example by Tuesday در اینجا گفته روز سه‌شنبه روز آخرمون هست، ددلاینمون هست. و یا by 20 for example 30 by 2040 by March به این شکل، یعنی تا ماه مارس، تا سال 2030 تا سال 2040. و یا با این میاریم، این رو در قسمت پایین میگه within you can say in 6 months، ظرف مدت 6 ماه، یعنی از الان تا آینده in 2 years. و این ساختار رو به کار میبریم. For example I will have finished my English، انگلیسی خوندنم رو تا اون موقع تمام کرده ام، تمام یا تمام کرده خواهم بود به این شکل. خب مثال بعدی رو ببینیم. The soccer team say that they will have built the new stadium in 6 months. خب حالت دیگه هست با استفاده از این رو گفتیم با یه دوره زمانی میاریم. ساکر تیم یا تیم فوتبال میگه که اونها، یا میگن که اونها ساخت استادیوم جدید رو ظرف مدت 6 ماه از الان تمام خواهند کرد، یعنی تا 6 ماه دیگه کارشان تمام شده خواهد بود. Laura won't have arrived before dinner, so I'll leave some food on the stove for her. زمانی که میخوایم نگاتیو بکنیم چه کار انجام میدیم؟ We form the negative with won't have plus past participle and make questions by inverting the subject and will or won't. وقتی که میخوایم فرم نگاتیو رو انجام بدیم از won't have استفاده میکنیم، یعنی will not have plus past participle که قسمت سوم فعل هست. و زمانی که میخوایم سوالی کنیم مثال بعدی هست که حتما بهش میرسیم. Laura won't have arrived. won't رو آوردیم، have رو آوردیم و arrived. For example, she won't have arrived before dinner. تا قبل از شام اون نمیرسه یا نخواهد رسید در آینده هست. Before dinner قبل از یه زمانیه. بنابراین من مقداری فود رو، غذا رو براش روی اجاق خوراکپزی میذارم. حالا میخوایم سوالی بسازیم. When will they have learned enough English to be able to communicate fluently? کی اونا اونقدر خوب زبان رو یاد میگیرن یا انگلیسی رو یاد میگیرن که بتونن به صورت درستی ارتباط برقرار بکنن؟ ساختار questions رو هم گفتیم. Inverting the subject and will or won't. Subject will they جابجا شده. در بالا بوده they will. For example the decorators will. اینجا will رو در ابتدا میریم و invert میکنیم. Subject رو میبریم قسمت دوم. When will they have learned؟ کی یاد میگیرن، یعنی در آینده یاد گرفته خواهند بود به این شکل. ساختار معادلی در فارسی نداره. به اندازه کافی که انگلیسی رو خوب یاد خواهند گرفت که بتونن انگلیسی صحبت کنن یا خوب بتونن ارتباط برقرار کنن. میریم ادامه درس. Future continuous ساختارش به این شکل will be plus verb plus ing. will be داریم، حتما یادتون باشه will be plus verb plus ing. For example, don't phone between 7 and 8 because we'll be having dinner then. بین ساعت 7 و 8 زنگ نزن به خاطر اینکه ما اون موقع داریم شام میخوریم. We'll be having dinner then یعنی تو اون زمان. Use the future continuous ساختارش will be plus verb plus ing to say that an action will be in progress at a certain time in the future. فعلی در آینده در زمان خاصی شروع میشه و بعد از اون ادامه پیدا میکنه. معمولا این فعلا از قبل برنامه‌ریزی شدن یا حدس میزنیم و یا احتمال میدیم که این کار در حال انجام باشه توی آینده. البته خب بعد از اینکه قسمت اول رو انجام دادیم یک کامپری داشته باشیم. کامپریسن ما به این شکل هست. We'll have dinner at 8.
means we will start dinner at 8. We'll have dinner یعنی ما شام خواهیم خورد. We will have dinner. در ساعت 8. We will start dinner at 8. شروع میکنیم غذا خوردنمون رو، شام خوردنمون رو. We'll be having dinner at 8. It means at 8 we will already have started having dinner. We'll be having dinner در ساعت 8 یعنی ما ساعت 8 دیگه غذا خوردنمون رو شروع کردیم و داریم غذا میخوریم یا داریم شام میخوریم. We will be having یعنی شروع شده و در حال استمرار هستیم. همونطور که عرض کردم یک کاری شروع شده توی زمان آینده و داره ادامه پیدا میکنه. مثال بعدی Good luck with your test tomorrow. برای تستت یا آزمون فردا آرزوی موفقیت میکنم. I'll be thinking of you. به تو فکر خواهم کرد یا در فکر تو خواهم بود. This time tomorrow I'll be sitting on the beach watching the sunset. فردا این موقع. ببینید ساختار خوبی هست. This time tomorrow. فردا این موقع من روی پلاژ نشستم یا تو پلاژ نشستم، لب ساحل نشستم. I'll be sitting on the beach watching the sunset. و دارم به غروب خورشید نگاه میکنم. Sunset غروب خورشید و I'll be watching the sunset هست. Come at 7 because we won't be starting dinner until 8. ساعت 7 بیا به خاطر اینکه ما شام رو تا ساعت 8 شروع نخواهیم کرد. We won't be starting در حال شروعش نخواهیم بود یا شروع نمی کنیم. Will you be waiting for me when I get off the train? وقتی که از قطار پیاده میشم شما اونجا منتظر من خواهی بود یعنی منتظر شدنت شروع شده و بعد شما در حال انتظار خواهی بود. Will you be waiting ساختار questionش هست. I'll be going to the supermarket later. Do you want anything? من کمی بعد به سوپرمارکت خواهم رفت یعنی دارم میرم به سوپرمارکت. یک ساعت دیگه نیم ساعت دیگه دارم میرم. Do you want anything? چیزی میخوای؟ We sometimes use the future continuous like the present continuous to talk about things that are already planned or decided. بعضی وقت هم از future continuous استفاده میکنیم مثل present continuous مثل حال استمراری. وقتی که میگفتیم که I'm going or I'm waiting, I'm going to the supermarket به این شکل میگفتیم بعد اینجا میگیم I'll be going to the supermarket to talk about things that are already planned or decided. وقتی که چیزی رو برنامه‌ریزی کردیم یا پلانی داشتیم براش از قبل از future continuous هم میتونیم استفاده بکنیم و we form the negative with won't be plus verb plus ing and make questions by inverting the subject and will or won't که در قسمت بالا توضیحش رو دادیم خدمتتون. خب گرامر قسمت به پایان میرسه. تمرین‌های همین صفحه رو که پیج 138 هست حتما انجام بدید و بعد میتونید برگردید به درس اصلی برسید. Part E. Talk to a partner and say if you think the following predictions will happen. Explain why or why not. خب قبل از اینکه به سوالات قسمت ای پاسخ بدیم نیاز هست که این قسمت نوت رو با هم ببینیم. Definitely, probably and likely or unlikely. We often use definitely, probably, and likely or unlikely when talking about the future, especially when we are making predictions. خب میدونید که وقتی که میخوایم پیش بینی بکنیم در مورد آینده صحبت بکنیم یا بنویسیم از این قیدها استفاده میکنیم که بگیم که قطعا این اتفاق میفته، احتمالاً، ممکنه یا ممکن نیست یا احتمالش کمه. مثلا definitely و یا certainly, probably, likely و unlikely که احتمال منفی هست. مثال ها رو ما آورده I think or in my opinion و ادامه میده. It'll definitely happen. این قطعا اتفاق میفته یا رخ میده. It definitely won't happen. قطعا این اتفاق نمیفته. Or it'll certainly happen. و یا it'll probably happen. Probably احتمال رو داره میگه دیگه قطعا نیست. و یا it probably won't happen. احتمالاً اتفاق نمیفته این شکلی نخواهد بود. و در مثال آخر میگه it's likely to happen. احتمال رو داره نشون میده. احتمالاً این اتفاق بیفته. و یا it's very likely احتمالش رو داره میبره بالا. و یا it's very unlikely احتمالش رو دوباره میاره پایین و میگه احتمالاً اتفاق نخواهد افتاد. خب میریم با این دید که به چه صورتی باید احتمال رو در آینده توضیح بدیم. متن بالا رو پاسخاشو کار بکنید. In 20 years, most people in office jobs will be working from home. خب یکی از این سوالات رو همین نمونه اول رو با هم انجام میدیم. بقیه سوالا با شما عزیزان خواهد بود. Most people in office jobs will be working. Future continuous هست. اغلب افراد در کارهای اداری که هستن will be working from home از خونه دیگه کار میکنن. تلکمیوتینگ رو قبلا کار کردیم. تلکمیوت خواهند کرد. Answer: Well, I think this will probably happen. همونطور که در قسمت پایین گفتیم this will probably happen. اگر مطمئن هستید this will definitely or certainly happen. اگر مطمئن نیستید میگید it's unlikely. خب
ادامه میدیم this will probably happen because we can already see people or staff who are telecommuting. I mean, staff don't need to go to their offices in order to work. They can stay home and do their job on the internet, for example. و سوالات بعدی میتونه In 20 years, all private swimming pools and golf courses will have been banned. همه swimming pools ها و golf course ها که گفتیم زمین گلف هست will have been banned. ممنوع میشه استفادهشون. Most people will be using public transportation or bikes to get to work. People will be taking more vacations in their own country and fewer abroad. بیشتر در کشورشون تعطیلات میرن و کمتر خارج از کشور. People will be retiring at 70 or even later. Will be retiring دیگه مردم تو اون زمان 70 سالگی یا بیشتر دیگه بازنشسته میشن. The teaching of handwriting will have disappeared from the school curriculum because students will only be writing on tablets or laptops. آموزش نوشتن با دست یا با خودکار مداد از مدارس و یا از سرفصل‌های مدارس جمع میشه به خاطر اینکه دانش آموزان یا دانشجویان دیگه اون موقع فقط روی تبلت‌هاشون و لپتاپ‌هاشون دارن می‌نویسن. خب این سوالات رو میتونید حتما پاسخ بدید، در موردشون حتما صحبت بکنید. خب درس 4 قسمت A1 البته در اینجا به پایان میرسه. موفق باشید. به نام خدا. Unit 4A Part 2 Page 36 Reading and Vocabulary The Weather. از عنوان این قسمت مشخص است میخوایم دامنه لغاتمون رو در زمینه آب و هوا افزایش بدیم و مقاله هایی رو یا متونی رو در این زمینه میخونیم با هم. در قسمت تلفظ هم که ترکیب حروف باسده رو مثل دابل ای، ای ای و دابل او و غیره رو داریم. بعد از شنیدن مکالمه 3 نفر هم در مورد آب و هوای شدید و سخت در ایالات متحده شما باید بتونید در مورد تجارب خودتون هم از آب و هوای منطقه خودتون و یا به صورت داستانهایی که میکاپ هست و خودتون ساختید صحبت بکنید. خب قسمت اول با هم شروع میکنیم. Look at the cartoon. You see this cartoon. Some funny pictures. What does it say about American weather? You can talk about summer, fall, early winter, winter, late winter, for example, deep snow, winter, spring, and flood season. Would it be true about your country? Is it true about your country? For example, you have flood season, or you have fall, you have summer, or all the seasons are the same. Part B. Read the article once. This article. Where do the Santa Ana winds blow? What effect do the Santa Ana winds have on people? خب یه دور باید بخونیم once و در مورد بادهای سانتا انا صحبت بکنیم. در توضیح خواهیم گفت که سانتا انا اسم نوع بادی هست در امریکا و what effect که تأثیراتش رو میخوایم بگیم. do the Santa Ana winds بادهای سانتا انا چه تأثیراتی روی مردم یا انسانها داره. خب ممکنه که اینجا برای بعضی از دوستان سوال بشه چون قبلا گفتیم effect و effect تفاوتشون در این هست که effect verb هست و effect noun هست و باید effect رو به عنوان verb استفاده بکنیم. For example, this affects something و effect که noun هست This is the effect of something به عنوان noun استفاده شده. اما گاهی اوقات در یه سری متون علمی و خصوصا روانشناسی affect رو به عنوان noun هم استفاده میکنن. هرگاه که در اثر تجربه احساس خاصی، یعنی اگر شما چیزی رو تجربه بکنید مثل آب و هوای خاصی روی شما تاثیر بذاره، علائم خاصی در ظاهر شما، رفتار و کردار شما به وجود بیاد، از اسم affect هم استفاده میکنیم. مثل افکتی که در اینجا اومده what effect، نگفتیم what effect، هرچند اگر effect رو هم بگیم درست هست. خب میریم با هم متن رو بخونیم و بعد به این سوالات پاسخ بدیم و سوالات قسمت C رو هم بتونیم پاسخ بدیم که true false هست. Can the weather drive you crazy؟ آیا آب و هوا و یا شرایط آب و هوایی میتونه شما رو دیوونه کنه، عصبانیتون کنه؟ به این شکل. قسمت 1 There was a desert wind blowing. It was one of those hot, dry Santa Anas that come down through the mountain passes and curl your hair and make your nerves jump and your skin itch. خب این قسمت رو که بخشی از یکی از داستان‌های آقای ریموند چندلر بوده که یک رمان نویس مشهور آمریکایی بوده که در سال 1959 فوت کرده آورده، اما میخواد بره به سراغ اینکه آیا آب و هوای گرم میتونه رو ما تاثیر بذاره یا نه، یا باد گرم میتونه روی رفتار ما تاثیر بذاره نه. این نوشته رو از نقل قولی از ایشون هست، ریموند چندلر از کتابشون گرفته و میگه There was a desert wind. desert wind بادهایی هست، باد خشک بیابونی هست که به همراه گرد و غبار هست، معمولا در تابستان
داغ و در زمستان هم خیلی سرد هست. There was a desert wind blowing. یک باد سرد بیابانی داشت میوزید. It was one of those hot dry Santa Anas. یکی از اون بادهای سانتا آناهای خیلی داغ بوده. سانتا آنا هم که بادهای گرم و خشکی هستن که معمولا در پاییز دمای هوا رو تغییر میدن و یه دفعه هوا رو گرم میکنن. در معمولا کالیفرنیا این اتفاق میفته. Okay. Comes down through the mountain passes. Mountain passes گردنه های کوهستان هستن. شاید براتون جالب باشه کلمه گردنه چی میشه. Mountain pass, mountain passes گردنه های کوهستان. از اون گردنه های کوهستان پایین میاد این باد. And curl your hair و موهاتون رو به هم میریزه یا فرشون میکنه. Make your nerves jump and your skin itch. یعنی کلا اعصابتون رو به هم میریزه. On nights like that every party ends in a fight. در شب‌های مثل اون همه مهمانی ها به یک دعوا ختم میشه. Raymond Chandler's 1938 short story Red Wind captures the infamous devil winds of Los Angeles that at times seem to drive people a little nuts. خب داستانی که عرض کردم قسمتی از داستان شورت استوری Red Wind بوده. باد سرخ که captures the infamous. capture یعنی مجسم میکنه، تصویرسازی میکنه. the infamous یعنی بدنام. famous میدونید مشهور هست. infamous میشه بدنام، مثل notorious. و بادهای بدنام devil winds که میدونید بادهای شیطانیه لس آنجلس رو that at times که گاهی وقتا seem to drive people a little nuts. مثل drive crazy, drive a little nuts هم یعنی کمی مردم رو به هم میریزه و اونا رو عصبانی میکنه یا crazy شون میکنه. But if you think that's just a lot of hot air, think again. اما اگر شما فکر میکنید که این فقط hot air هست، hot air به معنای حرف مفت یا حرف پوچ و خالی یا بیفایده هست، اگر فکر میکنید اینها حرف الکی هست، think again. دوباره فکر بکنید. Human responses to the Santa Anas have been shown to be generally unfavorable. For example, people tend to become irritable, says Dennis Driscoll, a professor at Texas A&M University. خب ریسپانس که قبلا کار کردیم، ریسپانس یعنی پاسخ، عکس العملی که نشون میدن. واکنش های یا عکس العمل های انسانی human to the Santa Anas که همین بادهای گرمی که گفتیم هست، به این بادهای سانتا آنا have been shown نشون دادن که to be generally unfavorable. معمولا به این شکل بودن که این واکنش های بدی بوده، مخالف بوده یا نامساعد بوده. به عنوان مثال people tend to become irritable. مردم تمایل دارن. tend رو قبلا کار کردیم. یا معمولا به این شکل هستن to become irritable. irritable رو با هم ببینیم. irritable adjective هست. getting annoyed quickly or easily. سینونیمش هم crabby, bad tempered. شاید crabby آشنا نباشه اما bad tempered رو کار کردیم که در برابرش good tempered بوده. irritable getting annoyed quickly or easily به معنای تند مزاج، کج خلق و تحریک پذیر میشه. Joe was tired, irritable and depressed. جو به چه حالتی بوده؟ tired خسته بوده، irritable عصبی بوده و یا تند مزاج بوده، کج خلق بوده و depressed و که افسرده میشه. ادوربش هم که می‌بینید irritable هست. میریم ادامه درس. خب مردم معمولا تمایل دارن به این که یا به این شکل خودشون رو نشون میدن که irritable میشن، تحریک پذیر میشن، عصبی میشن. و این رو هم که دنیس دریسکول که یک پروفسوری هست در دانشگاه تگزاس A&M رو این رو داره میگه. We don't know why it may have something to do with the electrical charges and an increase in positive ions. خب در ادامه میگه ما نمیدونیم چرا. We don't know why. دلیلش رو نمیدونیم. It may have something to do. ممکنه که در ارتباط با with the electrical charges باشه. Electrical charge یعنی بار الکتریکی داشتن، شارژ الکتریکی داشتن. ممکنه که این آب و هوا باعث ایجاد increase in positive ions بشه. Positive ions یعنی یونهای مثبت. Increase in positive ions. یه سری کلمه رو در ارتباط با یون ها ببینیم. ion تلفظ ion و یا ion. تکنیکال هست یعنی واژه فنی هست. An atom which has been given a positive or negative force by adding or taking away an electron. خب اتمی که بهش یک الکترون داده بشه و یک الکترون ازش گرفته بشه، البته این کار با فشار انجام میشه و negative force و یا positive force الکترون بهش داده بشه یا گرفته بشه میشه یون. و خب میدونید که یون چی هست. حالا اگر positive یون باشه که positive ion باشه یون مثبت هست. و در مورد الکترون هم که میدونید الکترون negative electrical charge هست. بریم ببینیم الکترون رو. A very small piece of matter with a negative electrical charge that moves around the nucleus, central part of an atom.
خب کلمات دیگه هم که در ارتباط هستن پروتون و نیوترون هستن. خب ماده‌ای هستش که بار منفی داره و moves around the nucleus که به دور هسته میچرخه، هسته اتم رو داریم صحبت میکنیم، میچرخه. خب کلمات بعدیش میتونه پروتون باشه که پوزیتیو هست، مثبت هستش، و نیوترون که در اینجا دیدیم که بار خنثی هست. خب ادامه میدیم درس رو. پس میتونه باعث افزایش یون‌های مثبت بشه. At least that's the theory. حداقل این فرضیه هست که ما داریم در موردش صحبت میکنیم. What else can the weather do to your mood? Here is a forecast. خب آب و هوا چه کارهای دیگه میتونه با اخلاق شما بکنه، رفتار شما بکنه. Here is a forecast. خب یه فورکاستی رو میخواد بذاره، یعنی پیش بینی آب و هوا میخواد بکنه و در مورد انواع آب و هوا میخواد صحبت کنه. البته چند مدل از آب و هوا رو گذاشته و هم میریم صحبت میکنیم. سایت مجموعه زبان ایرانی. Cold snap. Lawrence Paulinkas, professor at the University of Southern California, has studied the impact of extremely cold temperatures on Antarctic researchers. خب cold snap رو یه توضیح بدیم. cold snap یخبندان حالا بی مقدمه میتونه باشه و یا ناگهانی و زودگذر. معمولا در آمریکا این نوع آب و هوا رو دارن که بهش میگن cold snap. در مورد لارنس پالینکاس داره صحبت میکنه. پروفسور، استادی هست در University of Southern California. تلفظ دقت داشته باشین. Southern، South، اما اینجا Southern، North، Northern، یادتون نره. Has studied the impact. Has studied ساختار present perfect. مطالعه کرده، تحقیق کرده. The impact تأثیر، influence هست. Of extremely cold temperatures. تأثیر آب و هوا یا دمای خیلی سرد شدید رو، extremely خیلی شدید رو. On Antarctic researchers. بر روی محققینی که در انتارکتیک کار میکنن بررسی کرده. انتارکتیک رو با هم ببینیم. Antarctic. The Antarctic, the very cold, most southern part of the world. Southern، جنوبی. خب جنوبی ترین منطقه خیلی سرد دنیا یا جهان در کجا قرار گرفته؟ قطب جنوب. ما بهش میگیم The Antarctic. تلفظ Antarctic. خب اسامی دیگه هم اینجا وجود داره. اینجا میتونید پاز بفرمایید چک کنید. Antarctica the continent هست، اون قاره‌ای که در قسمت جنوبی قرار گرفته قاره قطب جنوب هست. Is mostly covered with ice. و یا South Pole هم گفته میشه که قطب جنوب هست. پول قطب هست. North Pole قطب شمال. An Antarctic Circle هست، یک imaginary line drawn around the world at a certain distance from the most southern point, the South Pole for example. خب Antarctic Circle هم که میدونون مدار قطب جنوبی هست و Antarctic Ocean که ده میگیره. The Antarctic Ocean, the area of sea south of the Atlantic Circle, it is not officially recognized as an ocean. خب یک اقیانوسی از اقیانوس قطب جنوب هست. اما این کلمه انتارکتیک رو حتما یاد بگیرید و کلمات دیگه مثل انتارکتیکا که قاره قطب جنوب میشه. برمیگردیم به درسمون. خب بر روی Antarctic researchers که محققینی که در انتارکتیک یا قطب جنوب کار میکردن رو بررسی کرده. We've noticed an increase in anger and irritability after prolonged exposure, he says, although he believes isolation and confinement play a part. خب we've noticed توجه کردیم، متوجه شدیم یا درک کردیم an increase افزایشی رو در عصبانیت in anger. angry عصبانی، anger عصبانیت. and irritability که گفتیم تحریک پذیری هست. irritable تحریک پذیر و irritability تحریک پذیری و تند مزاجی. after prolonged یعنی چیزی که دوره طولانی طول کشیده باشه، مدت مدیدی. long و یا extended. he says که داره ادامه میده although he believes اگرچه اون معتقده که isolation and confinement isolation به معنای گوشه‌گیری، انزوا یعنی تک قرار گرفتن مثل living in isolation زندگی در انزوا and confinement play a part و confinement هم نقشی رو بازی میکنن و یا تأثیری دارند. خب confinement رو هم ببینیم کلمه جدیدی هست. confinement تلفظش confinement فرماله the act of putting someone in a room, prison, etc. that they are not allowed to leave or the state of being there. حالتی که شما فردی رو در یک اتاقی زندانی و یک محفظه بسته قرار بدید میشه confinement. confinement یعنی محدود شدن، حبس شدن. They were held in confinement for 3 weeks. اونها به مدت 3 هفته حبس شده بودن. حالا محبوس شده بودن در یک جایی. ادامه درس رو میدیم و هم میتونید شما مثال ها رو هم چک بفهمید.
پس isolation and confinement. isolation دوریگزینی هست، گوشه‌گیری هست، در انزوا زندگی کردن هست و confinement هم که حالا شما فردی رو محبوس میکنید. به عنوان مثال researchers in the Antarctic اونها باید در یه جایی بسته زندگی بکنن. In addition, thyroid hormones are particularly susceptible to changes in temperature. In addition, علاوه بر این، یه کاما بعدش قرار میدید. Besides، علاوه بر این. thyroid همون تیروید هست. thyroid hormones که هورمون تیروید هست. hormones به معنای هورمون هست. thyroid تلفظش تیروید هست و gland خود اون قده هست. thyroid gland قده تیروید هستش که خود هورمون تیروید هم از قده تیروید یعنی thyroid gland ترشح میشه که وظیفش هم کنترل رشد و رفتار هست. خب are particularly susceptible رو با هم ببینیم. susceptible و یا susceptible که adjective likely to suffer from a particular illness or be affected by a particular problem. و یا مثال بعدش a susceptible person is easily influenced or attracted by someone or something. کلاً susceptible به معنای آسیب پذیر و حساس بودن هست، تحت تاثیر قرار گرفتن هست. خب برمیگردیم به درس اصلی. میتونه چی باشه؟ میتونه susceptible باشه، میتونه آسیب پذیر باشه. are particularly susceptible. اینها به ویژه آسیب پذیر هستن to changes in temperature نسبت به تغییرات دما. People sometimes exhibit symptoms of depression, short-term memory loss and anxiety. معمولاً مردم یا انسان‌ها exhibit یعنی به نمایش میذارن و یا نشان میدن symptoms که در درس‌های گذشته گفتیم علائم بیماریه که depression افسردگی هست، short term memory loss از دست دادن حافظه کوتاه مدت و anxiety که اضطراب هست. And last year some Canadian newspapers started using the term snow rage. At the end of March 2008 we had over 16 feet of snow, says Catherine Veal with the Quebec City Police. و سال گذشته بعضی از روزنامه‌های کانادا Canadian newspapers به این معنا هست started using the term شروع کردن به استفاده از این اصطلاح یا واژه snow rage. snow rage به معنای برف شدید باشه و یا دو حالت داشته باشه که میخواد بگه خشم برفی، یعنی که زمانی که برف میاد افراد عصبانی میشن. در انتهای یا در پایان مارس 2008 ما بیش از 16 فوت برف داشتیم. فوت که میدونید که واحد اندازه‌گیری هست، تقریبا 30 سانتی متر هست. از یک فوت بیشتر رو باید بگیم 2 feet, 3 feet و غیره. این حرف رو هم که کاترین ویل گفته که در پلیس شهر کبک هست with the Quebec City Police در کانادا. During that month, we had several incidents. 911 calls, a guy punching a neighbor over a few shovelfuls of snow, a man who threatened his neighbor because someone had blown snow onto his lawn. در طول اون ماه ما چندین واقعه داشتیم، چندین رخداد داشتیم. تماس‌های 911 که تماس‌های پلیس بوده و یه فردی بوده که punching a neighbor که یک همسایه رو پانچ میکنه، یعنی با مشت میزنه. over a few shovelfuls. shovelful یعنی یک بیل پر. a few shovelfuls of snow یعنی یک چند بیل پر از برف. shovelful به معنی یک بیل پر از هر چیزی میتونه باشه. حالا برای سپون میتونیم بگیم spoonful of یک قاشق پر از یا یک قاشق پر حالا ماده بعدش spoonful of syrup for example یک قاشق پر از شربت. snow به خاطر یک چند بیل برف میاد همسایه‌شو با مشت میزنه. a man who threatened یعنی تهدید کردن، گذشته threatened و مردی که who ضمیر آورده توضیح میده کدوم مرد. مردی که threatened his neighbor همسایه‌شو تهدید میکنه به خاطر اینکه someone had blown snow onto his lawn. یکی اومده بوده روی چمنهاش مقداری برف ریخته بوده. blown یعنی برف ها رو ریختن روی قسمت، چون معمولا با دستگاه ها یا اگر با بیل هم که بریزن پاشیده میشه یا ریخته میشه روی ملک کسی دیگه. خب میریم قسمت بعد. hot headed heat waves really can make tempers boil. hot headed هم که قبلا کار کردیم در کتاب گذشته، کسی که معمولا در فارسی میگیم سرش داغه. hot headed
اینجور آدم‌ها هم معمولا کارا رو به سرعت و بدون فکر کردن انجام میدن، یعنی خوب فکر نمی‌کنن. heat waves جریان‌های هوای داغ هست. really can make tempers boil. واقعا میتونه temper رو boil بیاره، مشخصه. can make tempers boil یعنی to make somebody's tempers boil و یا to make somebody extremely angry. میتونه یکی رو خیلی عصبانی بکنه. In fact, from 1950 to 1995, rates of serious assaults were higher during hotter years, according to research in the Journal of Personality and Social Psychology in 1997. In fact, در حقیقت در درس گذشته کار کردیم در واکبش بوده. In fact از سال 1950 تا 1995 rates of serious assaults میزان اندازه یا نرخ یا میزان serious assaults هم که تهاجم هست، خشونت های جدی were higher بالاترین مقدارشون بودن during hotter years در طول سالهایی که گرمتر بوده. according یعنی بر طبق یا طبق تحقیقی که در جرنال یا مجله علمی Personality and Social Psychology در سال 1997 اومد. The authors suggest that uncomfortably high temperatures increase annoyance-provoked crimes in which the primary goal is to hurt someone. نویسنده های این جرنال و یا این مقاله suggest that uncomfortably high temperatures دماهای بالایی که واقعا سخت و ناراحت کننده هستن، اینها به این شکل دارن ارائه میدن و میگن که increase افزایش میده annoyance provoked crimes جنایاتی هستن که برانگیخته شدن اونها از ناراحتیه. annoyance provoked هست، provoke یعنی برانگیخته شدن، crimes هم که میده جنایت، annoyance هم که ناراحتیه، برانگیخته شدن اونها به خاطر ناراحتی هست. in which the primary goal is to hurt someone که در اونها هدف اصلی هم صدمه زدن و یا ضربه زدن به کسی هست. crimes like burglary where the incentive is money did not increase. جنایاتی مثل burglary که سرقت از منازل یا مغازه ها هست where the incentive که در اونها incentive یعنی انگیزه یا محرک اون دزدی یا سرقت پول هست did not increase افزایش پیدا نکرد. They predicted at least 115,000 additional serious and fatal assaults a year in the United States due to global warming. They predict گفتیم پیش بینی کردن، پیشگویی کردن. اونها حداقل 115,000 تهاجم و یا خشونت جدی و fatal کشنده یا مهیب یا تهاجمی که منجر به مرگ بشه در سال رو در ایالات متحده به خاطر global warming یعنی گرم شدن جهانی پیش بینی کردند. Spring fever خب تب بهاره. We studied about 600 people and found that in springtime, sunny days and warm weather seem to boost mood and have a broadening effect on cognition, basically opening the mind to new ideas, says Matthew Keller, assistant professor at University of Colorado at Boulder. You just have to get outside. ما تقریبا 600 نفر رو مورد مطالعه و بررسی قرار دادیم و این رو مشخص کردیم که در طول بهار روزهای آفتابی و آب و هوای گرم به نظر میرسه که اینها باعث بشن بوست مود، باعث تقویت روحیه میشن و باعث تقویت خلق و خو میشن. بوست یعنی تقویت کردن و have a broadening effect و تاثیر گسترده‌ای بر روی cognition دارن. cognition رو با هم ببینیم. Cognition noun هست، uncountable فرمال یک کلمه رسمی هست نسبت به understand the process of knowing, understanding and learning something. کلمه cognition به معنای شناخت هست، پروسه دانستن و درک کردن و یاد گرفتن چیزی هست که سلمش هم thought هست. The regions of the brain that are responsible for memory and cognition. مناطق یا نواحی از مغز که مسئول حافظه و cognition یعنی شناخت هستن. Cognitive دوستانی که روانشناسی میخونن میدونن cognitive adjectiveشه، بازم فرمال cognizance رو کار کردیم. cognizant هم که در درس گذشته بوده to be cognizant of something. خب که یعنی درک داشتن و شناخت داشتن و آگاهی داشتن نسبت به چیزی. برمیگردیم به درس اصلی. پس میتونه برای cognition یعنی شناخت تاثیر گسترده‌ای داشته باشه. Basically opening the mind to new ideas که اساساً یا اصولاً مغز رو برای ایده های جدید باز میکنه، فکر رو برای ایده های جدید باز میکنه. این رو متیو کلر میگه که استادیار دانشگاه کالرادو در بولدر هست،
You just have to get outside. فقط لازمه که بزنی بیرون، یعنی بری بیرون و از weather استفاده کنید. Part B. Read the article once. Where do the Santa Ana winds blow? What effect do the Santa Ana winds have on people? The Santa Ana winds blow in Los Angeles, California. خب مشخصه در لس آنجلس کالیفرنیا میوزه این باد. The Santa Ana winds can make people feel nervous or angry. میریم قسمت C. خب در قسمت C. Read the article again and mark the sentence T for true or F for false. Underline the sentence or part of the article that gives you the answer. پاسخ سوالات رو در این قسمت در answer key آوردیم. این قسمت سمت راست میتونید چک بفرمایید. true falseش هم آورده و لاینی هم که پاسخ رو آورده و بعد آندرلاین بشه مشخص کرده. بنابراین ما فقط سوالات رو میخونیم و میگیم که سوال چه چیزی رو میخواد و شما باید برید تو متن، چون پاسخ رو هم دارید میتونید برید داخل متن و پاسخ ها رو در بیارید. کاری که باید بکنید بحث ریدینگتون هست، تقویت ریدینگ. سوال رو میخونید، میرید اول این کار رو انجام میدید، داخل متن علامت گذاری میکنید، بعد میایید ویدیو رو پلی میکنید و پاسخ‌های خودتون رو چک میکنید. Number 1. Professor Palinkas is sure that the amount of time spent in cold temperature has the biggest effect on a person's mood. آقای پالینکاس، پروفسور پالینکاس مطمئن هست، is sure، مطمئنه که مقدار زمانی که در آب و هوای سرد سپری میشه بیشترین تأثیر یا بزرگترین تأثیر رو بر روی فرد داره. سوالات رو میتونید برید و پاسخ‌ها رو چک بکنید. Number 2. People's hormones are easily affected by the weather. هورمون‌های افراد یا انسان‌ها به راحتی تحت تاثیر آب و هوا قرار میگیره. Number 3. In 2008 a number of Canadians who committed crimes blamed them on the huge amount of snow that fell. در سال 2008 تعدادی از کانادایی ها که مرتکب جنایات شده بودن این جنایات رو انداختن گردن the huge amount of snow that fell، که اومدن این تقصیر رو انداختن گردن بارش برف شدیدی که اون سال داشتن. Number 4. The number of serious crimes decreases during a period of extreme heat. تعداد جنایات شدید و جدی و یا خشن در طول یک دوره هوای خیلی گرم شدید و یا داغ افزایش پیدا میکنه. Number 5. Some experts predict that global warming will increase the number of serious crimes committed in the US. بعضی از کارشناسان پیش بینی میکنن که گرم شدن هوا در جهان تعداد جرم و جنایت‌های جدی و خشنی که در ایالات متحده به وجود میاد رو افزایش خواهد داد. Number 6. Spring weather can negatively affect a person's creativity. هوای بهاری به صورت عکس میتونه خلاقیت یک فرد رو تحت تاثیر قرار بده، که سوالات و پاسخ‌ها رو هم دارید و میتونید چک بفرمایید. اما یادتون باشه حتما قبلش باید این کارها رو بدون ویدیو انجام بدید، روی کتاب کارتون رو انجام بدید، ریدینگتون رو قوی بکنید و بعد بیایید با پاسخ در قسمت ویدیو چک بکنید. Part D. Look at the highlighted phrases related to the weather with a partner. Say what you think they mean. این کار رو ما در طول خود متن انجام دادیم. شما میتونید با دوستتون انجام بدید و اینکه یه مروری داشته باشید نسبت به کلماتی که هایلایت شدند. و اما میریم قسمت E. Page 156. Vocabulary Bank Weather. میریم به اون قسمت. vocab رو کار خواهیم کرد در ارتباط با آب و هوا هست. کلمات خیلی خوبی رو یاد میگیریم و برمیگردیم میریم قسمت F رو ادامه میدیم. خب در قسمت vocab هستیم. What's the weather like؟ قسمت اول vocabمون هست، سه قسمتیه. What's the weather like؟ هوا چطوریه؟ A. Put the words or phrases in the right place in the chart. کلماتی که در قسمت پایین اومده، آب فونتیک رو دیگه کاملا مسلط هستید. استرس ها هم که میدونید به چه صورتی گفته میشه. میریم به قسمت پایین جدول رو با هم ببینیم، این کلمات رو جایگذاری کنیم. جدول به این شکل هست که همینطور که میبینید فلش هایی که اینجا در گذاشته به سمت پایین هست نشون میده که از هوای حالا سرد داره به هوای سردتر تبدیل میشه، از هوای گرم داره به هوای خیلی گرمتر تبدیل میشه. بنابراین ما به این سمت داریم به سمت هوای اکستریم میریم. اکستریم رو هم که صحبت کردیم شدید هست، حالا سرد یا گرم. خب از it's cool شروع کرده a little cold. وقتی هوای خورده سرد باشه، البته خوشایند هست این سردی، معمولاً بستگی به افراد داره و به مکانی که زندگی میکنن. it's cool پس به معنای خنک نسبتاً سرد هست و معمولاً خوشایند هم هست. و number 2 it's unpleasantly cold که واژه chilly رو استفاده میکنیم. chilly به معنای خنک و نسبتاً سرد هست اما خوشایند نیست. it's chilly از cool یه خورده خنک‌تره. و در قسمت پایین دیگه it's cold رسیده به حالت وسط و داره میگه هوا سرده. و number 3 it's freezing یعنی very cold خیلی سرد. it's freezing از strong adjective هستن و گفتیم که
very cold میتونه معادلش باشه. ما میتونیم به جاش از یک کلمه استفاده کنیم که اونم strong adjective. و number 4 که it's below zero، زیر صفر هست. below zero که کلمه اول هست که در لیست ما در بالا آمده. below zero، زیر صفر. میتونیم این رو بخونیم minus 10 degrees or minus 10 degrees centigrade or Celsius. زیر 10 درجه سانتیگراد هست. حالا اگر با C آورده باشه سانتیگراد هست و اگر با F باشه فرنهایت هست. بریم number 5. It's pleasant and not cold. هوا pleasant هست و سرد هم نیست. هوای خوشایندیه. It's mild. M-I-L-D. mild. هوای معتدل رو میگیم mild و یا moderate. Number 6. It's warm, a pleasantly high temperature. دمای هوا که خوشایندی خورده بالا باشه و افراد دوست داشته باشن اون دما رو میگیم it's warm. بیشتر از اون میشه it's hot، یعنی گرم و داغه. و number 7 که extreme هست it's و یا it's scorching. It's boiling or it's scorching. boiling و یا scorching به mعنای سوزانه، داغه. extremely hot هست. it's scorching. و میریم قسمت بعد. number 8 it's warm and damp. وقتی که هوا گرم باشه و damp به معنای رطوبت داشتنه. damp air for example، هوای نمناک. it's humid for example in بندر عباس it's humid. warm هست و damp. number 9 it's damp a little bit wet but not raining. وقتی که رطوبت هوا خیلی زیاد باشه اون احساس رو شما پیدا میکنید. damp میشه اما هنوز بارونه شروع نشده. number 10 it's drizzling. برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن D-R-I-Z-Z-L-I-N-G drizzling یعنی بارون نم بارون ریز که میاد اون حالت drizzling هست، اول بارندگی معمولا. و بعد از اون که it's raining و یا wet هست بارون شروع شده. و number 11 there are showers raining intermittently یعنی به صورت منقطع، گهگاه بارون اومدن. there are showers رگباری بارون میاد و قطع میشه. there are showers به معنای رگبار هست، بارونای درشت که میاد یه دفعه‌ای و بعد قطع میشه. intermittently این رو داریم در فورکست ها، در weather forecast میشید ببینید intermittently به صورت منقطع، کمی تا قسمتی، به این شکل ما در فارسی میگیم. و number 12 it's raining a lot. pouring یعنی بارون شدید، خیلی بارون که بیاد میگیم it's raining a lot. number 13 there is a breeze, a light wind. وقتی که نسیم آرومی وجود داشته باشه یا در هوا نسیمی وجود داشته باشه میگیم a light wind و به جاش میتونیم کلمه breeze رو استفاده کنیم. بعد از اون هم که it's windy که حالت هوا وقتی که پر باد باشه یا باد داشته باشه میگیم it's windy. خب بعد از این هم مثلا اگر اکستریم باشه میرسیم به سایکلون و تورنیدو و بستگی به محلی که هست هاریکین و یا غیره. خب دقت داشته باشید وقتی که دارید استفاده میکنید و صحبت میکنید در مورد آب و هوا حتما اطمینان حاصل بکنید که اون کلمه‌ای که دارید استفاده میکنید، مثلا it's raining اینجا verb هست، it's rainy اینجا دیگه adjective هست. یادتون باشه for example it's rainy, it's sunny, it's windy اینا adjective هستن، به این شکل گفته میشه. و یا کلمه رو به عنوان اسم استفاده بکنید. there is a heavy rain اینجا rain دیگه فعل نیست، adjective نیست. there is a heavy rain or there is a strong wind اینجا adjective. اما وقتی میگی there is a strong wind دیگه به عنوان noun داری استفاده میکنید. چطور استفاده میکنیم خیلی مهمه. نمیگیم it's wind و نمیگیم there is a strong windy مگر اینکه ادامه داشته باشه صحبتمون، چون داریم میگیم strong windy و یا ادامه حرفمون. خب بریم قسمت B از بخش 1. Complete the sentences with fog, mist and smog. خب تفاوتی وجود داره بین fog, mist و smog. fog رو حتما میدونید که چی هست. میریم قسمت پایین توضیحش رو به انگلیسی هم میگیم و فارسی هم توضیح خواهیم داد. When the weather is foggy or misty or there is smog, it is difficult to see. خب میدونید وقتی که هوا foggy باشه، misty باشه و یا smog وجود داشته باشه، ویزوالتیتون کاهش پیدا میکنه، قدرت دیدتون کاهش پیدا میکنه. اما number 1 mist isn't usually very thick and often occurs in the mountains or near the ocean. mist رو برای مهی معمولا به کار میبریم که غلیظ نیستش، خیلی غلیظ نیست و در کوه‌ها و نزدیک اقیانوس‌ها به وجود میاد. occurs به وجود میاد. پس mist
معمولا در خارج از شهرها هست، در کوهها و نزدیک اقیانوس هست. اما فاگ به ما خیلی نزدیکتره. معمولا ما که در شهرها زندگی میکنیم is thicker یعنی غلیظ‌تره and can be found in towns and in the country. در روستاها و در شهرها دیده میشه. can be found یعنی پیدا میشه. پس فاگ غلیظ‌تر از mist هست. و اما number 3 is caused by pollution. و اما number 3 smog. Smog is caused by pollution and usually occurs in big cities. smog رو ترکیبی از smoke هست و fog، اینها با هم دیگه ترکیب شدن، blend شدن در انگلیسی میگیم، یه اصطلاحی هست لازم زبان شناسی، با هم دیگه کلمه smog رو ساختن. smog از معمولا ترکیبی از مه و دود هست و اما خود pollutionی که به خاطر وجود ماشین ها و فکتوری ها به وجود میاد smog هم درست میشه. در فارسی مهدود گفته میشه این smog. خب listen and check داریم. A and B رو میتونید چک بفرمایید. 2.31 What's the weather like? A 1 It's cool. 2 It's chilly. 3 It's freezing. 4 It's below zero. 5 It's mild. 6 It's warm. 7 It's boiling. 8 It's humid. 9 It's damp. 10 It's drizzling. 11 There are showers. 12 It's pouring. 13 There's a breeze. B When the weather's foggy or misty, or there is smog, it's difficult to see. Mist isn't usually very thick and often occurs in the mountains or near the ocean. Fog is thicker and can be found in towns and in the country. Smog is caused by pollution and usually occurs in big cities. سایت مجموعه زبان ایرانیان. خب بعد از این قسمت نمبر 1 کاری که انجام میدید این هست مست رو به انگلیسی تعریف میکنید، فاگ رو به همین شکل، سماگ رو به همین شکل. مثالی هم میتونید بزنید در مورد وضعیت آب و هوایی که در بالا داشتیم، چلی، کولد، کول و غیره مثال حتما بزنید. به ترتیب بگید، به سمت اکستریم ویدر برید که بهتون کمک کنه. میریم با هم اکستریم ویدر نمبر 2. Match the words and definitions. Blizzard, drought, flood, hail, heat wave, hurricane و lightning, monsoon and thunder کلماتی هستن که باید در قسمت پایین برن. definitionشون در قسمت روبرو اومده. با هم میریم کار میکنیم. Number 1 heat wave. A period of unusually hot weather is called heat wave. موج گرمای شدید، دوره‌ای که به صورت غیر معمولی hot weather دارید، هوای گرم رو دارید. Number 2 is drought. تلفظش رو دقت داشته باشید. drought D-R-O-U-G-H-T برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن. A long usually hot dry period when there is little or no rain. وقتی که drought به وجود میاد خشکسالی هم به وجود میاد. وقتی دوره طولانی داشته باشید که باران خیلی کم و یا حتی بارانی اصلا وجود نداشته باشه، خشکسالی هست، drought هست به وجود میاد که به دنبال اون it causes famine F-A-M-I-N-E که قحطی یا کمبود شدید غذا رو هم معمولا به دنبال خواهد داشت. پس drought رو داشتیم. میریم قسمت 3 hail noun and verb. در قسمت بالا ما noun فقط داشتیم، اما hail هم میتونه noun باشه هم verb باشه. small balls of ice that fall like rain. وقتی که توپای کوچیکی که از یخ هستن و مثل بارون میان پایین، اونها hail هستن به معنای تگرگ. hail رو میتونیم به عنوان اسم و به عنوان verb هم داشته باشیم. مثلا heavy showers of rain and hail. اینجا hail به عنوان اسم استفاده شده. و یا it's cold and hailing. اینجا دیگه verb هست. هوا سرد and hailing در تگرگ میاد. Number 4 lightning. A flash of very bright light in the sky caused by electricity.
بیاد، وقتی جرقه شدیدی در آسمون به وجود بیاد که اون هم دلیلش الکتریسیتی هست در بین ابرها، اونجا ما لایتنینگ رو داریم که ما به صورت رعد و برق هر دوتا رو با هم میگیم، اما لایتنینگ فقط اون برقش هست. اما در قسمت پایین 5 که thunder هست، رعدش هستش، noun and verb داریم. The loud noise that you hear during a storm، وقتی که طوفان میشه اون صدای بلندی رو که میشنوید به خاطر اون لایتنینگی که به وجود اومده thunder هست. thunder thunder. Number 6 noun هست a snowstorm with very strong winds. کولاک در انگلیسی blizzard میشه blizzard blizzard، کولاک باد شدید با توأم با برف هست. Number 7 verb هست و noun، یعنی هر دو حالت رو داره. flood when everything becomes covered with water، وقتی که همه جا از آب پوشیده میشه there was flood for example که سیلاب هست. و number 8 a violent storm with very strong winds, also cyclone or tornado. violent storm هست طوفان شدیدی هست که معمولا با بادهای خیلی شدیدی همراه هست. معمولا اسمهای سایکلون، تورنیدو و از این قبیل رو میشنوین. سایکلون گردباد یا چرخند هم در فارسی گفته میشه. تورنیدو معمولا گردبادهایی هستش که در آمریکا و استرالیا دیده میشه که هاریکین گفته میشه. این گردبادها هاریکین. در قسمت بالا تلفظش هم دقت داشته باشید. Number 9 the season when it rains a lot in southern Asia. فصلی که در اون بارون زیادی میاد در کدوم منطقه؟ in southern Asia. در تلفظ این کلمه گفتیم دقت داشته باشید southern و اینکه southern نخونید این رو. southern Asia. در آسیای جنوبی معمولا این فصل پر از بارون هست که میگیم مانسون. مانسون MONSOON. خب با هم میریم به قسمت 3 adjectives to describe weather. Complete the weather forecast with these adjectives. Bright, changeable, clear, heavy, icy, settled, not likely to change, strong, sunny, thick. خب میریم قسمت پایین متن رو با هم بخونیم و adjective ها رو در اونها قرار بدیم. In the west part of New York it will be very cold with strong winds and heavy rain. در قسمت غربی نیویورک will be very cold with strong winds که با بادهای شدید و heavy rain. یادتون باشه اینا collocation هستن. heavy rain نمیگیم strong rain. strong winds and heavy rain. خب بارون سنگین هست. There will also be fog, thick fog, مه غلیظ in the hills and valleys. در تپه ها و دره ها. fog در این قسمت ها دیده میشه. though it should clear by midday. اگرچه تا زمان ظهر it should clear. صاف خواهد شد. driving will be dangerous because the roads will be icy. icy number 4 هست یعنی یخبندان خواهد بود. however the Hudson Valley and the tri-state area will have clear skies and it will be bright and sunny though the temperature will still be low. خب اگرچه the Hudson Valley و the tri-state area، tri-state به 3 ایالت نیویورک، کنتیکت و نیوجرسی گفته میشه. این 3 ایالت از همون 13 ایالت اولیه‌ای هستن که زمان شکل‌گیری ایالات متحده به وجود اومدن و به این 3 ایالت میگن tri-state و یا شاید هم گاهی وقتا شنیدید که میگن the greater New York. خب نیویورک بزرگ هستش در اونجا تو اون منطقه. خود نیویورک هم که میدونید پایتختش آلبانی هست. بعضی دوستان فکر می‌کنن پایتختش نیویورک هست. نیویورک یکی از شهرهای بزرگش هست و میگه که در اینجا هادسون ولی و تری استیت اریا will have clear skies. هوای صافی خواهند داشت یا آسمان‌های صافی خواهند داشت. It will be bright and sunny. آفتابی و روشن خواهد بود. Though the temperature اگرچه دمای هوا will still be low. دمای هوا هنوز هم پایین خواهد بود. Over the next few days the weather will be number 7 changeable. در طول روزهای بعد هوا changeable خواهد بود، متغیر خواهد بود. With some showers. کمی showers خواهیم داشت، رگبار. But occasional sunny periods. اما دوره‌های آفتابی منقطع خواهیم داشت. گاهی هوای آفتابی هم خواهیم داشت. It should become more settled over the weekend. در طول آخر هفته It should become more settled over the weekend. در طول آخر هفته هم آرامتر خواهد بود. Settled یعنی آرامتر شدن هوا در اینجا. خب فایل صوتی رو هم گوش کنید و چک بفرمایید. 2.33
Adjectives to describe weather. In the western part of New York, it will be very cold, with strong winds and heavy rain. There will also be thick fog in the hills and valleys, though it should clear by midday. Driving will be dangerous because the roads will be icy. However, the Hudson Valley and the tri-state area will have clear skies, and it will be bright and sunny, though the temperature will still be low. Over the next few days, the weather will be changeable, with some showers but occasional sunny periods. It should become more settled over the weekend. خب برمیگردیم به page 36 درس اصلیمون. Part F. Does weather affect people's moods in your country? How? Well, in my opinion, or well, I think people feel more cheerful when it is sunny and they feel miserable when it is rainy. Some people may suffer from seasonal affective disorder, which makes them feel depressed during long, dark winters. خب گلوسری در قسمت پایین drive someone nuts در بالا گفتیم to make someone very angry or crazy or drive someone crazy کسی عصبانی کردن. Electrical charge اون شارژ الکتریکی هست. A unit of matter that expresses the amount of electricity held by an object. اگر چیزی شارژ الکتریکی داشته باشه electrical charge داره. Positive و negative ion تلفظش ion. An atom or a group of atoms that has an electrical charge که شارژ الکتریکی داشتن توسط یک اتم و یا گروهی از اتم ها هستن. حالا میتونه positive و یا negative باشه. Hot air statements that sound impressive but have no real meaning or truth. hot air جدا از هوای گرم به معنای گفته‌ای هست که ممکنه تأثیر خوبی داشته باشه یا جالب باشه اما در واقعیت معنای خاصی و یا واقعیت خاصی پشتش وجود نداره. Susceptible که گفتیم very likely to be influenced, harmed or affected by someone or something تأثیرپذیری خیلی زیاد داشتن، آسیب پذیر بودن هست. shovelful و یا shovelfuls که جمع داره میشه of snow و یا هر چیزی میتونه the amount that a shovel can hold مقداری که یک بیل میتونه توی خودش نگه داره اون ظرفیتش هست. shovelful. spoonful هم که در بالا گفتیم. make tempers boil to cause people to become angry. make tempers boil یعنی عصبانی شدن، باعث عصبانیت کسی شدن. cognition که گفتیم the process by which knowledge and understanding is developed in the mind که همون بحث شناخت بود. cognizant رو هم در درس قبل کار کرده بودیم. خب این قسمت تمام میشه. میریم صفحه بعد pronunciation page 37. Pronunciation, vowel sounds, spelling and pronunciation. Most vowels or combinations of vowels can be pronounced in more than one way. If you are unsure what the vowel sound is in a new word, check with your dictionary. خب این موضوع رو قبلا هم کار کردیم، بیشتر میخوایم بهش بپردازیم. میدونید که اغلب vowel ها که مثبت ها هستن اینها با یا ترکیبی که میشن با هم دیگه ممکنه که صداهای مختلفی داشته باشن، یعنی فقط به یه شکل تلفظ نشن. اگر مطمئن نیستید خب مشخصه که باید با دیکشنریتون حتما چک کنید. قبل از اون اگر دیکشنریتون تلفظ رو به صورت صدا فایل صوتی پخش نمیکنه حتما باید فونتیک رو یاد بگیرید، علائم آوایی رو یاد بگیرید که بتونید اون تلفظ صحیح رو داشته باشید. خب میریم قسمت A. Part A. Look at the groups of words below and circle the word you think is different. 1. Blow, snow, showers, below. خب کلماتی که میبینیم blow, snow, showers و below هست که blow, snow و below صدای او رو دارن میدن اما کلمه showers صدای او رو میده. معمولا OW صدای او میدن اما گاهی وقتا صدای او رو هم میگیرن، مثل owl که پرنده جغد هست. owl به این شکل صداش میشه owl. و نمبر 2. 2. Weather, sweat, heavy, heat. weather, sweat, heavy. sweat هم به معنی عرق کردن، تاریخ هست. همه اینها صدای حروف ای و ای رو پشت هم دارن اما اینها صدای ا رو میدن، مثل egg. اما ای در کلمه هیت به معنی گرما صدای ای رو داره، heat، ای کشیده. 3. Drizzle, blizzard, chilly, mild. کلمات drizzle, blizzard و chilly صداهای ای رو دارن، حرف آیشون صدای ای رو میده اما گاهی وقتا میبینید که این ای
در اینجا میبینید صدای I رو گرفته، مثل mild، مثل like، صدای I رو داره. 4. Hard, warm, dark, garden. در اینجا حرفای A و R رو داریم. R hard، dark، garden و warm صدای orm کشیده تر هست. 5. flood, moon, soon, loose. خب کلمات moon، soon و loose رو میبینید که double O هستن، صدای او دارن و اینها معمولا صدای او رو دارن double O ها، اما گاهی وقتا میبینید که صدای آ رو میگیرن مثل flood یا کلمه blood، و وقتی هم میبینید که صدای او میگیرن مثل door که double O هست. ادامه میدیم. 6. Fought, ought, drought, brought. صداهای OUGHT معمولا در درس‌های گذشته فکر می‌کنم اشاره کرده بودیم، معمولا صدای آت رو دارن، مثل فات که جنگیدن هست در گذشته، آت و برات آوردن. اما کلمه drought که خشکسالی هست یک استثناء هست که OUGHT صدای او رو میگیره. معمولا صدای اوت داریم اما در اینجا شما صدای اوت رو میشنید، drought. 7. Thunder, sunny, summer, humid. خب یو رو میبینید که بین دو بی صدا قرار گرفته در اینجا thunder صدای آ کوتاه، sunny آ کوتاه، summer آ کوتاه و humid صدای یو گرفته، humid یو. 8. Scorching, world, tornado, storm. صدای او آر رو میبینیم بعد از حروف معمولا این صدای او رو داره، مثل score، tour، store، پس همه اینها صدای او رو گرفته، اما بعد از W معمولا صدای میگیره، world، world. بقیه scorch، tornado، storm. خب میریم ادامه درس. 235 listen and write 5 sentences then practice saying them. به فایل صوتی گوش کنید و این جمله ها رو بنویسید لطفاً. 2.35. 1. It'll be below zero tomorrow with some snow showers. 2. He was sweating heavily because of the heat. 3. It's windy, chilly, and starting to drizzle. 4. The river is going to flood soon. 5. Summer days are usually sunny and humid. خب پاسخ هم گذاشته میتونید چک بفرمایید. Number 1 it'll be below zero tomorrow with some snow showers. فردا هوا زیر صفر خواهد بود دماش و with some snow showers که با رگبار برف هست. He was sweating heavily. اون داشته به شدت عرق میکرده به خاطر گرما because of the heat. It is windy, chilly and starting to drizzle. باد میزنه، هوا پر باد هست، chilly سرد نسبتاً و starting to drizzle و داره شروع میکنه به بارش. drizzle که گفتیم بارون ریز ریز و نم نم بارون هست. The river is going to flood soon. رودخونه به زودی flood میکنه یعنی سیلاب میکنه. Summer days are usually sunny and humid. روزهای تابستانی معمولاً آفتابی و humid هستن یعنی رطوبت دارن، مرطوب هستن. خب میریم ادامه درس. Part D. In Part D, you need to talk to a partner or talk to yourself about what kind of weather do you associate with the different seasons where you live. خب آب و هوایی که شما دارید در اون منطقه که زندگی میکنید رو به عنوان مثال تابستانش رو چطور میبینید، زمستانش رو چطور میبینید، باید اینها رو بتونید تعریف کنید. What's the weather like today? امروز هوا چطوره؟ آب و هوا رو به این شکل میپرسیم. What's the weather like today? For example, it's rainy, it's snowy, it's sunny for example. Have you heard the forecast for tomorrow or next weekend? Have you heard? Present perfect هست. شنیدید forecast رو، آب و هوا رو که پیش بینی آب و هوا هست برای فردا و یا هفته آینده، تعطیلات آخر هفته بعدی. What's your
favorite weather. Does the weather affect your mood? آیا آب و هوا تاثیر میذاره روی اخلاق شما، خلق و خوی شما؟ What do you like doing when the weather is bad? For example, I would like to stay at home and watch my favorite shows or TV shows. What kind of weather do you think is the best and the worst for? A. Camping. B. Going for a hike in the mountains. پیاده روی کردن در کوهستان. C. Driving. Running a marathon. دویدن 2 ماراتون هست. E. Shopping. Sightseeing. خب باید با اینها به صحبت بکنیم. For example, I think a sunny weather is good for camping. Or a rainy weather is good for example, driving out. Do you think global warming is affecting the climate? In what ways has climate change affected the weather in your country? خب باید در مورد weather pattern بتونید صحبت بکنید. effect global warming رو بتونید صحبت بکنید. کلماتی که در این درس یاد گرفتیم، موضوعاتی که یاد گرفتیم و بتونید بگید که تغییر آب و هوایی به چه صورت بوده. و بتونید در مورد past صحبت بکنید و بعد بیاید در مورد زمان حال و مقایسه بکنید و بیشتر با present perfect هم میتونید ساختارها رو داشته باشید. خب میریم قسمت بعد. Part 5, listening and speaking. 236. You're going to listen to 3 people talking about their experiences of extreme weather in the US. Listen once. Which speaker was both relieved and scared by the weather? Which speaker got stressed because of the weather? Which speaker really enjoyed themselves in spite of the weather? خب به فایل صوتی با هم گوش میکنیم. نکاتش رو کار خواهیم کرد و بعد پاسخ رو خواهیم داشت. 2.36 1. It was just at the end of the summer in 2013, yeah, and I was a college student at the University of Colorado in Boulder. It had been really dry that summer, hardly any rain at all, and it was incredibly hot. Then toward the end of September, the rain came, and it rained almost an entire week. At first, everyone was so relieved because the rain brought cooler temperatures and made the grass green. At first everyone was so relieved. Relieved به معنای آسوده، خیال راحت. خب میگن در ابتدا همه خیلی خیالشون راحت بود و خوشحال بودن. Relieved بودن. Relief استرس رو برداشتن از روی اعصاب هم میشه. The rain brought cooler temperatures. دمای هوا رو خنک‌تر میکرده و made the grass green که باعث سبزی سبزه ها میشده. But then it just kept raining and raining. Streams and creeks started flooding and roared out of the mountains, and it was really scary. Streams and creeks started flooding به معنای اینکه جوی آبها و نهرها یعنی مسیرهای کوچیک آب که از رودخونه کوچیک‌تر هستن streams و creeks میشن. Started flooding شروع به سیلاب شدن کردن. تبدیل به مسیرهای بزرگی از آب شدن. And roared out of the mountains و از سمت کوهستان با غرش شدیدی به سمت پایین اومدن کردن. The stream that goes through my college campus flooded several dorm buildings, and kids had to find safe places to stay. Some rooms had 3 to 4 feet of water in them. I was okay because I lived on a high floor in my dorm. Okay, در قسمت بالا stream that goes through my college جوی آبی که از کالج من از دانشگاه من رد میشد. college campus هم که میدونید اون محوطه دانشگاه هست. flooded several dorm buildings چند تا از خوابگاه‌ها یا ساختمان‌های خوابگاهی رو flood کرد، دچار سیلاب کرد و kids had to find a safe place to stay و kids had to find safe places to stay. بچه‌ها باید جاهای امنی رو پیدا می‌کردن و تا اونجا بتونن زندگی بکنن یا بمونن. It was okay because I lived on a high floor. به خاطر اینکه من توی دورمم توی اتاق خوابگاه خودم در طبقه بالا زندگی می‌کردم. In a high floor. Even though there was a lot of damage to the campus and to a lot of the towns surrounding Boulder, there was a bright side. اگرچه اگرچه دمیج زیاد، خسارت زیادی به دانشگاه اومد، یعنی محوطه دانشگاه و به شهرهای اطراف بولدر there was a bright side. bright side یعنی good side or positive aspect of something. جنبه مثبت، حالا جنبه مثبت روانیش. Kids on the athletic team served lunch to flood victims in the community. Kids on the athletic teams تیم‌های ورزشی که داشتن بچه‌هاشون اومدن served lunch to flood victims برای قربانیان سیلاب ناهار می‌بردند in the community در اون منطقه. Other students donated their clothes, shoes, and books to kids who had lost their belongings in flooded dorm rooms. To donate something means to give something to other people. Other students donated their clothes, shoes, and books. می اومدن اهدا میکردن. donate. donation که یا مثالی بزنیم blood donation یعنی اهدای خون.
و میومدن به بچهای دیگه who had lost their belongings، اونهایی که متعلقاتشون و املاکشون و وسایلشون رو از دست داده بودن رو میومدن بهشون کمک میکردن. So, even though the flooding was extremely severe, it really made me realize that we have a supportive college community here. 2. This was in the summer of 2003, and there was a pretty intense heat wave in New York City. It was a pretty intense heat wave. نسبتاً رو داره میگه. A pretty intense حالت شدید رو داره میگه. Pretty intense heat wave. گرمای شدیدی وجود داشت. موج گرمای شدیدی اونجا وجود داشت. I remember it really well because I just started working as an office assistant in a civil engineering firm, and I'd only been at my new job for a few weeks. Around 4 o'clock in the afternoon, on August 14th, the electricity went out all across New York City. The electricity went out یعنی برق رفت. رفتن برق میشه the electricity or went out که در گذشته است. All across New York City در کل شهر نیویورک برق قطع شد. The massive blackout, caused in part by everyone using their air conditioners, affected 7 states in the eastern U.S. along with parts of Canada. The massive blackout. blackout یعنی قطع شدگی برق به صورت گسترده. یعنی با خاموشی کاملی که به وجود میاد. Cause in part که بخشی از اون به خاطر by everyone using their air conditioners بوده، به خاطر اینکه همه داشتن از کولرهاشون استفاده میکردن، دستگاه تهویه مطبوعشون. affected 7 states 7 ایالت رو در eastern US اومده تحت تاثیر قرار داده. affect یادتون هست حتما گفتیم که verb هست تحت تاثیر قرار داد. 7 ایالت رو در قسمت شرقی ایالات متحده along with parts of Canada و همچنین بخشی از کانادا رو هم به همراه خودش تحت تاثیر قرار داد. My boss told me to go home, so I did. First, I had to walk down 17 flights of stairs because the elevators didn't work. I had to walk down 17 flights of stairs. گفتیم flights of stairs روی رشته پلکان هست. 17 طبقه رو باید می اومده پایین. 17 رشته پلکان رو باید می اومده پایین به خاطر اینکه the elevators didn't work. به خاطر اینکه آسانسور کار نمی‌کرد. Elevator American، lift هم که بریتیش هست. Then I had to walk nearly 4 miles from Manhattan to Brooklyn in the heat because the subways didn't work. Thank goodness I could walk over the Brooklyn Bridge to get back to Brooklyn. When I finally got home around 8 in the evening, I was absolutely surprised and happy to see all my apartment building neighbors outside cooking on grills and getting to know one another. It was too hot to stay inside, so I enjoyed the evening sitting outside on the sidewalk with my neighbors. It's been over 10 years since that blackout, and I have very fond memories of that day. But I don't really want to go through that experience again anytime soon. It's been over 10 years. ساختار present perfect استفاده کرده. تقریبا از اون زمان میگه بیش از 10 سال گذشته. That blackout از اون قطع شدن برق و یا قطعی کامل برق و I have very fond memories. Fond memories یعنی خاطرات خوش از اون زمان دارم. But I don't really want to go through that experience again anytime soon. اما دیگه دلم نمیخواد که به زودی اون تجربه‌ای که داشتم رو، اون خاطراتی که برام به وجود اومده رو دوباره تکرار داشته باشم. 3. On October 29th, 2011, I was visiting friends in upstate New York when it started snowing. خب یه دور مرور میکنیم. On October 29th, 2011 در روز 29 اکتبر 2011 به این شکل میگیم 29th THش رو نمیذاریم اما تلفظ میکنیم وقتی میگیم در 29 اکتبر 2011 2011 که 2011 هم میتونید بگید. I was visiting friends in upstate New York. Upstate یعنی شمال ایالات نیویورک. When it started snowing وقتی که بارش برف شروع شد. It's pretty unusual for snow to fall in New York during late October, but I was safe with my friends, so I didn't mind. The next day it was time for me to drive home. It had only snowed about 3 inches in Albany, and the roads there were completely clear, so I thought my 2-hour trip home would be uneventful. However, as I started driving south, I noticed the snow was getting deeper. I noticed the snow was getting deeper. خب عکس ما گفته میشه ما میگیم برف بالاتر اومده بود یا آب بالاتر اومده بود. اینجا باید بگیم در انگلیسی I noticed the snow was getting deeper. برف داشته بیشتر میشده اما عکس میگیم عمقش داشته بیشتر میشده. Was getting deeper. Trees were bent over and many had fallen.
trees were bent over. درختها وقتی که بار روشون بیاد، برف روشون بیاد، bend over میکنن یعنی خم میشن. And many had fallen. و بسیاری از اونها had fallen past perfect افتاده بودن. Driving was rather stressful because the roads were slippery and dangerous. The roads were slippery. Slippery یعنی که سر بودن جاده رو داره میگه. جاده ها سر بودن. When I finally got home, almost 5 hours later, there was nearly 2 feet of snow on the ground, and I couldn't drive up my driveway, which only added to my stress. To drive up my driveway. Driveway اون مسیری هست که از سر خیابون تا گاراژتون هست. یک راه باریکی هست که با ماشین میرید، یعنی توی حیاتتون هست. I parked on the street and trudged up to my house, only to discover there was no electricity. I trudged up. Trudge یعنی راه رفتن با زحمت. به عنوان مثال در برف راه رفتن به این شکل. Trudged up to my house یعنی با زحمت خودم رو به خونه رسوندم. I ended up booking a room in a local hotel for a week until work crews reconnected the electrical wires. They reconnected the electrical wires. که اومدن سیم‌های برق رو دوباره reconnect کردن، مجددا وصل کردن. That storm caused billions of dollars of damage across the Northeast. Over 3 million people were without electricity, some for up to 3 weeks. And cities across the Northeast reported record snowfall totals. In addition, many communities had to cancel or postpone Halloween celebration. In addition گفتیم به این شکل گفته میشه، به این شکل کاما گذاشته میشه. علاوه بر این بسیاری از اون محله ها had to و یا اجتماعاتی که وجود داره had to cancel or postpone. postpone یعنی به تعویق انداختن، عقب انداختن. Halloween celebrationشون رو باید عقب مینداختن. It wasn't safe for the children to walk in the snow. Luckily for me, no trees had fallen on my house during the storm, but I was mad that it took me several days to shovel my driveway. To shovel my driveway یعنی اون مسیر رو که در قسمت بالا گفتیم driveway از خیابون تا پارکینگ پر از برف بوده. To shovel یعنی بیام برف روبیش بکنم. خب قسمت question شکار بکنیم. Which speaker was both relieved and scared by the weather? Speaker 1 was both relieved and scared by the weather. Which speaker got stressed because of the weather? Speaker 3 got stressed because of the weather. Which speaker really enjoyed themselves in spite of the weather? Speaker number 2 really enjoyed themselves in spite of the weather. علیرغم اون آب و هوایی که وجود داشته و خودشون خوش گذروندن. Listen again and take notes in the chart. خب این قسمت رو دوباره باید به فایل صوتیش گوش کنید. همزمان که دارید گوش میکنید توی کتابتون بیایید تیک نوت کنید، یادداشت برداری کنید، بنویسید. به این سوالات پاسخ بدید. سپیکر 1 ستون اول، سپیکر 2 ستون دوم، پس و سپیکر 3 کالم نمبر 3 هستش. خب when did it happen? Where were they at the time? What kind of weather was it? What happened as a result? اینا سوالایی هستش که باید زمانی که گوش میکنید بر هر اسپیکری بنویسید. خب میتونید فایل ویدیویی رو پاز بفرمایید، بعد این کار رو در کتابتون انجام بدید و یا در دفتر یادداشتتون و بعد برید با همین قسمت رو چک کنید. خب پاسخ‌ها رو به این شکل میگیم. Speaker 1 number 1 in the summer of 2013. Number 2 where were they at the time? University of Colorado in Boulder. Number 3 a rainstorm or flood was the kind of weather. There was a lot of damage to the campus and to a lot of the towns surrounding Boulder که پاسخ what happened as a result بوده. بریم به قسمت دوم. Speaker 2 it was in the summer of 2003. It was in the New York City. What kind of weather was it? It was a heat wave. And as a result, there was a massive blackout affecting 7 states in the eastern US along with parts of Canada. Number 3. It was on October 29th, 2011. It was in Albany, New York, a snowstorm. Number 4. That storm caused billions of dollars of damage across the Northeast. Over 3 million people were without electricity. خب این قسمت انجام شده. میریم قسمت نوتی که برای مودیفایر ها آوردن. Modifiers with strong adjectives. modifier ها قبلا اصلاح کننده ها یا تعدیل کننده ها رو قبلا در کتاب گذشته کار کردیم. حالا میخوایم دوباره با strong adjectives یه موروی داشته باشیم. When you are talking about extreme situations, for example very bad weather, you can use وقتی که میخواید در مورد وضعیت های خیلی اکستریم، خیلی شدید صحبت بکنید، مثل very bad weather، هوای خیلی بد، در مورد هوای خیلی بد میخواید صحبت بکنید، از این ساختار پایین میتونید استفاده بکنید. یعنی 3 حالت داریم. یا normal adjectives with a modifier استفاده میکنید مثل very, really, extremely, incredibly,
unbelievably اینا مودیفایر ها هستن. یه صفت معمولی رو باش استفاده میکنید. مثال رو ببینیم. It was incredibly cold. خب it was cold. حالا میخوایم بگیم extreme بوده، خیلی زیاد سرد بوده. It was incredibly cold. It was extremely hot. It was unbelievably windy. خب ما یه مودیفایر استفاده کردیم به علاوه یه صفت. Number 2, strong adjectives. For example, it's boiling here. 104 degrees. It's freezing today, etc. و یا اینکه میام از strong adjectives استفاده میکنیم، یعنی از normal adjectives استفاده نمیکنیم. strong adjectives رو در کتاب قبل هم گفتیم. به عنوان مثال گفتیم tired خسته هست. very tired خیلی خسته هست. اما برای گفتن very tired میتونیم از کلمه exhausted استفاده کنیم که یک strong adjective هست. صفت خیلی قوی تری هست نسبت به tired. و به این شکل بگیم strong adjectives رو کلا به جاش استفاده کنیم. بگیم it's boiling here. اینجا خیلی داغه، خیلی گرمه. بعد درجهش رو میگیم it's freezing today. واقعا اینجا یخبندانه، خیلی سرده. از صفت‌های strong استفاده کردیم و نگفتیم it's very cold here مثل بالا. Strong adjectives with absolutely, for example, it was absolutely freezing. The midday heat was absolutely scorching. خب strong adjectives رو میدونید که باید با absolutely و از این قبیل استفاده کنیم و very رو باهاشون نمیاریم. خب میگیم it was absolutely freezing. واقعا به شدت چی بود؟ یخبندان بود. اینقدر زیاد بود یا به طور مطلق یخبندان بود. The midday heat گرمای میان روز یا ظهر was absolutely scorching. واقعا سوزان بوده. Remember that we often use a little or rather plus adjective to express a negative idea. For example, it's a little too hot. It's rather chilly today. از a bit, a little و rather زمان استفاده میکنیم با یه صفت که بخوایم یه معنای منفی رو برسونیم. مثال رو ببینید. It's a little too hot. اصلا خود too hot معنای منفی داره، یعنی خیلی گرمه، یعنی از اون حدی که باید گرم باشه بیشتر گرمه. A little too hot هم به همین شکل، یعنی اینجا یه خورده خیلی گرم هست. و یا it's rather chilly today. It's chilly today خودش ناخوشایند هست، سرد، خیلی خوشایند نیست، اما it's rather chilly today نسبتاً سرد امروز. حالت منفی رو داریم میگیم و نمیگیم که امروز خنکه. خب میریم قسمت پایین پارت C. In small groups, talk about a time when you were somewhere. When. خب باید بتونید با این جمله ها برای خودتون یک موضوعی رو بسازید و صحبت بکنید. شکل بالایی که گفتیم مودیفایر ها رو بتونید استفاده کنید و یا از خاطراتی که در قسمت بالا گفته شده و یا مقاله‌ای که در صفحه گذشته خوندیم بتونید استفاده کنید. خب موقعیت ها رو میگیم when it poured rain for days and days. وقتی که بارون شدیدی به صورت مداوم برای چندین روز باریده. When there was a flood. وقتی که سیلاب شده. When it was incredibly cold. When there was a storm or it was incredibly windy. When it was very foggy or there was bad smog. When there was a terrible heat wave. When you were caught outside in a thunderstorm. وقتی که بیرون بودید و thunderstorm زده و طوفان بود و طوفان و رعد و برق بوده و شما گیر افتادید. در مورد همه اینها باید بتونید به شکلی داستان سرایی بکنید، از خودتون داستانی بگید. اگر داستان واقعی دارید که چه بهتر میتونید تعریف بکنید. اما برای اینکه بتونید این داستان رو بگید و یا موضوع رو تعریف کنید از ساختارهای زیر استفاده کنید. میریم ساختارها رو با هم ببینیم. Where were you and what were you doing? For example, I was on the street. I was going to buy. بگید که داشتید چه کاری انجام میدادید. What did you do to protect yourself from the weather? حالا اگر خیلی باد میزده، خیلی اگر thunderstorm بوده، rainy بوده. I had my umbrella with me, but the umbrella was broken. It didn't work or the wind took it away. و did you ever feel scared or in danger? حالا باید پاسخ بدید آیا احساس ترس میکردید، احساس در خطر بودن میکردید. سوالات رو به همین شکل اگر پاسخ بدید برای همه موقعیتایی که در بالا اومده برای اسپیکینگتون بسیار عالی خواهد شد. خب این قسمت 3A پارت 2 در اینجا به پایان میرسه. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. یونیت 4B پارت 1 پیج 38. در این درس عبارت‌های زمانی آینده و شرطی‌های واقعی رو کار خواهیم کرد و موضوع درس هم که ریسک هست مشخصه. ریسک تیکر.
در بخش اول به مکالمه 6 نفر گوش میکنیم که به سوال Are you a risk taker پاسخ میدن. شما هم باید بتونید از این مکالمات در این زمینه، یعنی در زمینه ریسک، اطلاعاتی رو کسب بکنید و بعد بتونید خودتون هم در ارتباط با این موضوع صحبت بکنید. بعد از اون گرامر رو خواهیم داشت که گرامر در ارتباط با جمله‌های شرطی هست و بخش پرونانسیشن هم به همین شکل نحوه تلفظ جمله‌های شرطی رو داریم. So let's get started. Are you a risk taker؟ آیا شما کسی هستید که ریسک میکنه، مخاطره میکنه؟ و در قسمت بالا در quote In a world that is changing really quickly, the only strategy that is guaranteed to fail is not taking risks. Mark Zuckerberg, US Internet Entrepreneur. خب آقای زاکربرگ رو میشناسید، کارآفرین و تاجر آمریکایی در اینترنت بوده و میگه که در دنیایی که به سرعت در حال تغییر هست، تنها استراتژی که در اون شکست حتمی وجود داره، استراتژی حالا یا راهبرد عدم ریسک پذیری هست. خب میریم قسمت پایین. Number 1. Listening and speaking. Talk to a partner. Imagine that you were walking on a tightrope. What sort of dream would it be for you? خب تصور بکنید که شما یه دریمی داشتید، خوابی دیدید که در اون you were walking on a tightrope. tightrope هم همون طناب هایی هست که بندبازا در سیرک از روی اون راه میرن. stretch هست و tight هست. What sort of dream would it be for you? چه نوع دریمی براتون میتونه باشه؟ A. An exciting one, a nightmare, or an interesting one that you might try to interpret. خب ممکنه که براتون یک دریم هیجان انگیز باشه و ممکنه که a nightmare باشه، یعنی کابوس باشه، و اینکه ممکنه یک رویایی باشه که یا خوابی باشه که براتون جالب باشه و بخواید سعی کنید که برید اینو اینترپرت کنید، یعنی برید تعبیرش رو در بیارید ببینید که چی بوده براتون. اوکی، شما میتونید به این پاسخ بدید. میریم قسمت 2. What do you think your answer says about your attitude to risk؟ خب پاسخی که حالا شما دارید باید ببینید که اتیتود شما نسبت به ریسک رو چی هست. اتیتود همون رفتار هست، حالت هست، نگرش هست. خب میریم با هم قبل از اینکه این کار رو انجام بدید و اگر نمیتونید پاسخ بدید و مطالب در مورد ریسک بخونیم و گوش بکنیم، شاید اطلاعاتون بیشتر بشه، بتونید بیشتر صحبت بکنید. 238. Listen to 6 people answering the question, Are you a risk taker? How many of the speakers consider themselves risk takers? با هم گوش میکنیم و بعد سوالات رو پاسخ خواهیم داد. 2.38 1. Yes, I think I am. Or anyway more than I used to be. I think my attitude to risk has changed as I've gotten older. I think my attitude to risk. attitude رو در قسمت بالام گفتیم. attitude به معنای طرز برخورد و روش و رفتار هست. یه مثال دیگه میذاریم to have friendly attitude. مثل برخوردی دوستانه داشتن. و has changed تغییر کرده. present perfect استفاده کرده و میگه تغییر کرده as I've gotten older. در حالی که من بزرگتر شدم، سنم بالاتر رفته. I've gotten older. attitudeم تغییر کرده. For example, I'm more open to risking a change in appearance because I think I'm less self-conscious now. Because I think I'm less self-conscious now. Self-conscious اینجا به معنای خجالتی هست، بیشتر شای و یا bashful هست. گاهی وقتا self-conscious به معنای خودآگاه هم میشه. I often change hairstyles and color, but when I was younger, I had the same hairstyle for years and years. I also think I would take more risks traveling now because I'm more self-confident, so I'm pretty sure I could cope with any problems. Okay, I also think I would take more risks traveling now. فکر میکنه که ریسکای بیشتری رو میتونه بپذیره، میتونه بیشتر خطر کنه و سفر کنه و به خاطر این میگه که because I'm more self-confident. self-confident رو در درس‌های گذشته کار کردیم، میگفتیم که یعنی کسی که اتکای به نفس داره و خودش مطمئن است. So I'm pretty sure نسبتا دیگه مطمئن هستم که I could cope with any problems. میتونم با هر مشکلی کنار بیام، با هر دردسری کنار بیام. 2. Yes, I'm definitely a risk taker. I'm definitely a risk taker. در درس‌های گذشته definitely رو کار کردیم. قطعاً من یک risk taker هستم. I take risks to do things that I enjoy, like skiing or riding a bike in New York City, which is pretty dangerous. In fact, I think the element of risk probably makes them even more enjoyable. In fact, the element of risk یعنی عنصر ریسک، خود موضوع ریسک probably دوباره از اینجا یک قیدی استفاده میکنه makes them even more enjoyable. حتی اونا رو لذت بخشتر میکنه.
The only time I wouldn't take a risk would be if I couldn't see that I was going to get any pleasure from it. I wouldn't do something risky just for the sake of it. I wouldn't do something risky just for the sake of it. من هیچ وقت کاری رو که فقط بدونم که ریسکی هست یا پرخطر هست رو به خاطر پرخطر بودنش انجام نمیدم. باید یه پلیژر همونطور که در بالا میگه باید داشته باشم و میگه just for the sake of it. Just for the sake of it یعنی فقط به خاطر اینکه یا in order that for the sake of for example friendship به خاطر دوستی مثال دیگهش میتونه باشه. 3. I'm the kind of person who likes to know exactly what I'm doing and when I'm doing it, so there's not much room for risk in my life. For me, risk means not being completely in control, and that can make me feel really nervous. For example, if I'm meeting a friend for dinner, I always make sure we have a table booked somewhere nice. فعل book ممکنه براتون مشکل داشته باشه. book یعنی رزرو کردن. I always make sure we have a table booked. من همیشه اطمینان حاصل میکنم که یک جایی میزی رو بوکت کردیم، رزرو کردیم، یه جای خوب رزرو کرده باشیم. I wouldn't risk just turning up and hoping that there was a table. I wouldn't risk. این خطر رو نمی کنم، این ریسک رو نمی کنم، نمیپذیرم که just turning up یعنی برم یه دفعه تو رستوران و سر کلم تو رستوران پیدا بشه و این امید رو هم داشته باشم که یه میزی پیدا بشه. And I never buy clothes online because I don't want to run the risk of them being the wrong size and having to send them back. Run the risk or take the risk هر دو تقریبا به یه معنا هست، یعنی مخاطره کردن، ریسک کردن. I don't want to run the risk. نمیخوام این مخاطره رو یا این ریسک رو بکنم که them being the wrong size اینکه لباس‌های اندازه من نباشه and having to send them back و اینکه دوباره مجبور بشم اونها رو برگردونم. 4. I'm definitely not a risk taker. I might like to think that I am because it seems exciting, but I'm not. I live in a suburb of Boston, and I'd never walk home on my own in the evening when it's dark because that just seems like an unnecessary risk to take. خب I live in a suburb of Boston. suburb رو که میدونید حومه شهر هست. در حومه شهر بوستون زندگی میکنم. I would never walk home on my own. به تنهایی هیچ وقت نمیرم خونه. In the evening در موقع شب when it is dark because that just seems like an unnecessary risk. به خاطر اینکه به نظر من این ریسکیه که unnecessary هست، غیر ضروریه که آدم بخواد این ریسک رو بکنه. And I'd never get into a taxi on my own at night. On my own again دوباره تکرار میشه. دوباره به تنهایی داره میگه. خودم به تنهایی سوار تاکسی نمیشم at night. But on the other hand, I would love to do something like bungee jumping or paragliding, which other people would probably think is risky. But on the other hand یه کاما هم بعدش میذارید. But on the other hand اما از طرف دیگه I would love to do something. دوست دارم یک چیزی مثل چی رو انجام بدم. بانجی جامپینگ همونطور در تصویر سمت راست میبینید اون کار بانجی جامپینگ هست و or paragliding که paragliding کردن هست، از ارتفاعی با یک کایتی حرکت میکنید، حالا موتوردار یا غیر موتوردار. Which other people would probably think is risky که فکر میکنم به نظر بعضی از آدمای دیگه ممکنه ریسکی باشه. 5. I don't see myself as a risk taker. I've done a lot of mountain climbing, and everyone assumes because of this that I'm attracted to risk, but it isn't really true. In fact, when you're climbing high mountains, you're always trying to minimize the risk. The biggest risk I've ever taken in my life was a professional one. The biggest risk I've ever taken in my life مثال بسیار خوبی برای present perfect است. بزرگترین خطری که من تا حالا کردم I've ever taken یعنی تا الان در زندگیم in my life was a professional one یعنی یک ریسک حرفه‌ای بوده. After 20 years in the same job, I left and set up my own company. And that's given me a lot more sleepless nights than climbing in the Andes or the Himalayas. اوکی چند نکته اینجا وجود داره. وقتی که شغلش رو عوض میکنه set up my own company یعنی کامپنی خودم رو راه اندازی کردم و that's given me یعنی that has given me a lot more sleepless nights یعنی شب‌های بیخوابی زیادی رو به من داده و من بیخوابی زیادی کشیدم. Then climbing یعنی نسبت به بالا رفتن صعود کردن از in the Andes or the Himalayas. برای رشته کوه‌ها از حرف تعریف د استفاده می‌کنید. حتما یادتون باشه in the Alborz به این شکل in the Andes در رشته کوه‌های آند و یا رشته کوه‌های هیمالیا. 6.
I am happy to take risks. I love driving fast. In fact, I bought myself a sports car when I had some money, and I got quite a few speeding tickets, though probably not as many as I deserved. I also take risks with money, like lending to people who probably won't pay me back, or spending all I have on something a little bit unnecessary. Last year, I went on a balloon ride, and I was amazed that so many people said, "Ooh, I wouldn't do that." I loved it, and I'd happily do it again. It was fantastic. Okay, how many of the speakers consider themselves risk takers? چند تا از این کسانی که صحبت کردن خودشون رو risk taker میبینن. 3 people see themselves as risk takers, 2 women and 1 man. Part C, listen again. خب در این قسمت دوباره باید به فایل صوتی گوش کنید و خودتون این سوالات رو پاسخ بدید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید فایل ویدیویی رو پلی کنید و با هم چک کنیم. Speaker number 2 says that some activities are enjoyable because they are a little bit risky. Speaker number 1 thinks that her attitude to risk is different from what it was before. Speaker number 3 thinks that taking risks means losing control. Speaker number 6 had to pay some money because of her risky behavior. Speaker number 4 worries about his personal safety. And speaker number 5 does something that most people think of as very risky, but which he says is not. Part D, listen again for more detail. What examples of risks do the speakers say they would take or have taken? What things wouldn't they do? Do you identify with any of the speakers? Why? خب باید به این سوالات پاسخ بدید. What examples میگن که چه مثالهایی رو میگن. They would take یعنی این کار رو میکردن، این خطر رو میپذیرفتن، و یا or have taken و یا این کار رو کردن. چه چیزهایی رو اونها انجام نمیدن و اینکه با کدومی که از اینها شما مشابه هستید و یا مثل اونها فکر میکنید و why. پاسخ به این سوال رو برای شما اینجا قرار میدیم و مسلما میدونید که پاسخ به این سوالات چطور هست. به عنوان مثال نمونه 1 رو میگیم. Speaker 1 would risk changing her appearance. For example, her hairstyle, and she would take هست اینجا risks when traveling. بقیه مثال ها هم به همین ترتیب در خود متن هم هست، میتونید از این متن استخراج کنید. اوکی، قسمت E و F رو باید بعد از اینکه این متن رو خوندید با دوستاتون انجام بدید و بتونید به این سوال ها پاسخ بدید. این کار یه کار تقریبا میشه گفت آموزشی و تمرینی و یا تفریحی است. میتونید با دوستاتون انجام بدید یا خودتون رو بسنجید ببینید چقدر ریسک تیکر هستید. ما به جای این کار میریم متن رو با هم میخونیم. شما میتونید این کار رو حالا با دوستتون انجام بدید و یا اینکه فقط روی متن کار بکنید. Sports and activities. Have you ever done any dangerous sports or activities? Did you enjoy them? Would you do them again? Yes, for example, I've done a lot of dangerous sports or activities. Did you enjoy them? Yes, I enjoyed some of them. Would you do them again? For example, yes or no. No, I wouldn't do them again because I think they are too risky. Would you do a parachute jump or a bungee jump for charity? Charity به معنای خیریه هست، یعنی for charity یعنی برای کمک به حالا کسانی که ضعیف هستن و فقرا و غیره. پراشوت جامپ هم که میدونید که با پراشوت جامپ میکنن، یعنی با چتر میپرن از ارتفاع، و بانجی جامپ هم که در تصویر گفتیم هست. Would you do a parachute jump or a bungee jump for charity? I'm not sure if I can do that for charity. I think there are a lot of ways to help the charity, so I wouldn't do that. و قسمت بعد, on the road, do you usually cross the street at a traffic light or crosswalk or just anywhere? خب cross the street میدونید که عبور کردن از عرض خیابان هست. at a traffic light در کنار چراغ راهنما. crosswalk اون خطای عابر پیاده هست که از اونجا باید عبور کنید، یا zebra crossing هست، or just anywhere و یا از هر کجای خیابان شما رد میشید. یا pelican crossing هم هست که اونجا شما دکمه رو میتونید انتخاب بکنید بزنید که ماشین ها براتون وایسن و شما عبور بکنید. خب do you usually cross the street at a traffic light? Yes, for example, I always cross the street at a traffic light, or for example, I use a crosswalk به این شکل. Do you ride your bike in your town or city? How safe do you feel? Yes, I sometimes ride my bike to work, for example, or to school or to university, and I think my city is safe enough to ride my bike, and I usually wear my helmet. بریم قسمت پایین. Do you walk by yourself late at night or get late night taxis?
walk by yourself یعنی خودتون به تنهایی. late at night در دیر هنگام، در موقع شب. get late night taxis و یا اینکه آخر شب بخواید از تاکسی استفاده کنید. I wouldn't do that. I think it's too risky. یا اینکه yes I would do that because I think taxis are safe in my city. و قسمت پایین do you drive a car or ride a motorcycle? Do you ever go really fast and break the speed limit? To break the speed limit میدونی یعنی از حد مجاز سرعت عبور کردن یا حد مجاز رو شکستن. Do you drive a car or ride a motorcycle? I drive a car, or you can say I ride a motorcycle. I have a scooter or something like that. Do you ever go really fast? No, I never go fast and I never break the speed limit. Appearance. Have you ever done something dramatically different to your appearance? For example, had a very different hairstyle or hair color, a tattoo or a piercing? How did you feel immediately afterward? Did you regret it later? ببینیم شاید چند نکته وجود داشته باشه. Have you ever done something dramatically different? آیا چیزی رو که به صورت نمایشی یا مهیجی متفاوت باشه از اپیرنستون، از ظاهرتون انجام دادید؟ مثلا different hairstyle داشتید، مدل موی متفاوت، و یا hair color که رنگ مو هست، tattoo که میدونید خالکوبی، و piercing که میدونید که در درس‌های گذشته هم گفتیم چیزایی مثل گوشواره و غیره کوچیک هست که روی پوست وصل میشه. How did you feel immediately afterward? Afterward یعنی بعد از اون. بلافاصله بعد از اون چه احساسی داشتید؟ یعنی بعد از تغییر. Did you regret it later? Regret یعنی پشیمون شدن. آیا بعداً پشیمون شدید؟ خب این سوال رو میتونید خودتون پاسخ بدید. I've never done anything dramatically different to my appearance. For example, I've never had different hairstyle or a hair color or strange hair color or a tattoo or piercing, or yes, I had for example, a strange hair color and my father got very angry. I regretted it later. به این شکل و یا هر پاسخی که ممکنه میتونید بدید. این بستگی به خودتون داره، میتونید بیشتر صحبت کنید. و اما با موضوع health. Do you have any habits that you know are not good for your health? Have you ever tried to give up the habits? Do you worry about them? habitی دارید شما، عادت‌هایی دارید که you know are not good for your health که برای سلامتیتون خوب نباشه و شما اینو میدونید. آیا تا حالا سعی کردید که این habit ها رو، این عادات رو ترک بکنید؟ Have you ever tried to give up? و یا do you worry about them or are you concerned about them? آیا در مورد اینها نگرانی هم دارید یا نه؟ اینو میتونید خودتون بگید. For example, I know that eating chocolate is not good for my health because I'm allergic to chocolates. And حالا مثال های دیگه. But I can't give it up. نمیتونم کنار بذارم. I've tried too many times but I couldn't stop it. و do you worry about them? Yes, I am a little worried about them. به این شکل. Shopping. در مورد خرید ببینیم که do you ever buy things online? Yes, I do. Have you ever had a bad experience? Yes, once I bought, for example, a t-shirt, for example, dress or something, a camera, and it was not, for example, the thing that I wanted, or it was the wrong size. Do you buy clothes online? Okay, you can say yes I do, or no, I never do that. Are there any kinds of clothes you wouldn't buy online? خب آیا نوع لباسی وجود داره که شما هیچ وقت آنلاین نمی خرید؟ و سوال بعدی Would you ever buy a second hand car or bike on eBay or a similar website? آیا هیچ وقت ماشین دست دوم یا دوچرخه دست دومی رو روی ایبی و یا سایت های دیگه خرید می کنید؟ خب for example, no, I wouldn't buy my car or my for example, bike second hand on eBay or these kind of sites because I think you cannot trust them. و یا میتونید بگید yes, I have a good experience about this subject because I bought my car second hand on eBay and this is a good car, it's running well. و به این شکل میریم ادامه بدیم قسمت بعد رو که travel هست. Have you ever traveled somewhere without having booked somewhere to stay in advance? خب have you ever traveled ساختار present perfect تا حالا سفر کردی somewhere without having booked بدون اینکه رزرو کرده باشید somewhere to stay in advance از پیش جایی رو رزرو کرده باشید برای اقامتتون. For example, yes or no, you can say that. Do you usually take out insurance when you travel? Take out insurance یعنی که به معنای بیمه کردن هست. یا وقتی که سفر میکنید خودتون رو بیمه میکنید. Do you take out insurance when you travel? Yes, I do. It is necessary, I think.
If you are traveling somewhere, do you usually get to the train station or airport with plenty of time or at the last minute? اگر دارید به جای سفر میکنید آیا معمولاً به ایستگاه قطار و یا به فرودگاه زودتر میرسونید خودتون رو و یا که در لحظه آخر خودتون رو میرسونید؟ میتونید بگید I usually get to the train station in time to check in and do the things related to the tickets and, for example, boarding pass at the airport. I never, for example, go to the train station or airport at the last minute because it's too risky. You may lose your flight or it makes me nervous. Would you go on vacation overseas by yourself? آیا خودتون به تنهایی به سفر خارج از کشور میرید overseas by yourself? Relationships. Do you think you would go out with A. Someone from another country. B. Someone you had met online. To go out with someone یعنی با کسی ارتباط داشتن. فکر میکنید با کسی که از کشور دیگه هست ارتباط پیدا میکنید، دوست میشی، و یا کسی که قبلا آنلاین ملاقاتش کردید باش ارتباط پیدا میکنید یا خیر؟ میریم سوال بعد. Do you think you would go out with someone who was much older or much younger than you? خب با کسی که you think is much older or much younger than you یعنی که خیلی سنش بالاتره و یا خیلی سنش کمتر از شما هست ارتباط پیدا میکنی. I think either of them has its advantages and disadvantages. For example, if you go out with someone who is older than you but not much older than you, you can use his or her experiences. Or if someone who is younger than you can help you, for example, in so many things. و یا پاسخهای دیگه که خودتون میتونید بدید. بریم work and study. Would you take a job with a 2-year contract in an English-speaking country, for example, the USA or Australia? I would definitely do that. میتونه پاسخ شما باشه. پاسخ من همین هست. I would definitely do that. This is a great opportunity for everyone who want to learn English. Have you ever cheated on a test? اینجا رو اصلاح بفرمایید. On a test هست. an اشتباه هست. Were you worried about getting caught? آیا نگران این که گیر بیفتید بودید؟ Would you ever cheat on a very important test? آیا هیچ وقت در امتحان خیلی مهمی چیت میکنید، تقلب میکنید یا نه؟ خب پس have you ever cheated present perfect در یک امتحان on a test یادتون نره حتما on a test هست، این تست میگیم و این هم که ایراد تایپی رو اصلاح بفرمایید. Were you worried about getting caught اینکه گیر بیفتید، getting caught که گذشته catch هست. Would you ever cheat آیا هیچ وقت در امتحان مهمی این کار رو میکنید؟ For example, yes or no. Yes, I cheated once و یا no, I've never cheated on any exam because I think it's not a good idea to cheat و غیره. Do you usually start studying for an exam ahead of time or do you wait until the last minute? آیا خیلی قبل از اینکه امتحانتون شروع بشه معمولاً شروع میکنید به درس خوندن ahead of time؟ ahead of time یعنی از پیش و یا اینکه میرید تا لحظه آخر دقیقه 90 صبر میکنید و اون وقت شروع میکنید به درس خوندن until the last minute یعنی همون دقیقه 90 هست. خب پاسخ به این سوالات نشون میده که شما چقدر ریسک تیکر هستید و یا نیستید. این رو میتونید با دوستتون شیر بکنید و یا اینکه اگر تنها هستید خودتون کار رو انجام بدید. خب میریم قسمت بعدی Part 2 Grammar. Part 2 Grammar Conditionals and Future Time Clauses. در قسمت شرطی ها رو داریم و عبارت های زمانی آینده. Match the sentence haves. haves جمع half هست H-A-L-F که به معنای نیمه هست. half در بریتیش half خونده میشه همون مثل half time و جمع half میشه haves. نیمه های جمله رو که در این قسمت وجود داره میایید مچ میکنید. خب میتونید این کار رو الان انجام بدید و یا اینکه اگر اطلاعاتتون در مورد کندیشنال و شرطی های آینده کم هست به قسمت گرامر و گرامر بانک مراجعه بکنید، ویدیوشو ببینید و اینکه برید یه مطالعه بکنید و این قسمت رو انجام بدید. اگر نه میتونید با همین قسمت رو با هم انجام بدید. Number 1. If my dad finds out I've been hitchhiking اگه پدرم متوجه بشه که finds out زمان حال ساده بعد از if اگر پدرم متوجه بشه که I've been hitchhiking به معنای با ماشین های عبوری حرکت کردن و سوار شدن و رفتن به جایی. ساختار present perfect continuous رو هم آورده بعد از این قسمت. اگر متوجه بشه که داشتم با ماشین های عبوری جابجا می شدم و جایی می رفتم. قسمت B he'll be furious اون
به شدت عصبانی خواهد شد. He will be furious. Number 2, when you are crossing the street in the US, وقتی دارید در ایالات متحده از خیابون عبور میکنید، cross رو در قسمت قبل گفتیم. Crossing the street, when you are crossing حال استمراری هست، زمان حال هست و ادامه جمله پارت دی میشه make sure you look left and right. حتما به چپ و راست نگاه کنید. حالت امری داره، imperative هست و با جمله‌ای که با when شروع شده. Number 3, as soon as با as soon as شروع شده. I've passed my driver's test. به محض اینکه آزمون رانندگیم رو پاس بکنم یا در اون قبول بشم، I have passed به این معناست، در آینده هست. as soon as I've passed، اما زمانی که به کار میبریم زمان حال هست بعد از as soon as. As soon as I've passed my driver's test, I'm going to buy a car. Going to رو گفتیم قصد هست، میخوام یه ماشین جدید بخرم یا قصد دارم یه ماشین جدید بخرم. Number 4, if it's still raining this afternoon. اگر امروز بعد از ظهر همینطور بارون بخواد بباره یا در حال بارش باشه. Number 4, the answer is G. We're postponing the game. ما مسابقه رو یا بازی رو postpone میکنیم. We are postponing. حال استمراری برای آینده هست. We're postponing. به تعویق میندازیم زمان بازی رو. Number 5, when با when شروع شده. I've booked the flights. وقتی که پروازها رو رزرو کردم. Number 5, the answer is F. We can start looking for hotels. بعد از اون میتونیم شروع کنیم دنبال هتل گشتن. We can start. Number 6, if you don't ask her to pay you back. اگر ازش نخوای که پولتو بهت برگردونه. She'll have forgotten she borrowed it. She will have forgotten که ساختار آینده کامل هست. She will plus have plus forgotten. قسمت سوم فعل forget هست. forgot, forgotten. If I'm not feeling better tomorrow. اگر فردا حالم بهتر نباشه. H is the answer. I won't be going to work. فردا سر کار نخواهم رفت. I will not be going to work. Number 8, if you continue with the diet. اگر به این رژیم ادامه بدی، رژیم غذایی with the diet، مشخصه کدوم دایت. ادامه جمله You will have lost 10 pounds by the holidays. You will have lost آینده کامله. 10 pounds به معنای 10 پوند هست که 5 کیلو میشه. By the holidays تا تعطیلات 5 کیلو کم کردی یا کم خواهی کرد که گفتی معادل درستی نداره، یعنی تا اون زمان شما 5 کیلو کم خواهی کرد. خب این قسمت رو با هم انجام دادیم. میریم قسمت B و C رو ببینیم. Look at the highlighted verbs. In first conditional sentences and future time clauses, what forms or tenses can you use? A. After if, when, etc. 1 to 8. B. In the main clause A to H. خب پاسخ رو با هم میبینیم و یه توضیح هم میدیم. In the if or when clause, any present tense, for example, simple present, present continuous or present perfect. خب یادتون باشه که بعد از if, when, as soon as, until, before, after, in case اینها نمونه هاش هست. ما باید زمان حال رو بیاریم. حالا هر کدوم از زمانهای حال مثل زمان حال ساده present simple, present continuous حال استمراری or present perfect که حال کامل هست میتونیم بیاریم. و اما قسمت دوم جمله in the main clause که دیگه شرطی نیست پاسخش هست any future form. حالا هر حالت آینده‌ای که تا حالا کار کردیم for example will که میدونید will به علاوه base form هست going to قصد هست present continuous همین حال استمراری ما هست که with future meaning هست. در قسمت بالا گفتیم with future meaning که G هست نمونه مثالش we're postponing حال استمراری هست اما با معنای آینده هست و یا future perfect که گفتیم will plus have plus past participle هست. Future continuous will plus be plus verb حالت ing دار هست مثل will be going و یا won't be going که در H هست در قسمت بالا و یا an imperative هم که حتما میدونید فعل امری هست. مثال ما میتونه D باشه که پاسخ number 2 است. When you're crossing the street in the US وقتی داری از خیابون رد میشی make sure you look left and right. اطمینان حاصل کن یا حتما این کار رو انجام بده. make sure حالت imperative اومد
وقتی فعل در قسمت اول عبارت یا جمله قرار میگیره حالت امر هست. Part C. Now look at two more conditional sentences. دو تا جمله در پایین میاد که اینا هم شرطی هستن. Do the main clauses refer to A, something that might be a consequence of the if clause, or B, something that is always a consequence of the if clause. خب در جواب شرطیه یا main clause عبارت اصلیه ببینیم که آیا این پاسخ در احتمالاً در ارتباط یا در نتیجه این شرط هست و یا اینکه همیشه به این شکل هست. بخونیم مثال ها رو. If people drive when they are tired. اگر مردم حالت یا آدما وقتی که خسته هستن رانندگی کنند they often have accidents. اغلب تصادف میکنن. If roads are wet or icy. اگر جاده ها یا خیابونا wet باشن یعنی خیس باشن و یا یخ زده باشن و یخ بندان باشن the number of accidents goes up. تعداد تصادفات افزایش پیدا میکنه. خب مشخصه. پاسخ رو هم میذاریم و بحث میکنیم. They refer to things that always happen. وقتی میگیم که اینها به چیزهای اشاره میکنن که همیشه اتفاق میفته یعنی داریم از قانون شرطی نوع صفر استفاده میکنیم. شرطی نوع صفر هم برای توصیف بیان قوانین حقیقی و طبیعی هست، یعنی همیشه اتفاق میفته، چیزی نیست که بخواد شرطی براش بذاریم. این همیشه اتفاق میفته، طبیعی هست. البته در قسمت گرامر توضیح هم خواهیم داد. خب میریم قسمت دی گرامر رو با هم داشته باشیم. Page 139, Grammar Bank 4B, learn more about conditionals and future time clauses and practice them. با هم میریم قسمت گرامر رو داشته باشیم. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Grammar Bank 4B, zero and first conditionals, future time clauses. در این قسمت گرامر میخوایم در مورد شرطی های نوع صفر و شرطی نوع اول که اطلاعاتی هم در موردشون دارید صحبت بکنیم و عبارت های زمانی مربوط به آینده. زیرو کندیشنال رو شروع میکنیم. زیرو کندیشنال از اسمش مشخص شرطی نوع صفر هست. گفتیم برای توصیف وقایع و حقیقت ها استفاده میشه که به صورت طبیعی درست هستن همیشه. سه تا مثال داریم در اینجا. مثال ها رو با هم میخونیم و بعد رولش رو میبینیم. If you want to be in shape you need to exercise every day. اگر میخوای فرم بدن درست باشه لازم هستش که هر روز تمرین بکنی. ساختار رو ببینید. If you want و در این قسمت you need to. در قسمت شرط زمان حال داریم. در قسمت دوم هم زمان حال رو داریم. If people are wearing headphones while walking they often don't notice other people. اگر آدما وقتی که دارن راه میرن هدفون بزنن، وقتی دارن راه میرن are wearing headphones یعنی هدفون هم رو گوششون باشه، اغلب متوجه دیگران نمیشن. They often don't notice. If you haven't been to New York, you haven't lived. اگر به نیویورک نرفتی تا حالا اصلا زندگی نکردی. خب اینها همشون در زمان حال هستن. بریم رولش رو ببینیم. To talk about something which is always true or always happens as a result of something else. We use if plus simple present and the simple present in the other clause. برای بیان حقایقی هست که همیشه درست هستن و یا اینکه در نتیجه چیز دیگه اتفاق میافتن. ما از این ساختار استفاده میکنیم. if به علاوه simple present استفاده میکنیم، یعنی if به علاوه زمان حال ساده رو استفاده میکنیم و the simple present in the other clause و در قسمت جواب شرطش یا main clauses هم ما باید simple present استفاده بکنیم. خب اونم زمان حال ساده هست. You can also use the present continuous or present perfect in either clause. باز میتونیم بگیم که یه خورده قانونش رو تغییر بدیم. در دو حالت میتونیم از حال استمراری و یا حال کامل در هر دو طرف استفاده کنیم. مثل مثال های بالا. If you were wearing اینجا دوباره حال ساده است و اینجا دوباره if you haven't been که present perfect هست و این طرف هم همینطور. خب پس شرطی نوع صفر رو صحبت کردیم. البته نکته هم بگیم شرطی نوع صفر فقط درسته که برای وجود حاضر هستن اما میتونن در زمان گذشته هم به کار برن. مثل مثالی که اینجا الان گفتیم if you want to be in shape اگه میخوای اینطوری باشی لازم هست که این کار رو بکنی، یعنی به زمان آینده کاری نداره. برای زمان گذشته هم میتونیم بگیم مثلا if people didn't have money they didn't eat. اگر مردم پول نداشتن غذا نمیخوردن. اینها شرطی نوع صفر هست. شرطی نوع دوم نیست. دقت داشته باشید، یعنی ما would توش نیاوردیم. خب میریم ادامه درس که شرطی نوع اول میشه. First conditional. If the photos are good I'll send them to you. اگر عکس‌ها خوب باشن برات میفرستمشون. I will send them to you. آینده. If you're not going to Jason's party, I'm not going to go either. اگه شما نمیخوای بری به مراسم یا مهمانی
جیسن منم نخواهم رفت. منم نمیام. If I haven't come back by 9, start dinner without me. اگر من تا ساعت 9 برنگشتم شامو بدون من شروع کنید. اینجا دیگه امپراتیو هست، داره میگه این کار رو انجام بدید، امر میکنه. I'll have finished in an hour if you don't disturb me. اگر مزاحم من نشی، if you don't disturb me، مزاحم من نشی. I'll have finished، آینده کامل، من ظرف 1 ساعت کارم رو تمام خواهم کرد. خب rules. To talk about something which will probably happen in the future, we use if plus present tense and the future tense in the other clause. برای صحبت در مورد چیزی که احتمالاً در آینده اتفاق میفته، یعنی منظورمون دیگه آینده هست، معنا و مفهوم در آینده هست، از if به علاوه present tense استفاده میکنیم، مثل if your photos are good, if you're not going. زمان حال داریم استفاده میکنیم. و در قسمت دیگه هم a future tense in the other clause. در قسمت بعدی باید از فعل آینده استفاده بکنیم. You can use any present form in the if clause, simple present, continuous or perfect, and any future form, will, going to, future perfect, future continuous or an imperative in the other clause. و حالتهای دیگه هم وجود داره. خب بخوایم دیگه از اون حالت پوسته اول فرست کندیشن که گفتیم فقط این طرف باید ما حال ساده داشته باشیم و این طرف فقط میتونیم will داشته باشیم، بیایم بیرون بگیم going to میتونیم استفاده بکنیم، میتونیم از حالت imperative استفاده بکنیم و یا حالتهای آینده دیگه هم میتونیم کامل استفاده بکنیم، مثل I'll have finished، یعنی آینده کامل هست. پس میتونیم از will که مشخص آینده ساده هست، going to قصد در آینده، future perfect آینده کامل هست مثل همین قسمت I'll have finished، و future continuous که will plus be plus که verb ing هست، و یا imperative مثل start dinner without me. این start dinner برای آینده هست. اگر من تا ساعت 9 امشب نیامدم شما از اون موقع به بعد start کنید. imperative فعل امری هست. و اما future time clauses عبارت‌های زمانی آینده. I'll be ready as soon as I've had a cup of coffee. به محض اینکه یه فنجون قهوه بخورم آماده‌ام. Text me when your train's coming into the station. وقتی قطارت داره میرسه به ایستگاه به من پیام بده. I'm not going to buy the new model until the price has gone down a little. تا زمانی که قیمت‌ها یه ذره پایین‌تر نیاد من مدل جدید رو نخواهم خرید. I'm not going to work overtime this weekend unless I get paid for it. آخر این هفته اضافه کاری نخواهم کرد مگر اینکه بهم پولشو بدن. Take your umbrella in case it's raining when you leave work. چترتو بردار شاید موقعی که کارت رو ترک میکنی یا کارت رو تمام کردی داری میای بارندگی باشه. When you are talking about the future, use a present tense after these expressions. As soon as, when, until, unless, before, after, and in case. This can be any present form. For example, simple present, present continuous, present perfect. وقتی که دارید در مورد آینده صحبت میکنید معنا و مفهومتون زمان آینده هست. بعد از این عبارتهای زمانی حتما از زمان حال استفاده بکنید. یعنی اگرچه شرطی هست که مفهومش جمله در آینده هست شما باید، یادتون نره تکرار میکنم، باید بعد از if, when, as soon as, until, before و after و in case یادتون باشه in case نه و نه in case of از زمان حال استفاده بکنید. حالا این زمان حال میتونه حال ساده باشه، حال استمراری باشه و یا حال کامل باشه. We use in case when we do something in order to be ready for future situations, problems. Compare the use of if and in case. مقایسه داشته باشیم بین if و in case. In case رو گفتیم زمانی استفاده میکنیم که میخوایم برای وضعیت‌ها یا مشکلات آینده آماده باشیم. I will take an umbrella if it rains. یعنی I won't take an umbrella if it doesn't rain. اگر بارون نباره که من چتر بر نمیدارم. I'll take an umbrella if it rains. اگه بارون بباره من چتر بر میدارم. حالا این کیس رو ببینیم. I'll take an umbrella in case it rains. In case اینجا به چه معنایی هست؟ یعنی I will take an umbrella anyway because it might rain. چتر رو بر میدارم با خودم چون ممکنه که بارون بیاد. It might rain شایدی رو میرسونه. Probability رو میرسونه. احتمال بارندگی هست. I'll take. پس من این چتر رو بر میدارم. نکته بگیم در مورد in case و in case of. in case و in case of رو با هم دیگه اشتباه نگیرید. in case of رو معمولا روی علائم هشداری و آگهی ها معمولا میبینید، مثل in case of fire break the
glass، از اون دستگاه‌هایی هست که در آپارتمان‌ها هست یا در ساختمان‌های اداری هست که شما باید اون شیشه رو بشکنید در صورت آتش سوزی که بتونید آلارم رو، هشدار رو به صدا در بیارید. و یا call 911 in case of emergency. in case of یعنی در صورت. اما in case رو گفتیم که حالت دیگه هست، معنای in case of رو نمیده. و این دکتر هم بدونید که in case در گذشته هم کاربرد داره. مثلا I took a jacket in case it got colder later. من یه ژاکت یا یه کت با خودم برداشتم. چرا؟ چون ممکن بود که بعداً سردتر بشه. و نکته آخر هم برای in case این هست که یادتون نره که in case رو نمیتونید در ابتدای جمله بیارید. یعنی نمیتونید بگید in case it rains I'll take an umbrella. اما in case of که گفتیم که در صورت هست رو میتونید بیارید. پس in case رو در ابتدا نیارید. خب برمیگردیم به درس اصلیمون. سایت مجموعه زبان ایرانیان. In pairs, complete each sentence in your own words. حالا اگر با دوستاتون هستید این کار رو انجام بدید. اگر تنها هم هستید پاسخ رو خودتون رو بدید. البته این پاسخ ها آپشنال هست اما نمونه پاسخ هایی هست که با هم کار خواهیم کرد. خب میتونید از کتاب استفاده بکنید برای خوندن سوالا و پاسخ های possible answers رو هم اینجا آوردیم. Number 1. Don't let children play near a swimming pool unless. نذارید بچه‌ها نزدیک سطح شنا بازی کنن مگر اینکه unless داریم ببینید ساختار unless they can swim، مگر اینکه بتونن شنا کنن. و یا unless there is an adult watching them or adult watching them، مگر اینکه یه بزرگسال مراقب اونها باشه. Number 2. Never leave a dog locked up in a car if. هیچ وقت یه سگ رو توی ماشین که درش رو قفل کردید نگه ندارید. If it's a hot day، اگر روز خیلی گرمیه. و یا if you're going to be away for a long time، اگر قراره که برای مدت طولانی اونجا نباشید. Number 3. Keep a first aid kit in your house in case. یک جعبه کمک‌های اولیه رو در خونتون نگه دارید. In case رو گفتیم in case someone has an accident، یه وقتی میبینید که کسی دچار حادثه میشه. و یا in case someone cuts themselves، و یا وقتی کسی خودش رو زخمی بکنه. نکته ای رو اینجا برای themselves بگم خدمتون، معمولا به صورت grammatical themselves صحیح نیست، themselves صحیح هست، اما someone cuts themselves رو به صورت محاوره‌ای داره جا میفته. به جای اینکه بگیم he or she cuts herself or himself رو داریم جابجا میکنیم و جمله‌مون رو کوتاه‌تر میکنیم، به صورت محاوره‌ای themselves رو میگن چون دارن به یه نفر اشاره میکنن. اما هنوز این مسئله جا نیافتاده و به صورت grammatical صحیح نیست. شما سعی کنید که themselves رو استفاده بکنید، یعنی اون حالت جمع رو استفاده کنید. myself, yourself, himself, herself, itself داریم اینا که تک هستن و اونهایی که جمع میشن حالت جمعشون ourselves, yourselves و themselves هستن که اینا ضمایر تأکیدی هستن، قبلا صحبت کردیم. و number 4. Children shouldn't be left alone in the house until they are at least 12 years old و یا until they are old enough. خب بعد از until بوده زمان حال ساده رو استفاده کردیم. Number 5. Always unplug electrical appliances, for example a hairdryer, as soon as you finish or as soon as you have finished using them. همیشه وسایل الکتریکی و برقی رو appliances، وسایلی که در خونه استفاده میکنید مثل hair dryer که سه شعار هست یا مو خشک کن، اینا رو unplug بکنید، قطعشون بکنید، از برق بکشید به محض اینکه you finish زمان حال و یا زمان حال کامل استفاده شده، به زمان حال داره اشاره میکنه بعد از as soon as. چون در متن هم گفتیم در قسمت گرامر هم حتما اشاره خواهیم کرد، اینها به زمان آینده اشاره نمیکنن، در زمان حال استفاده میکنیم اینها رو. Number 7. Don't allow strangers into your house unless. غریبه ها رو تو خونتون اجازه ندید بیان مگر اینکه unless they show you identification or unless you are sure who they are. خب مگر اینکه اونها به شما identificationشون یا هویتشون رو نشون بدن و یا اینکه مطمئن باشید که کی هستن اونها. Number 8. If you're frying something and the oil catches fire. اگر شما دارید چیزی رو سرخ میکنید frying in a frying pan for example در مایتابه and the oil catches fire یعنی روغن آتیش میگیره don't throw water on it. اینجا حالت امپراتیو استفاده کرده، روش آب نریزید و یا cover it with a towel و یا اینکه روش رو با یه حوله بپوشونید. خب میریم قسمت 3 pronunciation.
Sentence stress and rhythm. Listen and write 6 sentences in the dialogues. خب به فایل صوتی 242 گوش میکنید. قسمت‌های خالی رو پر میکنید. البته با نگاه گرامری هم به این متن نگاه بکنید. ببینید کجاها با استرس بیشتری گفته میشه. اما در قسمت پایین به این نکته بیشتر خواهیم پرداخت. 2.42 Dialogue 1 1. I'll tell you as soon as I know my plans. 2. If 6 of us go, it won't be too expensive. 3. We'll have to book soon if we want to get something nice. Dialogue 2 4. I'll be waiting by the ticket office when you get there. 5. What will you do if I'm late? 6. Well, give me my ticket in case I get there at the last minute. خب پاسخ‌ها هم که گذاشتیم براتون دیالوگ 1 و دیالوگ 2 هست. جاگذاری بکنید اینها رو. بریم قسمت 243. 243 Listen to both dialogues and underline the stressed words you have written. خب این قسمت باید نگاه بکنید که کدوم کلمات استرس بیشتری دارن و پاسخ رو هم اینجا خواهیم گذاشت. سعی کنید که به این شکل علامت گذاری بکنید. بعضی از این علامت گذاری نشده. میتونید خودتون هم ادامه بدید علامت گذاری بکنید. کلماتی که استرس گرفتن مشخص هستن چه کلماتی هستن. کلماتی که مثل حروف اضافه و غیره هستن استرس کمتری میگیرن و کلمات مهم مثل صفت و اسامی کلماتی هستن که استرس بیشتری رو میگیرن. If we rent a house in the mountains, will you come skiing with us? I'll tell you as soon as I know my plans. How much do you think it'll cost? If 6 of us go, it won't be too expensive. Well, I'll have to check my dates first. Okay, but we'll have to book soon if we want to get something nice. How will I find you at the theater? I'll be waiting by the ticket office when you get there. Ticket office اون مکانی هست که باجه فروش بلیط هست. What will you do if I'm late? I don't finish work until 7. I'll wait for you until 7:20 and then I'll go to my seat. Well, give me my ticket in case I get there at the last minute. Okay? این قسمت رو هم با هم انجام دادیم. در قسمت C in pairs, practice the dialogues, try to say the sentences smoothly with a natural rhythm. سعی کنید که به آرامی این جمله ها رو با نگاه به اون علائم آندرلاینی که کردید به آرامی جمله رو بخونید. یعنی با سرعت کم بخونید و ریتم طبیعی داشته باشید و اون حالتهای استرس رو رعایت بکنید. خب در اینجا درس یونت 4B قسمت 1 به پایان میرسه. پیروز باشید. به نام خدا. Unit 4B Part 2 Page 40 Reading. Have you ever traveled very fast in a car or on a motorcycle? Do you know how fast you were going? How did you feel? Actually, I don't ride a motorcycle, but I used to drive my car fast. I mean very fast. I broke the speed limits so many times, I don't know, but I felt excited and sometimes nervous, so I stopped going fast. Part B, look at the article. Can you explain the title? Read the article once and answer the questions. The article says, I'm John, I'm a speedaholic. Speedaholic داره خودشو معرفی میکنه. من جان هستم، من یک speedaholic هستم. speedaholic یه پسوندی داره. هالک از الکهالیک اومده. الکهول که میدونید الکله. کسی که الکل زیاد مینوشه یا میخوره و معتاد به این کار میشه الکهالیک. الکهالیک که سپلینگش هم ALCOHOLIC هست. یعنی به این کار عادت کرده و زیاد داره، از حد معمول بیشتر داره مصرف میکنه. حالا این پسوند هالک رو معمولا بعد از یه سری اسامی میارن و اون اسم رو به حالت اکستریم میبرن و میگن که حالا اون حالت رو بیشتر داره. مثلا میگن speedaholic کسی که اعتیاد به سرعت داره و به سرعت زیاد. مثلا chocoholic کسی که شکلات زیاد میخوره. bookaholic کسی که کتاب زیاد میخونه یا علاقه زیادی به کتاب داره. علاقه وافر و بیش از حد رو با هالک نشون میدن که باید حتما بچسبونید به اون کلمه. خب قسمت B رو اول پاسخش رو ببینیم. In self-help groups where people have addiction problems, people usually introduce themselves at the first meeting by saying, for example, I'm, for example, James, I'm an addict.
This is because it is considered very important that people actually admit to others that they have an addiction. خب یه سری برنامه‌های آموزشی هست که در اون برنامه به رانندگان متخلف اون فرصت رو میدن که بیاد ببینه که چقدر کارش خطرناک بوده. سلف هلپ گروپس گروهایی هستن که خود کمک کن هستن، به خودشون کمک میکنن که در اون addiction، کلمه addiction رو با هم باید بریم کار بکنیم. addict و یا addiction رو ببینیم. addict noun هست someone who is unable to stop taking drugs. خب اولین معنایی که از کلمه addict به ذهنمون خطور میکنه کسی که معتاد هست، کسی که نمیتونه taking drugs رو stop بکنه، باید دارو مصرف کنه، مواد مخدر مصرف بکنه. For example drug, heroin و morphine etc. addict یعنی کسی که به drug addict هست، معتاد به drug هست، heroin هست و morphine. A recovering heroin addict کسی که معتاد به هروئین بوده داره ریکاور میکنه، داره بهتر میشه. و یا someone who is very interested in something and spends a lot of time doing it کسی که به کار خاصی معتاد شده باشه، اعتیاد پیدا کرده باشه، نه به مواد مخدر، هم بازم براش addict رو به کار میبریم. For example TV or sports addict. My nephew is a complete video game addict. اما addicted تلفظ رو دقت داشته باشید، برای addict صدای ا داشتیم، addicted صفت هست unable to stop taking a harmful substance, especially a drug, for example, addicted to. 50 million Americans are addicted to nicotine. خب مشخصه are addicted to. و اما اسمش addiction, the need to take a harmful drug regularly without being able to stop. Addiction اینجا دیگه کلمه اعتیاد هست. اعتیاد. پس addiction, addicted و addict رو با هم کار کردیم. برمیگردیم به متن درس. کسانی که addiction دارن، مشکلات addiction، مشکلات اعتیاد دارن، people usually introduce themselves at the first meeting by saying I'm James for example or I'm John. I'm an addict. اونجا میگن I'm an addict یعنی اعتراف میکنن، میپذیرن که یک معتاد هستن. این به خاطر این هستش که it is considered very important، خیلی مهم محسوب میشه که people actually admit رو با هم ببینیم. admit verb هست past tense and past participle. admitted double t میشه یادتون باشه و admitting که حالت present participleش هست. خب number one accept truth از پذیرفتن حقیقت هست. to give unwillingly that something is true or that someone else is right. وقتی که نمیخواید قبول کنید اما در واقع باید بپذیرید که چیزی درست هست و یا حق با کسی هست، شما admit میکنید، میپذیرید، اقرار به چیزی باید بکنید. admit و یا admit that you may not like her but you have to admit that she's good at her job. ممکنه که از اون خانم خوشت نیاد اما باید بپذیری که اون تو این کار ماهره و یا کارش رو خوب بلده. خب مثال های دیگه از admit هم هست، میتونید کار بکنید. برمیگردیم به درس. پس admit به این معنا هست admit unwillingly شما accept میکنید چیزی رو. that people actually admit to others به دیگران اعتراف میکنن، میپذیرن که they have an addiction اونها یک اعتیادی در ارتباط با چیزی دارن. سوالات قسمت B. What two alternatives are offered to speedaholics if they are caught? two alternatives گفتیم که دو گزینه‌ای که offered میشه، ارائه میشه به speedaholics که جنون سرعت دارن، اعتیاد سرعت دارن. if they are caught, they are caught. catch, caught. اگر دستگیر بشن یا گرفته بشن توسط پلیس چه alternatives هایی بهشون داده میشه. number two. What's the main thing that participants learn during the course? مهمترین چیزی که participants یعنی شرکت کنندگان در طول دوره یاد میگیرن چی هست؟ و number three. You think the course will make John Earl go more slowly? شما فکر میکنید یا به نظر شما این دوره باعث میشه که جان ارل بعد از این دیگه آرومتر رانندگی کنه؟ پاسخها رو هم چک میکنیم. The answer to number one is they can attend a speedaholic course or get points on their license. اونها دو تا آلترناتیو دارن وقتی که دستگیر میشن و یا اینکه بازداشت میشن توسط پلیس. They can attend a speedaholic course. اونجا باید یه دوره speedaholic رو برن شرکت بکنن. You attend بعد از اون دیگه حرف اضافه ای نمیخوای. You attend a course یا دوره رو باید شرکت بکنی و یا get points on their license یا اینکه روی گواهینامه رانندگیشون اونجا بهشون امتیاز منفی میدن. You get points. points اینجا positive نیست، negative هست. But the answer to number two is they learn that speeding is a huge risk which may cause
their death. خب اونجا یاد میگیرن که speeding یعنی سرعت رفتن is a huge risk که با هم میان معمولا ریسک بزرگی هست، اینا collocation هستن و which may cause ممکنه که باعث their death بشه، مرگشون بشه. death is a noun یادتون باشه. خب میریم قسمت 3 رو هم که باید به نظر خودتون حالا یا الان میگید یا اینکه بعد از اینکه متن رو خوندید انجام میدیم. خب قبل از اینکه به قسمت C بریم متن رو میریم با هم میخونیم. I'm John, I'm a speedaholic. Addiction therapy is the new way to stop speeding bikers and car drivers. خب addiction therapy که درمان اعتیاد هست، حالا این اعتیاد میتونه هر نوع اعتیادی باشه، روش جدیدی برای stop speeding bikers and car drivers هست. راننده هایی که تند میرن و یا سریع میرن رو جلوشون رو بگیرن. حالا speeding bikers موتور سواران هستن و car drivers هم که رانندگان خودرو هستن. John Earl is 25 and addicted to speed, an intoxicating combination of high-powered engines, testosterone, and youth. The word intoxicated is an adjective. Intoxicated formal meaningش که معنی اولش هست به معنی drunk هست، اپوزیتش sober هست. drunk میدونید که یعنی مست بودن، حالا در اثر مصرف الکل و یا غیره، و اپوزیتش هم sober هست. تلفظ sober که به معنای not drunk میتونه باشه و یا serious or careful وقتی که هستید sober هستید یعنی هوشیار بودن که اپوزیت drunk هست. For example, the driver was clearly intoxicated. مشخصا راننده مست بوده و intoxicated شده یعنی اون حالت طبیعی رو دیگه نداشته. معنای دومش happy, excited and unable to think clearly, especially as a result of love, success, power, etc. هست. کلا میتونید برای معنای دوم بگیم سرمست شدن، حالا شور و شعف پیدا کردن به خاطر اینکه حالا یکی از این حالت‌ها رو داشته باشی، حالا عشق باشه، موفقیت باشه یا قدرتی به شما دست داده باشه که دیگه نتونید درست فکر بکنید، پس سرمستی میشه. اما معنای تاکسیک که سم میشه یا زهر میشه، intoxicate مسموم شدن هم گاهی وقتا معنا خواهد داد. خب intoxicate وربش هست و intoxication هم که اسمش هست، میتونید یه مطالعه داشته باشید. برمیگردیم به درس. پس ترکیبی combine یعنی ترکیب کردن، combination اسمش هست ترکیبی intoxicating، ترکیبی سرمست کننده یا شور و شعف دهنده و یا حتی مسموم کننده از high powered engines که صفت این موتورها هست، موتورهای پرقدرت. تستوسترون رو بریم ببینیم با هم. تستوسترون noun هست the hormone chemical produced by the body in males that gives them their male qualities. تستوسترون همون هورمون تستوسترون هست. the hormone را هم معناش اینجا میبینید chemical produced by the body میشه معنای هورمون در males یعنی در افراد مذکر، در موجوداتی که مذکر هستن that gives them their male qualities که به اونها اون صفتهای نری یا مردانگی رو به اونها میده. تستوسترون یادتون باشه تلفظش هست تستوسترون. پس ترکیبی از high powered engines هست، testosterone هست and youth که جوانی هست. It's not the speed exactly, he says. میگه فقط دقیقاً این یک مسئله سرعت نیست. It's the adrenaline. این همون هورمون آدرنالین هست. It's the buzz you get when you go fast. باز به معنای excitement هست. The buzz you get یعنی اون هیجانی هست که وقتی که تند میری شما به دست میاری. But if you regularly drive at 120 miles per hour, 190 kilometers per hour, on a public road, sooner or later, you're going to get caught. And today, John is one of a dozen speeders attending a new program designed to cure them of their need for speed. اما اگر شما به طور منظم و همیشه بخواید با 120 مایل در ساعت معادل اون 190 کیلومتر در ساعت، مایل پر اور، کیلومتر پر اور که کیلومتر بر ساعت هست، on a public road در یک خیابون عمومی، در جاده‌های عمومی، دیر یا زود شما دستگیر خواهید شد، بازداشت خواهید شد. و today و امروز جان یکی از اون همه آدم‌هایی هستش که سپیدر هستن. سپیدرز کسایی که سرعت میرن. attending a new program برنامه جدید رو در اون شرکت کرده که designed to cure them که طراحی شده، برنامه‌ریزی شده برای معالجه اونها، درمان اونها، cure. و them of their need for speed که برای این نیازشون به سرعت بیان درمان بشن. It is similar to programs used to treat addiction
مشابه برنامه‌هایی هستش که برای درمان اعتیاد هست. It is similar to حرف اضافه یادتون نره. programs که پاسخ C هست در سمت چپ. programs used to treat که درمان هست مثل cure و to treat addiction. At the beginning of the course, the participants are asked to introduce themselves and admit that they have a problem. Hello, my name is John and I'm a speedaholic. در شروع دوره. At the beginning. گفتیم at the end در پایان هست. At the beginning در ابتدا. The participants شرکت کننده ها are asked مجهوله که ازشون خواسته میشه to introduce themselves خودشان رو معرفی کنن. ضمیر انعکاسی reflexive pronoun themselves and admit that گفتیم در مورد admit و بپذیرن یا اعتراف کنن اقرار کنن به اینکه that they have a problem مشکلشون رو میگن. Hello, my name is John and I'm a speedaholic. و من جنون سرعت دارم یا اعتیاد به سرعت دارم. میریم قسمت پایین. The speedaholics course is for serious and habitual offenders and is offered as an alternative to getting points on your license. دوره speedaholics رو برای جرم‌های جدی‌تر و اونهایی که عادت شده ارائه کردند. offender از کلمه offense میاد و offenders کسانی هستند که متخلفن. حالا habitual از habit میاد که میدید عادت هست. متخلفینی که عادت کردند. somebody who is guilty of a crime offender کسی که مجرم هست گناهکار هست و جنایتی رو حالا مرتکب میشه جرم رو مرتکب میشه offender هست متخلفه. and is offered و ارائه میشه as an alternative به عنوان گزینه‌ای برای اینکه شما حالا پوینتس نگیرید روی لایسنستون یا گواهینامه‌تون. اینو بهتون ارائه میکنن این دو رو. it is based on research into the attitudes of young drivers and bikers says Chris Burgess, a psychology lecturer at Exeter University who created the program. Chris Burgess که یک استاد روانشناسی در اکستر یونیورسیتی هست و این برنامه رو ایجاد کرده یا این طرح رو ایجاد کرده و خالق این طرح بوده، میگه که این برنامه بر اساس تحقیقی بر نگرش و یا نگاه رانندگان جوان و یا موتورسواران جوان ساخته شده یا بنا شده. There are courses for both car drivers and motorcyclists. دوره‌هایی برای هر دو گروه رانندگان اتومبیل و موتورسایکلیست که موتورسواران هست وجود داره. There is an element of addiction in this sort of behavior says Burgess. در این نوع رفتار this sort of behavior there is an element of addiction. عنصر اعتیاد درش وجود داره. It is sensation seeking. It is taking risks, looking for that buzz, but ignoring the potentially fatal consequences. برگس در ادامه میگه It is sensation seeking. Seek یعنی جستجو کردن. جستجوی احساسات هست. دنبال حس رفتن هست. It is taking risks که در درس قبل گفتیم این به دنبال خطر رفتن و خطر کردن هست و دنبال اون باز که گفتیم excitement هست رو شامل میشه. اما ignoring یعنی توجه نکردن، اعتنا نکردن به potentially fatal consequences. fatal یعنی مهلک، کشنده، خطرناک. potentially fatal consequences که نتایج بالقوه مرگبار هست. They all have the feeling that که پاسخش دی هست. Although other people get injured and even die, it's not going to happen to me. اگرچه دیگران ممکنه که زخمی بشن و یا حتی بمیرن. Get injured یادتون باشه برای انسان. Get injured برای وسایل میگیم damage استفاده میکنیم. صدمه دیدن برای انسان injured هست. و even die یا حتی بمیرن. It's not going to happen to me. It's not going گفتیم که حالت آینده رو نشون میده اما قرار نیست برای من اتفاق بیفته. Today's course, which is for motorcyclists, is led by Robin Durgis, a police officer who is a senior investigator of road death and an avid biker himself. دوره‌ای که امروز ما در اون شرکت کردیم یا دوره امروز which is for motorcyclists ضمیر موصولی رو آورده که برای موتورسایکلیست ها هست is led by یعنی هدایت میشه مدیریت میشه by Robin Durgis, a police officer پلیس آفیسری که دوباره ضمیر موصولی who is a senior investigator
of road death. خودش یکی از محققین یا تحقیق کننده های ارشد تلفات جاده‌ای هست و is an avid biker himself. کلمه avid کلمه خیلی خوبی هست، با هم کار میکنیم. خودش هم یک avid biker هست. بریم avid رو ببینیم. avid adjective هست. doing something as much as possible. سینونیمش هم keen هست. همینجا با هم avid و keen رو هم یاد میگیریم. An avid collector of old jazz records. کسی که جمع آوری کننده آهنگ‌های جاز قدیمی هست و مشتاق به این کار هست. علاقه‌مندی شدیدی داره. An avid reader. کسی که گفتیم حالا میتونه bookaholic هم براش بگیم باشه. Keen هست یعنی مشتاق به این کار هست. تو thesaurus هم ببینیم enthusiastic میگیم eager. اینها کلماتی هستن که همه به معنای مشتاق و علاقه‌مندی شدیدی به چیزی رو داشتن هستن. avid، keen، enthusiastic، ایگر رو در کنار هم یاد بگیرید. بر هر کدوم یه مثال انگلیسی بزنید که براتون جا بیفته. میریم به درس. سایت مجموعه زبان ایرانی. خب این آفیسر هم خودش یک موتور سوار واقعا حرفه‌ای هست و واقعا عاشق این کار هست. After introducing themselves، بعد از اینکه خودشون رو معرفی میکنن. After کلمه هست preposition، بعد از اون ما gerund داریم یعنی حالت ing. بعد از اینکه خودشون رو معرفی میکنن نمیگیم after to introduce و یا after introduce. After introducing themselves، بعد از اینکه هر کسی خودش رو معرفی میکنه. پاسخ نمبر 3 ما A هست. The speakers are asked to explain why they were stopped and to give details of any accidents they've had. speakers ازشون پرسیده میشه که توضیح بدن چرا اونا رو متوقف کردن و جزئیات هر نوع حادثه یا تصادفی که تا حالا داشتن رو باید بگن. They range in age from 18 to mid-40s and most were caught doing at least 20 miles per hour or 36 kilometers per hour over the speed limit. سن اونها رنجش بین 18 تا بین دوره 40 سالگی، حالا 40 تا 45 سالگی هست و اکثرا هم تا زمانی دستگیر شدن و یا اینکه متوقف شدن که 20 مایل و یا 36 کیلومتر بالای اسپید لیمیت سرعت داشتن. درگیس get straight to the point. درگیس مستقیم میره به سر موضوع، به اون موضوع خاصی که میخواد صحبت بکنه و میگه motorcyclists make up just 1% of all the vehicles on the road, but 33% of all deaths and serious injuries happen to motorcyclists. موتورسوارا 1% تمام وسایل نقلیه توی جاده رو تشکیل میدن. make up just فقط 1%. پرسنت رو هم علامتش ببینید بعد از عدد قرار میدیم، اما 33% همه فوتی ها و serious injuries صدمات یا جراحات شدیدی که در جاده اتفاق میفته برای موتورسیکلیست ها هست. Unless something changes, if we meet up here in a year, one of you will be dead. در ادامه میگه که اگر ما سالانه بیایم اینجا با هم در این جلسه شرکت بکنیم و گزارش بدیم، یکی از این موتورسواران کشته میشه مگر اینکه اتفاق بیفته. Says Dergis, we want to give them a sense of their own vulnerability, their human limitations, and to help them make a realistic assessment of the risks involved. درگیس در ادامه میگه ما میخوایم به اونها حس their own vulnerability رو بدیم. واژه vulnerable رو ببینیم. adjective هست. vulnerable تلفظ vulnerable. Someone who is vulnerable can be easily harmed or hurt. اپوزیتش هم invulnerable هست. vulnerable یعنی آسیب پذیر هست. He took advantage of me when I was at my most vulnerable. وقتی که من البته take advantage رو در ادامه درسم کار خواهیم کرد. take advantage of somebody or something به این معنا هستش که حد اکثر استفاده رو از چیزی بردن. من وقتی که در آسیب پذیرترین حالتم بودم اون بیشترین استفاده رو از من برد. took advantage of me when I was at my most vulnerable. و یا be vulnerable to something. Children are most vulnerable to abuse within their own home. vulnerable بودن یعنی آسیب پذیر بودن. Number 2, a place, thing or idea that is vulnerable is easy to attack or criticize. For example, the fort was vulnerable to attack from the north. fort قلعه هست، قلعه قدیمی که بوده سربازان در آنها زندگی میکردن و محافظت میکردن از جایی. آسیب پذیر بوده در برابر حمله از سمت شمال. adverbش هم vulnerably و vulnerability که نونش هست و ما با این الان سر کار داشتیم به معنای آسیب پذیری بوده. ما میخوایم به اونها
احساس their own vulnerability رو بدیم که اونها هم آسیب پذیر هستن، محدودیت های انسانیشون رو میخوایم بهشون بگیم. and to help them make a realistic assessment یعنی ارزیابی کردن. میخوایم به اونها کمک کنیم که بتونن یک ارزیابی منطقی داشته باشن of the risks involved، از خطراتی که در این کار وجود داره. it's not about stopping people from enjoying writing, it's about preventing death. این موضوع و یا این دوره در مورد این نیستش که ما بخوایم مردم رو از لذت بردن از سواری بخوایم محروم بکنیم یا جلوشون رو بگیریم. این دوره برای جلوگیری جلوگیری stop کردن از death هست، از مرگ و میر هست. Toward the end of the day he asked. Number 4 پاسخش ای هست. The class to write down their worst experience on the road, their potential risk areas, and what they need to remember to keep themselves alive. Toward the end of the day یعنی دیگه در پایان کلاس که میشه، در پایان روز. He asks them, the class، از اونها میخواد، از کلاسی که شرکت کردن میخواد که their worst experience رو در جاده بنویسن و potential risk areas، جاهایی که واقعا پر خطر هست رو بیان بیان بکنن، و اینکه what they need to remember to keep themselves alive، و اینکه چه چیزی لازم دارن که همیشه یادآور این باشه که باید زنده بمونن تا خودشون رو زنده نگه دارن. The problem is that people get on their bikes and suddenly think they are Valentino Rossi, says John. مشکل اینه که مردم وقتی که سوار موتوراشون میشن یه دفعه فکر میکنن که والنتینو روسی شدن. والنتینو روسی رو در قسمت پایین میگه که is an Italian motorcyclist who has won 9 Grand Prix World Championships، که موتورسوار ایتالیایی هست که قهرمان بوده و چندین بار گرند پری رو در قهرمانی جهانی، جام جهانی کسب کرده. خب فکر میکنن که یک موتورسوار حرفه‌ای هستن یا موتورسوار مسابقه‌ای هستن. Standing in the parking lot at the end of the course, the bikers seem to have taken everything they have heard very seriously. خب در پایان دوره در قسمت پارکینگ اون مرکز the bikers که اونجا قرار گرفتن، یعنی موتورسوارا که اونجا ایستادن، به نظر میرسه که to have taken everything they've heard very seriously، به نظر میرسه که هر چی که بهشون گفته شده یا شنیدن رو خیلی جدی دیگه گرفتن. Taken very seriously. John admits, it's certainly made me more aware. جان میپذیره یا اقرار میکنه و میگه که واقعا من رو این مسئله made me more aware، منو آگاهتر و بیدارتر کرده. I know I sometimes behave like an idiot. میدونم که بعضی وقتا مثل یک idiot یا stupid یا احمق رفتار میکنم. But that's not to say I won't forget all about it in a few weeks. اما قرار هم نیستش که ظرف چند هفته بخوام این موضوع رو فراموش بکنم. Burgess knows this. Number 5 پاسخش B هست. So before leaving, each of them is given a metal key ring engraved with a cross section of a head inside a helmet. برگس این رو میدونه و بنابراین قبل از اینکه اونها بخوان اونجا رو ترک بکنن، هر کدوم از اونها بهشون یک متال کی رینگ داده میشه، یک سویچی که در تصویرم پایین میبینید، یک دست کلیدی بهشون داده میشه یا سویچی بهشون داده میشه که روی اون is given a metal key ring engraved یعنی حالت حکاکی شده with a cross section of a head که با یک تصویر برش ارضی یک سر هست inside a helmet، داخل یک هلمت یا کلاه موتورسواری هست یا کلاه ایمنی هست. It is to remind them of a part of the course that explain what can happen to the brain in a collision. این برای این بهشون داده میشه که to remind them of a part، که اونها رو به یادشون بیاره از دوره‌ای که یا در بخشی از دوره که بهشون توضیح داده شد که در یک collision یعنی در یک تصادم چه اتفاقی برای مغزشون میفته. The idea is that they will see the key ring when they are writing and it will make them think twice, says Burgess. برگس میگه که ایده پشت این کار این بود که وقتی که اونها این جاسویچی رو میبینن، این علامت رو میبینن وقتی که دارن موتور سواری میکنن، این کار بهشون یادآور میشه که باز هم در مورد سرعتشون فکر بکنن یا مواظب سرعتشون یا تند رفتنشون باشن. Adapted from the Sunday Times. The رو فراموش نکنید، برای مجلات و یا روزنامه ها میاریم The Sunday Times، The Washington Post. خب این قسمت تمام شده. برمیگردیم به قسمت قبل، پارت دی رو ببینیم.
Look at the highlighted phrases. With a partner, use your own words to say what they mean. خب قسمت هایلایت شده رو the buzz you get, the excitement you get گفتیم habitual offenders, the offenders who have the habit of going fast. Potentially fatal consequences رو میتونیم بگیم dangerous effects of this, for example, kind of writing. Gets straight to the point, مستقیم میره به سر اصل مطلب هست. A sense of their own vulnerability گفتیم معانیشون رو و در ادامه در قسمت بعد در vocab هم خواهیم گفت که این phrasal verb های take چی هستند. Which of the two punishments for speeding, taking the course or getting points on your license, do you think would be more effective in your country? میتونید در مورد این موضوع صحبت بکنید. The course or getting points on your license, which one is better. در قسمت glossary هم که speed و points on your license رو صحبت کرده. میریم با هم ببینیم. Speed که میدونید the rate at which something moves or travels. سرعت رو توضیح میده. Points on your license in the US and many other countries if you committed driving offense. اگر شما مرتکب یک خلاف رانندگی بشید. To commit گفتیم یعنی مرتکب شدن. You may get penalty points. خب امتیازات جریمه میگیرید on your license if you get more than 11 points in 18 months. For example, in New York State, you can be banned from driving. اگر در به عنوان مثال ایالت نیویورک شما 11 پوینت منفی بگیرید در ظرف 18 ماه you can be banned. شما رانندگیتون رو ازتون میگیرن و نمیتونید دیگه رانندگی بکنید. والنتینو روسی رو هم که در متن توضیح دادیم. میریم به صفحه 41 part 5 listening. Part 5 listening. You are going to listen to an expert talking about the risks of driving. Before you listen, choose which you think is the correct option, A, B or C. Compare with a partner and give reasons for your choice. خب باید یه listening رو با هم انجام بدیم. میتونید این listening رو گوش بکنید و بعد بیایید پاسخ‌ها رو چک بکنید و یا اینکه قبل از اینکه به listening گوش کنید بیایید با هم این کار رو انجام بدیم. Number 1, the most dangerous thing to be on the road is A pedestrian. Pedestrian پیاده هست، کسی که عابر پیاده هست. Number 2, most fatal accidents happen because drivers are distracted. اغلب تصادفات مرگبار زمانی اتفاق بیفته که راننده ها distract میشن یعنی حواسشون پرت میشه. Number 3, driving at night is 4 times پاسخمون B هست is 4 times is dangerous as driving during the day. رانندگی در شب 4 برابر خطرناکتر از رانندگی در طول روز هست. ساختارش رو دقت داشته باشید یا خیلی جاها میتونه براتون کاربردی باشه. Something is 4 times, 2 times, 3 times as dangerous as و یا as حالا صفت دیگه میتونه باشه as big و یا as small as و حالا ادامه مطلبتون میتونه باشه. پس 4 برابر خطرناکتر رو به این شکل میگیم. Number 4, you're most likely to have an accident on a Saturday afternoon. احتمالی که تصادف داشته باشید بیشتر در Saturday afternoon هست که برای شب تعطیلات اونها هست. Number 5, most accidents happen very close to your house. اکثر تصادفات نزدیک خونه اتفاق میفته. Number 6, the worst roads for fatal accidents are بدترین جاده ها برای تصادفات مرگبار country roads هستن. جاده های خارج از شهر هستن که در روستاها هستن معمولا. Number 7, mile for mile. Women have more A. minor accidents than men. Minor accidents تصادفات جزئی هست. زنان تصادفات جزئی کمتری نسبت به مردان دارن. و اما mile for mile هست که در خود متن توضیح خواهیم داد که چی هست. اما 8. The age at which a driver is at most risk is سنی که راننده در بیشترین خطر هست is under 25. زیر 25 سال هست. خب به این ترتیب بریم قسمت listening. Listen once and check your answers. بریم متن رو با هم کار کنیم. 2.44. For most of us, the riskiest thing we ever do is to get into a car and drive. And because this is something that we do almost every day of our lives, we need to take the risks involved in driving very seriously. Sandra, you're an expert on road safety. An expert on road safety. کارشناس ایمنی جاده هستی شما. How dangerous is driving compared to other ways of getting around? Other ways of getting around به معنی به اطراف رفتن هست. حالا با ماشین و یا با وسایل نقلیه دیگه.
Driving gets a lot of bad publicity. When something gets a lot of bad publicity یعنی که شهرت بدی پیدا میکنه یا به بدی شهرت پیدا میکنه. Statistics show that mile for mile, it's riskier to be a pedestrian or a jogger than to drive a car or ride a motorcycle. A pedestrian یعنی کسی که عابر پیاده هست. A jogger کسی که نم نم میدوه در کوچه یا خیابون. و در این قسمت گفتیم که mile for mile رو توضیح میدیم. Mile for mile هم به این معنا هست که اگر مقایسه بکنیم 1 مایل رو برای یک پدستریان و 1 مایل رو برای یک حالا درایوینگ کار و یا رایدینگ موتورسایکل میبینیم که در 1 مایل هایی که داریم مقایسه میکنیم این حالت پدستریان خطرناکتر هست than to drive a car or ride a motorcycle. پس مایل فور مایل به این معنا هست، یعنی 1 مایل از این طرف نسبت رو مقایسه کنیم با 1 مایل از این طرف نسبت. حالا پدستریان باشید یا جاگر و یا درایو کار و موتورسایکل رو. But car accidents do happen. Car accidents do happen تاکید میکنه، اما تصادفات رانندگی یا خودرو اتفاق میافتن. What's the main reason? Many fatal accidents occur because someone has broken the law. The most frequent cause of fatal accidents in the U.S. is distracted driving. Distracted driving یعنی رانندگی با حواس پرت. When a driver focuses his attention on a cell phone or to eat something, and the second most frequent is driving too fast. And the third major cause of fatal accidents is drunk driving. Drunk driving یعنی بعد از خوردن مشروبات الکلی بخواید رانندگی کنید. Tell us about some of the other factors that can increase our chances of having an accident. Well, the time of day we're on the road is a very significant factor. A very significant factor. Significant means very important. A very important factor. فاکتور خیلی مهمی هست. Oh. Generally speaking, driving at night, for example, is 4 times as dangerous as during the day. This is mainly because visibility is so much worse when it's dark. Visibility is so much worse. So visibility یعنی قدرت دید. By day, a driver's visibility is roughly 500 yards. But at night, driving with headlights, it can be as little as 120 yards. By day یعنی در طول روز. قدرت دید یک راننده is roughly 500 yards تا 500 یارد میتونه باشه. واحد یارد هم که میدونید 90 سانتی متر هست و 500 یارد هم تقریبا یه چیزی کمتر از 500 متر میشه. But at night driving with headlights همون چراغای بزرگ جلوی خودرو هست. این قدرت دید میتونه as little as 120 yards بشه. به 120 یارد کاهش پیدا میکنه. یه چیزی تقریبا 110 متر. Are there any times of day or night that are particularly risky? Research shows that you're most likely to have an accident between 5 and 7 p.m. during the week. That's to say during the evening rush hour. And especially in the winter when it's dark. And the day of the week when you're most likely to have an accident is Saturday. Huh. In the U.S., more accidents happen on a Saturday than at any other day. Why do you think that is? Why do you think that is? فکر کنید دلیلش چیه؟ It's probably because the weekend is when the highest number of people are driving. Therefore, the more people driving on the roads increases the chances of having an accident. Which brings us to where accidents happen. Just over 50% of accidents happen within 5 miles of where we live. اوکی، در قسمت قبل هاوس میگه which brings us to where accidents happen. خب به این نکته میرسیم که حالا تصادفات کجا اتفاق میافتن. Statistically, the most common kind of accident is crashing into a parked car near our home. Statistically یعنی طبق آمار. Research shows that drivers concentrate less well when they're driving on familiar roads. Fortunately, most of these accidents are not fatal. So, what about fatal accidents? Where do these tend to happen? As far as fatal accidents are concerned, the riskiest kind of road to drive on is a rural road. As far as fatal accidents are concerned تا جایی که مربوط به تصادفات مرگبار میشه به این معنا هست concern اینجا و rural road هم که جاده های خارج از شهر هستن، جاده های روستایی.
More fatal car crashes in the U.S. happen on country roads than on city streets. In fact, 4,000 more car accidents happen on a country road than on an urban road. And why is that? Drivers often think that it's okay to break the speed limit on these roads because there's less traffic. And consequently, they take more risks. And the safest kind of road to drive on? A freeway is by far the safest kind of road. People, usually men, say that women have more accidents than men. Is that true? Well, it is true that mile for mile, women have more minor accidents than men. But a man is twice as likely to be killed in a car accident as a woman. So خب در قسمت بالا دوباره mile for mile رو حالا میتونید مقایسه بفرمایید. درسته؟ mile for mile women have more minor accidents than men. بله اگر مایل به مایل مقایسه بکنیم یک مسیر یک مایلی برای یک خانم و یک مسیر یک مایلی برای آقا در نظر بگیریم احتمال تصادف خانم ها بیشتر هست. But a man is twice as likely to be killed in a car accident as a woman. Twice به معنی دو برابر هست. اما احتمال کشته شدن یک مرد در تصادفات بیشتر هست نسبت به زنان. So men really are more dangerous drivers then? Women, by nature, are usually much more careful and cautious drivers than men. By nature طبیعتاً به این شکل و در اینجا ما cautious داریم. Cautious drivers یعنی رانندگان با احتیاط. In general, men take far more unnecessary risks when they're driving than women. The age of a driver must be an important factor too. Yes. In fact, it's probably the most important factor. The most important factor. چرا گفتیم the most در نگفتیم the most؟ برای اینکه میخواد most important factor رو اینجا رو با تأکید بیشتری بگه و اینجا صدای the رو میگه the most important factor. چه جاهایی the رو حرف تعریف رو میگیم the؟ گفتیم جایی که بعد از the معمولا حروف با صدا باشه. For example, the American, the British. مشخصه بعد از the ما حرف با صدا داشتیم گفتیم the American و برای British گفتیم the British. خب یه مثالش. و گفتیم که جای دیگه که باید این the رو the تلفظ بکنیم اونجایی هست که میخوایم تاکید خیلی خیلی بیشتری بخوایم به اون صفت و یا اسم بدیم و به این شکل میگیم the most important factor و اگر خواستیم این most important factor رو خیلی بیشترش بکنیم میگیم the most important factor و یا برای اسامی که اسامی خاصن میخوام بگیم از اون اسم یه نفر وجود داره. For example, the George وقتی میگیم یعنی همون جورجی که همه دیگه میشناسنش. A driver aged between 17 and 24 has double the risk of having an accident than an older driver. The reasons for this are obvious. This is the age when drivers have very limited experience with driving, but it's also when they're most likely to drive too fast and take unnecessary risks, particularly if there are other young people in the car. Which is why a lot of people would like to see the age limit for having a driver's license raised to 21. They would like to see the age limit for having a driver's license raised to 21. که اونا میخوان محدودیت سنی رو ببرن از 18 سال ببرن تا 21. Raised to یعنی بالا برده شده. I think it would be a very good idea. Well, that's all we have time for. Thank you very much for coming into the studio today, Sandra. And to all you drivers out there who are listening, drive safely. Part C. Listen for more details for each question in A. قسمت بالا رو یه دور دیگه میتونید گوش بکنید و سوالات 1 to 8 رو مجددا چک بفرمایید. پاسخ رو با توضیحاتی که داره در 2 قسمت متنی قرار میدیم. براتون میتونید پاز بفرمایید و چک کنید. یعنی یکی 1 to 5 هست و یکی دیگه هم 6 to 8 هست. پاز کنید و پاسخاتون رو چک بفرمایید. اما part D. Talk to a partner. Number 1. Would these statistics probably be similar in your country? Statistics آمار گفتیم هست. Yes, I think it is. Number 2. Do you think the age limit for having a driver's license should be raised? چه چیزی driver's license برای the age limit for having a driver's license باید افزایش پیدا بکنه. Should be raised. In my opinion, or I think no, but they must pass more difficult driving tests or exams.
Number 3, do you think punishments for dangerous driving should be more severe punishments؟ تنبیهات هست و for dangerous driving should be more severe باید شدیدتر بشه. میتونید به هر شکلی پاسخ بدید. For example, I think the more severe the punishment will bring the better results. و یا number 4, what else do you think would help to reduce accidents in your country؟ هر نظری که دارید میتونید به زبان انگلیسی حتما باید بیان بکنید، دفاع بکنید، نظرتون رو بگید، بخشای مثبتش رو بگید، بخشای منفی رو بگید که چه تأثیراتی داره، چطوری میتونید reduce بکنید accidents in your country. For example, a good understanding of handling a car and knowing about your negative points and your positive points in driving can help you reduce accidents, for example, in your country or in our country. میتونید مثال بزنید. Number 5, do you or does anybody you know often drive too fast? Okay, for example, I myself used to drive too fast or so fast when I was young, or when I was younger, but I'm more careful now. I don't drive that fast and I consider myself a good driver now. خب این قسمت رو انجام بدیم. با هم میریم قسمت 6 vocabulary. Expressions with take. خب اصطلاحاتی داریم با take. Look at 3 sentences from the lesson. What do the highlighted phrases with take mean? Which one is a phrasal verb? خب take رو میبینید در عبارات مختلفی اومده در 3 جمله که در پایین داریم و بگید که اینجا به چه معنایی هست و کدوم یک از اینها phrasal verb رو ساخته. Do you usually take out insurance when you travel? آیا معمولا وقتی که سفر میکنید فرم بیمه رو پر میکنید؟ Take out insurance. و it's sensation seeking, it's taking risks. و اینجا به معنای ریسک کردن، خطر کردن هست. یا گفتیم run the risk هم معناش میشه taking risks. و we need to take the risks involved in driving very seriously. لازم هست که ما take the risks involved in driving، ریسک هایی که در رانندگی هستن رو very seriously بگیریم، ریسک ها رو خیلی جدی بگیریم. خب take out گفتیم که پاسخ ما هست که میتونه phrasal verb باشه. با هم قرار گرفتن do you usually take out phrasal verb هست یا عبارت فعلی. معنای take out insurance رو گفتیم to pay for a service here, to be insured when you're on vacation. Taking risks to do something dangerous even though you know that something bad could happen as a result. Take very seriously و یا take something very seriously, to think that something is important and needs your attention. Take out as a phrasal verb که گزینه اولیه ما هست و این متن رو هم در قسمت اول یعنی درس قبلی داشتیم. For B1 داشتیم take out insurance. میریم ادامه درس رو داشته باشیم در قسمت B در مورد take, expressions with take و phrasal verbs with take بیشتر صحبت کنیم. Match some more expressions and phrasal verbs with take to their meanings. میریم قسمت پایین. Expressions with take و phrasal verbs with take. Number 1, take care of. Take care of معنای look after هست. Take care of somebody. Look after somebody. 2, take advantage of. Take advantage of number 2 هست که پاسخش H هست. Make use of an opportunity. Make use of an opportunity. They take advantage of معنای استفاده کردن از موقعیتی هست. Number 3, take part in. شرکت کردن هست. Number 3, participate in. پاسخ C هست. Participate in یعنی شرکت کردن. Participants یعنی شرکت کنندگان. Take place یعنی اتفاق افتادن. Number 4 هست که D میشه پاسخش. Happen اتفاق افتادن. البته میتونید برای مثال بگیم که for example this tradition takes place or this ceremony takes place, this event takes place و یا happens for example in January. Number 5, take time و یا take your time که گزینه معادل number 5 مون هم do something slowly not in a hurry هست که F میشه پاسخمون. do something slowly چیزی رو به آرامی انجام دادن و عجله نکردن هست. Number 6, take into account. Take into account گزینه I هست. در قسمت پایین میتونید چک بفرمایید think about somebody or something when you are making a decision. Take into account یعنی چیزی رو به حساب آوردن، حالا یا کسی رو یا چیزی یا موضوعی رو در نظر گرفتن زمان تصمیم گیری. بریم قسمت پایین phrasal verbs with take. Take after.
take after گزینه G هست be similar to somebody. take after یعنی شبیه به کسی بودن. You take after your father for example. You take after your mother. You are similar to your mother for example. Number 8 take off. 8 گزینه E هست در قسمت بالا. take off به معنای for planes برای هواپیما به معنای leave the ground هست. for clothes remove هست برای هواپیما بلند شدن و برای لباس در آوردن هست take off. و take up number 9 هست که به معنای begin a new activity. phrasal verb خیلی مهمی است. take up phrasal verb هست به معنای شروع کردن یک فعالیت جدید. for example I took up golf or I have taken up golf recently. من بازی گلف رو جدیداً شروع کردم به عنوان hobby as a hobby. میریم قسمت C. complete the questions with the phrasal verb or expression from B. Then ask and answer with a partner. Give examples to explain your answers. خب قسمت بالا expression های با take رو کار کردیم. phrasal verb ها رو کار کردیم. معادلش رو هم گفتیم. میریم در 8 جمله پایین ببینیم که از کدوم یکی از گزینه های بالا میتونیم استفاده بکنیم. Number 1. Who do you take after more? Your father or your mother? شما بیشتر به کی شبیه هستید؟ Who do you take after? take after گفتیم شبیه کسی بودن هست. take after یعنی be similar to your mother or similar to your father. Do you worry about your health? Do you take care of yourself? آیا در مورد سلامتت نگران هستی؟ آیا مراقب خودت هستی؟ Do you take care of yourself? Number 2 هست. Number 3. Do you get up very quickly in the morning or do you take your time? آیا صبح زود بلند میشی؟ بلافاصله از رخت خواب بلند میشی و یا اینکه سعی میکنی با آرامی و با آرامش بخوای بلند شی. Number 4. Have you ever not taken advantage of a good opportunity and regretted it? میتونه ادامه جمله باشه. آیا هیچ وقت شده که از یک فرصت خوب استفاده نکرده باشی و بعد and regretted it و پشیمون شده باشی؟ Number 5. Have you ever taken part in a demonstration? آیا تا به حال در یک تظاهراتی شرکت کردی یا نه؟ taken part in حرف اضافهش هم هست. Number 6. Have you taken up a new sport or hobby recently? taken up گفتیم شروع کردن. present perfect هست به خاطر have you آورده. آیا اخیراً recently ورزش جدیدی رو یا هابی جدیدی رو شروع کردی؟ تفریح جدیدی رو، سرگرمی جدید رو taken up کردی. Number 7. Has any big sporting event ever taken place in your city or nearest big city? آیا رخداد ورزشی بزرگی در شهر شما صورت گرفته، رخ داده؟ have ever taken place in your city. Number 8. If you were thinking of buying a new computer or cell phone, what factors would you take into account? اگر قرار بود که یه کامپیوتر و یا یک سل فون جدید بخری، چه فاکتورهایی رو شما مد نظر قرار میدادید؟ take into account بوده که در بالا توضیحش رو داریم. خب میریم قسمت پایین giving examples. We often use for example or for instance to give examples. از for example و for instance میتونیم استفاده بکنیم برای بیان به عنوان مثال. I take after my mother for example or for instance we both have the same sense of humor. خب من شبیه مادرم هستم. I take after my mother گفتیم similar هست. For example به عنوان مثال و یا for instance we both ما هر دوتامون the same sense of humor داریم، یعنی هر دوتامون شوخ طبعی خاص خودمون رو داریم، مشترک هستیم در این خصوصیت. Number 7. Writing page 115. Writing for and against. Write a blog post. خب میریم با هم صفحه 115 و writing رو هم داشته باشیم. For and against. Read a post about adventure sports on a blog site called For and Against. Do you think there are more advantages or more disadvantages? خب بیایم اول در مورد for and against بگیم چی هست. For و against یعنی که شما موافق باشی یا علیه چیزی باشی، مخالف چیزی باشی. Pros and cons هم داریم یا pro and con که به معنای in favor of or opposed to یعنی موافق و مخالف بودن چیزی. خب ادونچر سپورتس هم که میدونید که ورزش های ماجرایی هست. میریم قسمت B. Read the blog post again and complete it with the linking expressions from the list. Two of them are interchangeable. دو تا از این کلمات قابل جابجایی هستن، میتونن جای همدیگه قرار بگیرن. خب بریم متن رو بخونیم. Everything has two sides to it, a positive one and a negative one. Post your opinions on our blog. Adventure sports, fun or too risky? Every year, more and more people are tempted by the idea of going on an adventure sports vacation, especially during the summer months.
خب هر سال تعداد آدمای بیشتری are tempted، تحریک میشن، اقوام میشن برن با این ایده که یک ادونچر سپورتس رو در ویکیشنشون داشته باشن، خصوصا اسپشیلی گفتیم با ای میاریمش اینجا، به ویژه در طول ماهای تابستان. Spending your vacation being active and enjoying the outdoors has a lot of advantages. خب داره شروع میکنه، میخواد ادونچر سپورتس رو بیا صحبت بکنه، دیگه فان هست یا تو ریسکی هست، میخواد مقایسه داشته باشه و نکات مثبتش رو در ابتدا بیاد بگه و بعد بیاد نکات منفیش رو بگه. یعنی اول فور رو میگه و بعد اگینستش رو میگه و یا پرو و کانش رو میخواد بگه. پس به این ترتیب ما در پاراگراف اولی که داریم الان کار میکنیم ادوانتیجش رو داریم کار میکنیم. هر اصطلاحی که در اینجا استفاده میشه جهت کمک به پشتیبانی این ایده هست که آیا خوبه یا نه. Spending your vacation, being active and enjoying the outdoors has a lot of advantages. کلا شروع میکنه و میگه که فعالیت بیرون از خونه داشته باشید این ادوانتیج های بسیاری داره، بیشماری داره، مزایای زیادی داره. به این شکل شروع میکنه. The main advantage، مزیت اصلی این موضوع این هست is that adventure sports like many other physical activities offer health benefits. خب میگه که ادوانتیج اصلی این یا مزیت اصلی این فان داشتن یا اسپورت هایی که داریم در بیرون از منزل این هستش که مثل بقیه فعالیت های ورزشی یا جسمی به شما سلامت جسم رو اعطا میکنه و میده. و نمبر 2 شروع میکنه میخواد مثال بگه. For example، باید برای ایده که دادید مثال بزنید. چطور؟ For example, when you practice extreme sports, your brain releases endorphins because of the adrenaline rush and that makes you feel happy. وقتی که ورزش‌های سنگین رو انجام میدید، ورزش‌های مثل سکای دایوینگ و غیره رو انجام میدید، مغز شما اندروفین که از هورمون هست ترشح میکنه به خاطر آدرنالینی که در خونتون جریان پیدا کرده و makes you feel happy. نمبر 3 دوباره میخواد بگه مثال دیگهش یا منفعت دیگهش، مزیت دیگهش. میگه another advantage is the self-confidence that you gain from doing these activities. خب ادوانتیج دیگهش سلف کانفیدنس یا اعتماد به نفسی است که شما به دست میارید. نمبر 4 furthermore the lessons learned furthermore or in addition، هر کدوم از اینا interchangeable هست که در قسمت قبل گفتیم. علاوه بر این درس هایی که from facing the difficulties and the risks of these extreme sports may be very valuable in everyday life. درس هایی که شما از این extreme sports میگیرید ممکنه که در زندگی روزانه valuable باشه، ارزشمند باشه. پس به این شکل the main advantage رو اومده گفته. در قسمت 2 اومده مثال زده گفته به این شکل. For example، مثال دیگه رو خواسته بگه، گفته another advantage، مزیت دیگهش این هست و بعد اومده گفته furthermore in addition. از هر کدوم اینها میتونیم استفاده بکنیم. میریم قسمت بعدی. از اینجا میخواد disadvantage رو بگه. On the other hand، با این شکل شروع میکنید. اول جمله او رو با حرف بزرگ بنویسید. On the other hand یه دونه کاما میذارید. There are also some important disadvantages. از طرف دیگه disadvantage های مهمی هم وجود داره، یعنی معایب مهمی هم وجود داره. و در نمبر 6 although they make you feel good, risky sports can be extremely dangerous. اگرچه اونها احساس خوبی ممکنه به شما بدن، ورزش‌های ریسکی میتونن خیلی هم خطرناک باشن. داریم حالا disadvantage میگیم. Although از این طرف هم گفتیم on the other hand, the possibility of getting seriously injured while performing these activities is very high. And some adventure sports, قسمت 7, for example، حالا باید مثال بزنیم، پشتیبانی بکنیم از ایده‌ای که دادیم، حرفی که زدیم باید مثال بزنیم. مثل چی؟ For example or for instance، اگر داشته باشیم تو گزینه هم skydiving or cliff jumping. cliff صخره و پرتگاه هست. jumping can even have fatal consequences. fatal رو گفتیم که مهلک هست، کشنده هست، نتایج مرگباری ممکن داشته باشه. number 8 میگیم because of these risks. حالا میخوایم دلیل بیاریم. because of these risks، به خاطر این ریسک ها you need to be in very good shape to practice these sports during a vacation, which means that they are not for everyone. و number 9 furthermore or in addition، هر کدوم از اینها رو میتونید استفاده کنید. بعدش کاما یادتون نره. They are likely to be expensive because they require a lot of equipment.
اونا ممکنه گرون باشن به خاطر اینکه نیاز دارن. require they need require کلمه رسمی تری هست نسبت به need. a lot of equipment یک نکته دیگه در اینجا وجود داره، تجهیزات زیادی نیاز دارن. equipment uncountable هست و شما اس نمیتونید براش بذارید و میگید a lot of equipment. هرچند در ترجمه و مفهوم ما میگیم تجهیزات زیادی رو ممکن نیاز داشته باشه. safety measures اقدامات ایمنی لازم داشته باشه. and well trained and qualified instructors که مربیان مجرب و ماهر رو نیاز داشته باشه. خب پس advantage رو در پاراگراف بالا گفتیم، disadvantage رو آوردیم گفتیم که disadvantage رو با معمولا با on the other hand شروع میکنیم و از ایدمون هم دفاع کردیم، مثال آوردیم و در انتها حالا میخوایم conclusionش رو بیاریم بگیم، جمع بندی بکنیم. conclusion هست این پاراگراف آخر. در نتیجه to sum up adventure sports vacations have both advantages and disadvantages. خب میخوام بگیم به صورت کلی حالا جمع بندی کنیم، بگیم در کل این ورزش ها یا تعطیلاتی که این ورزش ها دارن هم ادوانتیج دارن هم disadvantage. Whether they suit you or not depends on your level of fitness, your personality and how much you can afford. حالا اینکه این ورزش ها میتونن برای شما مناسب باشن یا نه بستگی به چی داره؟ تمام اون مثال هایی که در بالا زدیم، لول فیتنس شما که در بالا گفتیم باید چقدر بدنتون آماده باشه، شخصیتتون و اینکه چقدر شما میتونید براش پرداخت بکنید، how much you can afford، از عهده‌اش بتونید بر بیاید. خب این متن رو انجام دادیم، برمیگردیم به قسمت C. Put the linking expressions from B and the useful language chart below. خب بریم useful language رو ببینیم. linking expressions to list advantages or disadvantages. The main advantage، خب مزیت اصلی خیلی مهم است. شروع کردیم میخوایم مزیت اصلی یه چیز رو بگیم، داریم دفاع میکنیم و بعد میخوایم بگیم مزیت دیگر، another advantage. حالا میخوایم to add more points to the same topic. حالا به همین موضوع میخوایم نکات مثبت دیگه رو اضافه بکنیم چون advantage هست. به عنوان مثال میگیم furthermore و یا in addition. حالا اگر در disadvantage هم باشه همین فرقی نداره، میخوایم بگیم علاوه بر این furthermore or in addition. و قسمت پایین to introduce an example. بعدش حالا باید مثال بدیم، چه در زمینه مثبت چه در زمینه منفیش، چه در زمانی که داریم دفاع میکنیم چه در زمانی که داریم میگیم که این disadvantage هست، از ضررها هست، مثال باید بیاریم براش. for instance و یا for example. در قسمت بعد to make contrasting points. حالا میخوایم کانترست بکنیم، تضاد بیاریم نشون بدیم، در تضاد بودن رو نشون بدیم. میگیم however اگرچه، although در قسمت پایین میتونه قرار بگیره و یا on the other hand که در این مثال آوردیم disadvantage که شروع کردیم و یا in spite of حالا the fact that علی رغم این حقیقت که اینها میتونن contrasting points مون باشن، یعنی بین advantage و disadvantage و یا disadvantage و یا advantage فرقی نداره. این میتونه در قسمت دوم یا پاراگراف دوم قرار بگیره. to give a reason حالا میخوایم دلیل بیاریم because plus clause. because بعدش یه عبارت داره و یا because of بعدش حتما یه noun باید داشته باشیم که در مثال ها داشتیم و در انتها to introduce the conclusion. حالا میخوایم در نتیجه شروع بکنیم، میگیم in conclusion یک کاما میذاریم و ادامه میدیم و یا to sum up یک کاما میذاریم و ادامه میدیم. اینها نکاتی هست که باید در زمانی که شما میخواید از موضوعی دفاع بکنید، حالا بگید ادوانتیجش رو بگید دیسادوانتیجش رو بگید، کلا میتونید استفاده بکنید. به طور کلی میخوام بگم اینو خدمت شما که شما در یک رایتینگ نمونه آیلتس و یا هر رایتینگ دیگه که شما داشته باشید میتونید این چارچوب رو قرار بدید، برای خودتون یه نقشه راه داشته باشید. یعنی اول بیاید بگید که نظرتون چی هست، چارتش رو بکشید. در قسمت اول بیاید توضیح بدید، یه اینتروداکشنی اول داشته باشید و توضیح بدید به صورت کلی دارید در مورد چه چیزی صحبت میکنید. میید نظر اصلی رو نمیگید و بعد میاد نظر مثبتتون رو که ادوانتیج هست، مزایای این کار هست رو میاد شروع میکنید و میگید که چی هست. موضوع اصلی main advantage of this for example issue or هر چیزی که میتونه باشه. مثال بعدیش another good advantage of this و بعد حالا مثال ها رو میاد میزنید. For instance, for example. اگر نکته دیگه هم داشته باشید علاوه بر این furthermore, in addition و بعد تمام میکنید قسمت ادوانتیج و دیسادوانتیج رو. حالا میخواید برگردید در تضاد بیاید بگید حالا خوبی داره بدی هم داره. به این شکل شروع میکنید. For example, on the other hand,
however in spite of the fact that حالا اینا که گفتیم به این شکل ها بوده اما مسائل دیگه هم وجود داره disadvantage هم وجود داره. حالا reason میخواد بگید because یا because of اینا رو یه چارت داشته باشید تمام که میخواید بکنید پاراگراف آخرتون یه conclusionی باید داشته باشید. به هر حال باید بگید که نظرتون کدومش هست. In conclusion باید to sum up نتیجه گیری میکنید. خب میریم قسمت E plan the content. Number one, decide what you could say either about how many young people today choose or are forced to go and work abroad, or about how people today are interested in famous people or want to be famous themselves. This will give you material for the introduction. خب میتونید بحث‌های مختلفی رو شروع بکنید. به عنوان مثال اینکه جوانان امروزه یا مجبور هستن برن کشور دیگه کار بکنن یا اینکه برن جای دیگه تحصیل بکنن و یا اینکه علاقمند هستن به آدم‌هایی که مشهور هستن و یا خودشون میخوان مشهور بشن. اینها رو بیایید موضوع بسازید، یک اینتروداکشنی براش داشته باشید و در قسمت 2 میگه list 2 or 3 advantages and disadvantages and number them in order of importance. حتما این کار رو انجام بدید، یعنی به صورت چک نویس داشته باشید، خوبی ها رو بیایید به انگلیسی بنویسید، ادوانتیجش رو بیایید بنویسید و بعد دیسادوانتیجش رو بیایید کوچیک بنویسید پشت هم دیگه و بعد اینها رو بیایید در چارتی که گفتیم قرار بدید، یعنی بیایید موضوع رو بستش بدید. Number 3, decide if you think there are more advantages than disadvantages. میخواید بگید که اینجا مزیت‌های بیشتری نسبت به معایبش وجود داره، خودتون باید تصمیم گیری بکنید. بعد در پارت F write 120 to 180 words organized in 4 paragraphs. Introduction, advantages, disadvantages, or disadvantages then advantages. این دیگه بستگی به خودتون داره. And conclusion که پاراگراف 4 تون میشه. Use a formal style. حتما باید استایلتون فرمال باشه. No contractions or colloquial expressions. شما contraction نباید داشته باشید، یعنی آپاستروف نباید استفاده بکنید. For example don't و doesn't و غیره خودتون میدونید. حتما colloquial expressions نباید داشته باشید. حتما باید رسمی باشه، محاوره‌ای نباشه. و use the linking expressions in useful language که در قسمت باکس آبی که داشتیم از اینها حتما استفاده بکنید. در قسمت جی هم که check for mistakes, grammar, punctuation and spelling مثل همیشه هست. این موضوعات گرامری، punctuation و spelling که دیکتیشنتون هست رو حتما چک بفرمایید. خب به این ترتیب قسمت Unit 4B Part 2 هم به پایان میرسه. موفق باشید. به نام خدا. Unit 3 and 4 Review and Check. خب ریویو و چک رو با گرامر شروع میکنیم، بعد با وکب و در قسمت بعدی هم پرونانسیشن رو خواهیم داشت و در انتها هم یک متن رو داریم که ریدینگ رو انجام میدید و یه ویدیو هست که با هم کار خواهیم کرد. با گرامر شروع میکنیم. A, circle A, B or C. Number 1, when we got to Terminal 2, the flight from Seoul, A, had already landed. وقتی که به ترمینال 2 رسیدیم، یعنی ترمینال 2 فرودگاه رسیدیم، پرواز سئول had already landed. فرود اومده بود یا نشسته بود. had landed past perfect هست. قبل از چه زمانی اتفاق افتاده؟ قبل از we got to terminal. قبل از اینکه ما به ترمینال برسیم یا به فرودگاه برسیم، این پرواز نشسته بود. had already هم که قید already رو هم قرار داده بین had و landed، یعنی چند لحظه قبلش، قبل از اینکه ما برسیم، اون پرواز اونجا نشسته بود. Number 2, as soon as we arrived at the airport, we checked in. به محض اینکه به فرودگاه رسیدیم، as soon as we arrived، به محض اینکه رسیدیم در گذشته از گذشته ساده، ما به فرودگاه رسیدیم، we checked in. همون لحظه که رسیدیم check in رو هم انجام دادیم. Number 3, we had been flying for about an hour when suddenly the plane began to lose altitude. خب we had been flying گزینه A پاسخ ما هست. چرا؟ چون past perfect continuous رو اینجا نیاز داریم. یه ساعتی بود داشتیم پرواز میکردیم. had been flying یک استمرار رو داریم نشون میدیم و گذشته هست نسبت به زمانی که هواپیما اومده ارتفاعش رو از دست داد یا شروع به از دست دادن ارتفاع کرد. پرواز هم قبل از این زمان بوده، بنابراین past perfect هست و چون استمرار داشته اون حرکت پرواز، باید past perfect continuous رو به کار ببریم. lose altitude یعنی ارتفاع از دست دادن. Number 4, it was such a boring movie that we left in the middle of it.
such a boring. چرا so نه و چرا a such نه؟ در طول درسامون گفتیم so اگه باشه it was so باید یه صفت فقط پشتش باشه، اما چون وقتی یک صفت و اسم پشت هم داریم از such استفاده میکنیم. قابل شمارش هست such a boring movie، بخاطر اینکه مووی قابل شمارشه. such a boring movie هست و فیلم آنقدر کسل کننده و خسته کننده بود که ما در وسط فیلم بلند شدیم و رفتیم. 5. Nico's father speaks English fluently. گزینه A پاسخمون هست. speaks English fluently. خب نکاتش چی هست؟ Nico's father خب سوم شخص، speaks پاسخش هست، English که زبان هست اینجا با یه بزرگ کپیتال نوشته شده و نکته اصلیش قید حالتش هست fluently که manner هست، adverb of manner هست، در انتها قرار گرفته. به چه صورتی؟ خوب صحبت میکنه. به چه صورتی صحبت میکنه؟ انگلیسی رو خوب صحبت میکنه. fluently در انتها میاد قرار میگیره. بعد از فعل یا عبارت فعلی قید منرمون رو یا قید حالتمون رو قرار میدیم. اینجا که speaks English fluent که حالت adjective داره و اینجا هم که روش اشتباهش رو آورده گفته. Number 6. I'm almost finished. گزینه C. I'm almost finished. I just need another 5 minutes. من تقریبا دیگه تموم کردم. فقط یه 5 دقیقه دیگه لازم دارم. خب I'm almost finished. چرا؟ چون وقتی که ساختار مجهول داریم باید قید حالت رو در حالت مجهول در قسمت وسط قرار بدیم، یعنی بین فعل کمکی و فعلی که اینجا به حالت مجهول رفته، یعنی حالت پست پارتیسیپلش رفته. I'm almost finished میگیم I'm finished almost و یا almost در ابتدا بیاریم. I'm nearly finished به این شکل. خب که به معنای تقریبا کارو تمام کردم یا تقریبا به انتها رسیدم. Number 7. The driver was seriously injured in the accident. راننده در تصادف به شدت مجروح شده بود. Was seriously injured. اینجا هم میبینید که قید حالت رو در کجا قرار داده؟ در حالت مجهول در بین عبارت فعلی ما قرار داده. Was injured به این شکل. seriously در بینش قرار دادیم. خب میریم number 8. سایت مجموعه زبان ایرانیان. The car will soon reach 50,000 miles. Will need to get it serviced. ماشین به زودی به 50,000 مایلش میرسه و نیاز هست که اون رو ببریم سرویسش بکنیم. Will soon reach. reach رو به این صورت تلفظ بکنیم. rich تلفظ نکنیم. rich به معنای پولدار هست. reach یعنی رسیدن. Will soon have reached چون زمان مشخصی رو معلوم نکنیم در جمله نمیتونیم از will soon have reached استفاده بکنیم. Number 9. You can watch TV as soon as you've finished your homework. You've finished گزینه C هست. میتونی تلویزیون تماشا بکنی به محض اینکه گفتیم زمانی که داریم as soon as رو استفاده میکنیم و منظورمون هم در جمله آینده هست از ساختار حال استفاده میکنیم. حالا میتونه حال ساده باشه یا حال کامل باشه. As soon as you finished به محض اینکه تمام کردی، چون باید تکلیفش کامل تمام بشه تا بعد بتونه حالا در آینده تلویزیون رو تماشا بکنه. Number 10. If the tickets cost more than $100, I'm not going to go. اگه بلیط‌ها مبلغشون یا هزینهشون بیشتر از $100 بشه در آینده هست. من نمیرم یا نخواهم رفت. I don't go که حالت zero conditional هست. پس I'm not going to go. If the tickets cost more than $100, I'm not going to go. will هم میتونسته بگه. خب بریم قسمت B. Complete the sentences with the correct form of the verb in bold. Imagine, number 1. This time tomorrow we will be lying or will be lying حالت contractionش هست on the beach. تصورشو بکن فردا این موقع ما کنار دریا گرفتیم دراز کشیدیم. will be lying حالت استمراری در آینده هست. Number 2. The game starts at 7. By the time I get home, it will already have started. در آینده هست. آینده کامل هست. It will have started و با قیدش هم که آورده It will already have started. بازی ساعت 7 شروع میشه. زمانی که من به خونه برسم اون بازی دیگه شروع شده. Number 3. You can't use your cell phone until the plane lands or
has landed. تا زمانی که در مورد زمان آینده داریم صحبت میکنیم. گفتیم ساختارهایی که until داریم، as soon as، when و غیره داریم، باید به این شکل استفاده بکنیم. باید زمان حال رو بیاریم. حالا این زمان حال میتونه حال ساده باشه یا present perfect باشه. نمیتونی از تلفن استفاده کنی تا زمانی که هواپیما فرود بیاد. until the plane lands or has landed که حال کاملش هست. Number 4, many people have problems sleeping if they drink coffee after midday. خب اینم که میدونید شرطی نوع صفر هست، zero conditional هست. Many people have problems sleeping if they drink coffee after midday. اگر بعد از ظهر یعنی بعد از نهار بخوان قهوه بخورن، شب نمیتونن درست بخوابن. اگر شرطی رو در اول بیاریم if they drink coffee after midday, many people have problems sleeping. در هر دو سو ما حال ساده رو داریم چون شرطی نوع صفر رو داریم بیان میکنیم. Number 5, I want to spend a year traveling when I finish or I finished college. این هم مثل number 3 هست. وقتی در مورد آینده داریم صحبت میکنیم بعد از when, until, as soon as و غیره ما زمان حال رو میاریم. حالا این زمان حال میتونه I finish باشه و یا I've finished باشه، اما منظورمون در آینده هست. خب بریم قسمت vocab. Write words for the definitions. خب definition ها رو داریم در اینجا، کلماتش رو میخوایم بنویسیم. Gate, the door outside where you wait to board your flight. دری که بیرون قرار داره و شما اونجا وای میسید یا منتظر میمونید تا پروازتون رو سوار بشید. To board your flight که قسمت gate گفته میشه. Number 2, baggage claim, the place where you pick up your luggage after you've arrived. baggage claim قسمت برداشتن توشه یا کالاتون هست، مکانی هست که شما pick up your luggage میکنید، یعنی وسایلتون رو یا چمدان هاتون رو وقتی که میرسید برمیدارید. baggage گفتیم حالت رسمی تر از اعلانات و آگهی های داخل فرودگاه هست. luggage حالت دیگه ایش هست. هر دوتاشون گفتیم اسم غیر قابل شمارش هستن و اگر بخواید حالت شمارشی رو به کار ببرید باید از سوتکیستون و یا bag استفاده بکنید. بگید for example suitcases or my bags. Number 3, the passage between the rows of seats inside a plane. گفتیم این رو صحبت کردیم که aisle میشه مسیری هست، راهروی هست بین صندلی ها داخل یک هواپیما. گفتیم این میتونه داخل سینما هم باشه، تئاتر میتونه باشه، حتی ردیفی که بین رک هایی که در شلف هایی که در فروشگاه هست در سوپرمارکت هم اونجا بهش aisle میگیم. و گفتیم که صندلی که در کنار aisle یا راهرو قرار میگیره میشه aisle seat و صندلی کنار ویندو میشه window seat. Number 4, a series of sudden and violent changes in wind direction that affects flights که صحبتشو کردیم. turbulence هست، آشفتگی هست و به هم خوردن حرکت هواپیما است به دلیل یه سری بادهای شدید و یا جابجایی هوا به وجود میاد که مسیر هواپیما رو یه خورده دچار دشواری و مشکلات میکنه. violent changes تغییرات شدید هست. و 5 هم که جت لگ هست. در مورد جت لگ هم صحبت کردیم. The feeling of being tired and confused after a long flight. گفتیم احساسی است که شما بعد از یه سفر طولانی با هواپیما پیدا میکنید. احساس گیجی است به خاطر اختلاف ساعت هایی که در مدارهای مختلف به وجود میاد هست. So jet lag. میریم قسمت بعد. Circle the correct word. Number 1, Gina and I haven't seen each other much lately. من و جینا اخیراً همدیگر رو خیلی ندیدیم. late و lately رو بینشون کدوم استفاده میکنیم؟ lately. چرا؟ چون lately میخواد به اخیراً اشاره بکنه، اما late یعنی دیر، اخیراً و دیر. lately یعنی اخیراً. Number 2, our hotel has a great view. We can even see the Eiffel Tower. هتل ما ویو خیلی خوبی داره، ویو عالی داره. ما حتی میتونیم Eiffel Tower رو هم ببینیم. We can even, not ever. ever یعنی تا به حال. ever گفتیم در جمله های سوالی استفاده میشه و میگیم که have you ever seen for example the Eiffel Tower؟ آیا تا به حال دیدی؟ اما even یعنی حتی. The Eiffel Tower هم نکتهش رو ببینید، the حرف تعریف آوردیم. Eiffel با ای بزرگ، Tower هم با تی بزرگ. Eiffel هم 2 تا F داره، double F هست. Number 3, I've been working too hard lately. اخیراً خیلی سخت داشتم کار میکردم. Too hard. Hardly یعنی به ندرت. Number 4, how much cases or luggage are you going to take? How much
luggage. چرا نگفتیم cases؟ خب از case استفاده کردیم، میتونستیم bags بگیم و گفتیم luggage are you going to take. برای اینکه در قسمت اول جملهمون how much داریم. how much برای اسامی غیر قابل شمارش هست. luggage غیر قابل شمارشه. baggage اگر بود هم به همین شکل. چقدر اساسیه میخوای با خودت برداری یا چقدر میخوای چمدان و وسیله با خودت برداری. اگر میخواستیم برای cases بیاریم باید how many می آوردیم. how many cases. اینجا دیگه luggage نمیتونست باشه. I love pasta but especially lasagna. especially اول رو دقت داشته باشید با ای. دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن. من همه پاستا ها رو دوست دارم، خصوصا مدل لزانیاشو دوست دارم. but especially. تفاوت especially و especially با s رو گفتیم. especially وقتی بخوایم به ویژه یا خصوصا چیزی رو از لیستی انتخاب بکنیم از especially با ای استفاده میکنیم و specially با s رو گفتیم که با یه حالت past participle میاریم. for example specially designed for you, specially done for you, specially made for you. به این شکل هست. خب میریم قسمت C. Part C. Complete with the verb in the past tense. قسمت‌های خالی رو باید با افعال اونها به زمان گذشته پر بکنیم. The wind blew so hard that 2 trees fell down. The wind blew. Blue حالت گذشتهش هست که نگارشش هم اینجا مشخصه B-L-E-W اما زمان حالش B-L-O-W هست یعنی وزیدن. Number 2. The taxi driver dropped me off outside the terminal. To drop somebody off یعنی کسی رو پیاده کردن، رسوندن به جایی. کجا؟ Drop me off outside the terminal. منو بیرون ترمینال پیاده کرد. It poured rain this afternoon and I got soaked. poured rain یعنی بارون شدیدی بارید امروز و بعد از ظهر و من I got soaked یعنی من کلا لباسم خیس شد. walking to the bus stop وقتی داشتم به ایستگاه اتوبوس پیاده میرفتم. Number 4. She got on the bus but there was nowhere to sit. To get on the bus یعنی سوار شدن بر اتوبوس. She got on the bus but there was nowhere to sit. اما جایی برای نشستن نبود. Number 5. We took advantage of the good weather and spent the day at the beach. Take advantage of something یعنی از چیزی بهترین بهره رو بردن. از موقعیتی استفاده درست رو کردن. ما از هوای خوب بهترین بهره رو بردیم، استفاده بردیم و روز رو در کنار دریا گذراندیم یا در پلاژ گذراندیم. خب بریم قسمت پایین. Part D. Circle the word that is different. کلمه متفاوت. Breeze, wind, hurricane و blizzard. Blizzard is different. The others relate to wind. Breeze گفتیم نسیم. Wind که باد هست و hurricane که یک طوفان هست. Blizzard کولاک شدید هست، کولاک برف هست. Number 2. Chilly, boiling, hot, scorching. گفتیم boiling حرارت زیاده، hot گرم خیلی شدید و scorching هم گرمای سوزانه. So chilly is different. The others relate to hot temperatures. 3. Fog, damp, mist, smog. Damp is different. The others are noun. Fog گفتیم چی هست؟ mist و smog رو صحبت کردیم. fog گفتیم مه غلیظی هست که در شهرها معمولا میبینیم. mist رو گفتیم مه رقیق‌تر هست در اقیانوس‌ها یا در کنار دریا و در کوهستان میبینیم. smog گفتیم که ترکیبی از smoke و fog هست که محدود در زبان فارسی میگیم و damp هم که مرطوبه. 4. Cold, freezing, bright, icy. خب مشخصه که cold, freezing, icy از یک مقوله هستن. cold سرد، freezing خیلی سرده از strong adjectives هست. icy هم یعنی یخبندان. bright هم که مربوط به روشنایی میشه. Number 5. Hail, thunder, lightning, drought. drought متفاوت از بقیه هست. بقیه حالتهای طوفان نشون میدن. hail تگرگ هست. thunder که رعد هست مثل رعد و برق و lightning که برق رعد و برق هست. خب میریم قسمت بعد. Part E. Complete with one word. با یک کلمه باید کاملشون بکنیم این جمله ها رو. Diana always takes out insurance even for short trips. Take out رو گفتیم در متن درس. گفتیم یه phrasal verb هست. به چه معنایی هست؟ Take out insurance به این معنا هست یعنی فرمای بیمه رو پر کردن و بیمه داشتن هست. حتی برای سفرهای کوتاهش دایانا بیمه داره. The most dangerous moment during a flight is when the plane is taking off or
landing. take off و یا landing گفتیم که خطرناکترین زمان پرواز هستن. take off برای clothes گفتیم در آوردن لباس یا remove کردنه. number 3 I've decided to take up running. I need to lose some weight. خب نیاز داره که کمی وزن از دست بده یا وزنش رو کم بکنه، بنابراین تصمیم گرفته. I've decided present perfect تصمیم رو گرفتم to take up running. take up گفتیم که شروع کردن یک عادت جدید یا یک هابی جدید هست. تصمیم گرفتم که دویدن رو شروع بکنم. Number 4 Who do you take after most in your family? بیشتر توی خانوادت به کی شبیه هستی؟ Who do you take after? take after گفتیم resemble هست. similar بودن به کسی هست. The final game will take place in Vancouver next Saturday. آخرین بازی در ونکوور در هفته بعد انجام خواهد شد. will take place will happen سینونیمش هست. میریم ادامه تست. Pronunciation. Circle the word with a different sound. صدای or در قسمت اول میبینیم. pouring, storm, warm, hardly. hardly متفاوت هست. صدای like egg, weather, heavy, pleasant و clear. clear is different. صدای like phone, snow, cold, closed و lounge. Number 4 I کوتاه هست. luggage, flood, thunder و humid. humid is different. صدای like train, rain, lately, delayed و aisle متفاوت هست. بریم قسمت بعد. Underline the main stressed syllable. خب پاسخ رو هم میذاریم اینجا. Eventually قسمت when. Gradually قسمت gra. Especially قسمت specially. و passenger. Hurricane قسمت اول استرس بالا رو میگیره. بریم قسمت بعد. Can you understand this text? Part A. Read the article. Once is wingsuit flying a popular hobby. خب موضوع جدیدی هست. wingsuit. Flying with wingsuit. میخوایم ببینیم که آیا popular hobby هست یا نه. در قسمت بعد هم read the article again and complete it with phrases A to F. There is one sentence you do not need. یه جمله هم که اضافه است. باید این جمله ها رو در قسمت های خالی متن روبرو پر کنیم یا قرار بدیم. میریم متن رو با هم میخونیم و بعد به سوال پاسخ خواهیم داد. سایت مجموعه زبان ایرانی. عنوان قسمت هم They believe they can fly. اونها معتقدن یا اعتقادشون بر این هست که میتونن پرواز کنن. Some people just won't be satisfied until they can fly. بعضی از آدما اصلا نمیتونن راضی بشن تا اینکه بتونن پرواز بکنن. Won't be satisfied. To be satisfied یعنی راضی بودن. Until they can fly. تا اینکه بتونن پرواز کنن. This primal urge has given rise to wingsuit flyers, thrill seekers who leap off cliffs or out of airplanes wearing winged jumpsuits. این primal urge. primal یعنی اولیه. primary ابتدایی. primal urge یعنی انگیزه اولیه. has given rise to یعنی باعث افزایش چه چیزهایی شده؟ wingsuit flyers. کسانی که مثل تصویر بالا پرواز میکنن با wingsuit. لباسایی که حالت wing داره یعنی بال داره. thrill seekers. seek گفتیم جستجو هست. thrill seekers کسانی که به دنبال شور و هیجان هستن. who leap off دوره ضمیر موصولی استفاده میکنه و توضیح میده که چه کسانی هستن. leap یعنی جهیدن. leap off cliffs از روی پرتگاه ها میپرن. or out of airplanes و یا از روی هواپیماها میپرن. wearing winged jumpsuits که لباس های جامپسوتی یا لباس های پرشی دارن که بالدار هست. Number 1 پاسخش D هست. With practice some wingsuiters can stay in the air for more than 3 minutes and hit speeds of over 100 miles an hour, achieving what they say is the closest thing to engineless flight that humans have ever experienced. خب قسمت اول میگه که با تمرین بعضی از این وینگسوترها میتونن در آسمان به مدت 3 دقیقه پرواز بکنن یا بمونن و به سرعت بالای 100 مایل در ساعت برسن که نزدیک به پروازهای بدون موتوری هست که انسان تا حالا تجربه کرده. It is a weird, risky thing to do, said Tanya Weiss, 35, a professional wingsuit pilot.
But the dream of flight is ancient and some of us feel like it's something we were born with. تانیا ویس 35 ساله که یک پروفشنال وینگسوت پایلوت هست، یک خلبان وینگسوت حرفه‌ای هست، میگه It's a weird risky thing to do. یک کار ریسکی پرخطر عجیبی هست برای انجام دادن و میگه که اما رویای پرواز is ancient. میدونید که باستانی قدیمیه و some of us و بعضی از ماها این حس رو داریم که ما اصلا با این حس به دنیا آمدیم. In addition to the dozen or so professionals like Ms. Weiss, who spend their workdays filming ads and doing movie stunts, there are only a handful of people who have ever actually tried it. In addition to the dozen, یعنی علاوه بر این چند نفری که حالا to the dozen یعنی 10-12 نفری که حالا نهایتاً so professional هستن و انقدر professional و حرفه‌ای هستن مثل خانم ویز که spend their work days روزهاشون رو یا روزهای کاریشون رو برای فیلم برداری ads که مخفف advertisement هست یعنی تبلیغات هست و doing movie stunts و یا انجام بدلکاری های سینمایی هست انجام میدن. There are only a handful of people. فقط یه تعداد معدود انگشت شماری از انسان ها افراد هستن که have ever actually tried it که در واقع این کار رو تا به حال آزمایش کردن. Most are elite skydivers, also known as base jumpers. اکثر اینها هم elite skydivers هستن. elite گفتیم نخبه هست. skydivers کسانی که سقوط آزاد از هواپیما انجام میدن که مشهور به base jumpers هم هستن. base رو آورده اینجا میخواد بگه در ادامه قسمت 2 پاسخش E هست. The acronym stands for the potential jump-off points, buildings, antennas, spans or bridges, and earth, for example, hills and cliffs. خب میخواد بگه base کلمه B-A-S-E یک اکرونیم هست. The acronym یعنی سرنام، سرواژه که هر کدوم از این حروف B-A-S-E از سر یک واژه یا یک سر یک نام گرفته شده که buildings, antennas, spans و earth هست. ساختمان ها هستن، آنتن های بزرگ مخابراتی هستن. spans رو به جای bridge داره استفاده میکنه. span معنی دیگهش bridge هست و earth که میتونه تپه ها و پرتگاه ها و صخره‌های بزرگ باشه. There have been many attempts at wingsuit flying throughout history, dating from the German engineer Otto Lilienthal, who in the late 1800s designed wing gliders that allowed him to fly up to 1,000 feet without an engine. تلاش‌های زیادی بوده برای wingsuit flying در طول تاریخ throughout history. Dating from یعنی زمانش برمیگرده به German engineer Otto Lilienthal که مهندس آلمانی به نام اوتو لیلینتال بوده. Who in the late 1800s اینجا میخواد اطلاعات بده که در اواخر 1800 designed wing gliders گلایدرهای بالداری رو طراحی کرد که بهش اجازه میداد تا ارتفاع 1000 فوتی بدون موتور پرواز بکنه. و اما 3 پاسخش A هست. But the sport truly took off in 1997. اما خود این ورزش که wingsuit flying هست از سال 1997 شروع شد. حالا اجرا شد میتونیم بگیم took off. When the French skydiver Patrick Dugayardon successfully jumped from a plane wearing nothing but a modified jumpsuit. خب این از زمانی بوده که فرنچ سکایدایور یک سقوط آزاد کننده فرانسوی به نام پاتریک دوگایاردون با موفقیت از یک هواپیما با یک لباس تغییر یافته حالا جامپ سوت لباس پرش پریدش یعنی بدون چتر پرید وقتی اینجا nothing میگه. Wingsuit flying as a spectator sport derives much of its thrill from people putting their lives at risk and at extremely high speeds. Wingsuit flying که مشخص است براتون از spectator به عنوان یک ناظر تماشاشی از spectator sport یک ورزشی که خود طرف ناظر هست derives مشتق میشه گرفته شده much of its thrill اکثر هیجانش رو از مردمی گرفته افرادی گرفته که زندگیشون رو در خطر گذاشتن and at extremely high speeds با سرعت خیلی بالا هم هست. Both Otto Lilienthal and Patrick Dugayardon died trying to achieve flight with winged outfits, as did Eric Stephenson, Tanya Weiss's mentor and fiancé. هر دوی اوتو
لیلینتال و پاتریک دوگایاردون در حالی که تلاش میکردن که پرواز بکنن با این لباسهای winged outfits، لباسهای مخصوص بالدار، کشته شدن یا مردن. همینطور اریک استفنسن as did، یعنی همینطور اریک استفنسن هم کشته شد یا مرد که اریک استفنسن تانیا ویسز منتور بوده، یعنی مربی یا مرشد یا به حالتهای دیگه میتونید استفاده بکنید، کسی که اینستراکتور بوده و فیانسهش هم بوده، یعنی نامزدش بوده، اون هم کشته شده توی این تمرین ها یا تلاش ها. و پاسخ قسمت 4 هم که F هست. But wingsuiters are not easily deterred. deter رو در قسمت سمت چپ میتونید ببینید متنش رو، سپلینگش رو D-E-T-E-R-R-E-D یعنی discouraged، یعنی منصرف شدن. خب اما wingsuiters به آسانی منصرف نمیشن، حالا به دلیل ترسی که ایجاد شده deter نمیشن و discouraged نمیشن، مایوس نمیشن، امیدشون رو از دست نمیدن. Despite the death of the man she planned to marry, Ms. Weiss, who recently led the successful effort to set a world record for the largest wingsuit skydive formation with 99 others in California, still pursues her dream of flying. Despite علیرغم the man she planned، مرگ مردی که اون قصد داشت باش ازدواج بکنه، خانم ویس که اخیراً یک تلاش موفقی رو برای set a world record که بخواد یک رکورد جهانی رو بزنه for the largest wingsuit skydive formation اون آرایشی هست که سکایدایوی ها میگیرن، یعنی تعداد زیادی رو، حالا اون حالتهای ستاره‌ای رو درست میکنن در آسمون وقتی که از هواپیما فرود میان. بزرگترین wingsuit skydive formation رو با 99 نفر دیگه در کالیفرنیا انجام داد. still pursue یعنی دنبال چیزی رفتن، فالو کردن، دنبال هدفی رفتن. her dream of flying رویای پروازش رو هنوز دنبال داره میکنه. I thought about quitting, she said. اون گفت که برای ترک این کار، برای کنار گذاشتن این کار من فکر کردم. But we're pushing the boundaries of what humans can do. اما داریم اون مرزهای آنچه که انسان میتونه انجام بده رو داریم فشار میاریم و داریم از اون عبور میکنیم. Number 5 پاسخش قسمت C هست. For me, the crazy thing isn't continuing to do it. برای من قسمت جالبش ادامه دادن این کار نیست. The crazy thing would be to walk away from this thing that has brought me together with some of the most incredible people in the world. برای من کار جالبش یا این که حالا کار کریزیش این هست که to walk away from this thing، از این کار بخوای فاصله بگیری. That has brought me together که من رو با گروهی جمع کرده with some of the most incredible people in the world. باور نکردنی ترین افراد در جهان منو با اونها جمع کرده یا گرد آورده. از اینها دور شدن برای من کریزی هست. خب adapted from the New York Times. خب بریم قسمت A و B رو هم پاسخ بدیم. Read the article once. Is wingsuit flying a popular hobby? پاسخ رو میذاریم برای شما. No, there are a dozen professionals and a handful of people who have ever tried it. خیلی پاپولار نیست، عام پسند نیست، یعنی همه این کار رو انجام نمیدن. یه گروهی هستن که پروفشنالز هستن و یه handful of people که تعداد انگشت شماری هستن که تا به حال اینو تست کردن. خب قسمت B رو که کار کردیم. Read the article once and complete it with the phrases A to F. There is one sentence you do not need که این قسمت رو هم انجام دادیم. Number 1D, number 2E, 3A, 4F و 5C هست. در قسمت C, choose 5 words or phrases from the text, check their meaning and pronunciation and try to learn them. کلمات جدیدی بوده، primal بوده، urge بوده، خود wingsuit هست، thrill seekers رو میتونید leap off رو استفاده بکنید و elite رو حتما میدونید، حالا میتونید استفاده بکنید. span رو میتونید کار بکنید. کلمات mentor هست، spectator هست. اینا کلمات خیلی خوبیه، تعداد بیشتر از 5 تا میشه، اما این کلمات رو برید پیدا بکنید، پرونانسیشنشون رو حتما فونتیکش رو تو دفترتون بنویسید، برای هر کدوم 2 تا 3 تا مثال حتما بزنید. خب میریم قسمت بعد. Can you understand this movie? Watch or listen to a short movie on Mr. G and complete the sentences with 1 or 2 words. خب یه فایل صوتی داریم یا ویدیویی در ارتباط با آقای Mr. G هست، اسمش معروفه، و complete the sentences with 1 or 2 words. خب مثل همیشه
شما باید سعی کنید که به فایل صوتی گوش کنید که کمکی بهتون بکنه و لسنینگتون رو هم تقویت بکنه. بعد از اون فایل ویدیو رو با هم چک میکنیم. شما به فایل صوتی گوش کنید، تمام که کردید اگر تونستید پاسخ‌ها رو علامت گذاری بکنید، پاسخ‌ها رو پر بکنید و بعد بیایید با همین کار رو انجام بدید. New York is known for sometimes having extreme weather. So where do New Yorkers go for the most up-to-date weather forecasts? They watch their favorite TV weatherman, Mr. G. Hi, I'm Mr. G. I'm the meteorologist at Channel 11 here in New York. I'm the meteorologist. Meteorologist یعنی هواشناس. Meteorologist. Meteorology علمش هست. علم هواشناسی هست که میگه در کانال 11 و نیویورک اسمای کانال دیگر میگه و رادیوش رو هم میگه. WPIX TV and also CBS Radio in New York. So I'm in charge of telling a story, building a drama of cold temperatures, wind chill factors, snow on the ground for 35 days. For the 19th time this season, flakes are in the air. Flakes are in the air. Flakes میدونید اون دونه های برف هست. اون شکل ستاره‌ای که از آسمون میاد پایین، دونه های بلورهای برف فلیک هست. It's been sleet to snow. Sleet اون بارونی هست که نیمه منجمده، یعنی کاملا یخ نیست، شبیه هیل نشده، بین آب و یخ هست. It's been snow to sleet, it's been sleet to snow, it's been snow to sleet to rain, it's been raining on Long Island, sleeting in the city, snowing in the suburbs. I want to build up this story to announce what people don't want to hear, another possible snowstorm. The polar vortex is back, more on this later on. Does a cold winter mean a warm summer? No, it's folklore. So how do New Yorkers handle all this bad weather news? Certain kind of weather affects people. I mean, it's been a winter where snow's been on the ground a long time. That affects people. I think people have been indoors a lot. But New Yorkers are a tough group. I think people want to connect. And so weather's a great way to connect. Whether you're single and you want to meet somebody, talk about the weather. Whether you want to complain, talk about the weather. And even though the weather may not be getting any better, the technology we use to predict it is. When I first started the business, it was 72-hour forecast. As the science progressed. As the science progressed. ببینید استرس رو دقت داشته باشید. Progressed. نمیگیم progress. Progress اسمش هست. Verbش میشه progress. You progress. As the science progressed. در حالی که علم پیشرفت کرده. از جایی که علم پیشرفت کرده. Now everybody sees a 7-day forecast. Well, what you're gonna see in 2 years is a 10-day forecast. And when my daughter grows up, it will be a 30-day forecast. 10-day forecast, 30-day forecast. اینها صفت‌های این forecast هستن. جمع هم نمی‌بندیم. 10-day forecast, 30-day forecast. صفت‌های مرکب هستن اینها. So what makes for a great TV weatherman? Connecting is a big part of the job. The people know the weather. They get it on the computer. They get it on the app. 32% of the audience between 10 and 11 o'clock in New York City watches the news. Which means to me that they still want to get it from somebody they trust. So they watch Mr. G for a reason. I still haven't found out that reason, but I know I work hard to tell a good story every night. Okay, number 1, Mr. G is the meteorologist for Channel 11 and CBS Radio. هواشناس برای کانال 11 و CBS رادیو هست. in New York City. NYC بزرگ که میبینید حالت کوتاه شده New York City هست. New York City. It has been snowing, sleeting and raining. گفتیم برف هستش. sleeting یه چیزی بین برف و بارون هست و raining. He says that people don't want to hear about another possible snowstorm. مردم نمیخوان در مورد طوفان برف دیگه‌ای معمولا بشنون. Okay, he thinks New Yorkers are a tough group. نیویورکرز اهالی نیویورک هستن. دقت داشته باشید اهالی نیویورک رو به این شکل میگیم. New Yorker. I'm a New Yorker. They are New Yorkers. Number 5, people talk about the weather when they want to meet or connect with people or when they want to complain. وقتی میخوان با کسی آشنا بشن، ارتباط برقرار بکنن و یا وقتی که میخوان complain هم بکنن. To complain یادتون باشه. Complaint نگید. Complaint به عنوان اسم هست. وقتی میخوان شکایتی بکنن یا قرولندی بکنن، یه جایی توی مترو یه جایی نشستن، از آب و هوا استفاده میکنن، صحبت میکنن. Number 6, when Mr. G started, there were only 72-hour forecasts. خب وقتی که
مسیجی شروع کرد 72 ساعته بوده آب و هوا، پیش بینی آب و هوا. Today everyone sees a 7-day forecast. امروزه همه میتونیم آب و هوای 7 روزه رو پیش بینیشو ببینیم. In the distant future there will be 30-day forecasts. Distant future در آینده دورتر هست. دیگه آب و هوای 30 روزه رو هم پیش بینیشو خواهیم داشت. میریم قسمت 9 و 10. Today, apart from on TV, people get weather forecasts on their computer and on apps. امروزه apart from یعنی علاوه بر، جدا از، میتونیم اینجوری بگیم، جدا از بهتره، جدا از روی تلویزیونشون یا در تلویزیونشون مردم میتونن پیش بینی آب و هوا رو بر روی کامپیوترهاشون و یا روی اپ ها که روی موبایل ها هست هم داشته باشن. However, 32% of Americans still watch the news on TV and get their weather forecast from Messagey. However, توجه داشته باشید بعدش کاما آمده. 32% عدد رو اول میاریم، بعد علامت پرسنت رو میذاریم. 32% امریکایی ها هنوز watch the news on TV and get their weather forecast from Messagey که براتون مشخصه. فقط یه نکته بگم اینجا که 32% باید به عدد نوشته بشه و شما نمیتونید به صورت حروفی بنویسید. خب این قسمت به پایان میرسه. قسمت انتهایی review and check 3 and 4 بوده. به این ترتیب درس 3 and 4 هم در اینجا به پایان میرسه. آرزوی موفقیت و سلامتی برای تک تک شما عزیزان دارم. Good luck.